نام کتاب مجموعه داستان حسین یخچالی، نویسنده رضا باقری، سال انتشار 1400 خورشیدی، راوی فاطمه اسدی، ادیت فنی قاسم قرهداغی. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com بخش اول از کتاب مجموعه داستان حسین یخچالی نوشته رضا باقری تقدیمتون میشه. تشکر. در نگارش این رمان دوستان و نویسنده های ارجمندی مرا یاری کردند. هر یک از آنها پیشنهادها و نکات بسیار ارزشمندی ارائه دادند. نقش هر یک از این راهنمودها و نکات به تنهایی در جای جای رمان مشاهده می شود. بدون این کمک ها می توانم به جرأت بگویم که قادر به تنظیم و نگارش داستان نبودم. در اینجا لازم می دانم از تمامی یاران و دوستان عزیزم، خصوصاً آقایان مهدی استعدادی شاد، مسعود نقره‌کار، علی کامرانی، باقر زاهدی پور و همه آنها که به نحوی در تنظیم و نگارش این رمان مرا یاری نمودند قدردانی و تشکر نمایم. فرانکفورت، شهریور ماه 1400. معرفی نویسنده و توضیح چند نکته. متولد اول فروردین سال 1328 در تویسرکان هستم. پس از تحصیلات ابتدایی اجباراً ترک تحصیل نموده دوران کودکیم را به کارگری گذرانیدم. با مشقت فراوان شبانه تحصیل کردم. از کودکی علاقه فراوانی به شعر و داستان نویسی داشتم، اما هیچگاه موقعیت انسجام و پیگیری در این رشته برایم مهیا نشد. وقتی 20 ساله بودم به علت مخالفت با لشکرکشی شاه به فعالیت‌های سیاسی مخالف رژیم مورد تعقیب قرار گرفته و با همسر و دخترم با پای پیاده از مرز بازرگان به ترکیه و از آنجا به آلمان مهاجرت کردیم. در سال 1367 به کردستان رفتم. پس از 1 سال دوباره به آلمان برگشتم. رشته پرستاری را در بیمارستان گذرانیدم. پس از آن با ادامه تحصیل در رشته مدیریت پرستاری اقدام به تأسیس یک شرکت پرستاری از سالمندان در شهر فرانکفورت نمودم. در سالهای دراز کار با سالمندان و خصوصاً قشر منزوی و فقیر جامعه آلمان متوجه شدم آسمان فقر در همه جای جهان همان رنگ را دارد که در ایران مشاهده می شود. در جوامع ایرانی به دلیل وجود سیستم‌های حکومتی و به خصوص رژیم اسلامی فقر بسیار عمیق‌تر از فقر در کشورهایی مثل آلمان است. اما تفاوت عاطفی بین فقرای آلمانی با ایرانی در این است که آلمانی در تنهایی می‌میرد، اما خانواده‌های فقیر ایرانی در آغوش هم و در گرسنگی و محرومیت جان می‌دهند. من از سال 1372 توانستم دوباره شعر و داستان نویسی را شروع نمایم. کتاب حسین یخچالی نزدیک به 20 سال فکرم را مشغول داشته بود. 10 بار آن را بازخوانی و بازنویسی کردم. این داستان واقعی است. زمان و مکان و اکثریت اسامی با همان نام‌هایی که بوده‌اند در داستان آورده شده. هیچ قصدی در برجسته ساختن و یا کم بها دادن به شخصیت‌ها و وقایع داستان نداشتم. آنچه به وقوع پیوسته را با صداقت بیان کرده توضیح المسائل اجتماعی ایران قبل از سرنگونی شاه را در کوچه و محله‌ها شرح دادم. حتی المقدور وارد مسائل سیاسی و حوادثی که در حول و حوش زمان داستان به وقوع پیوسته نشدم. در همه جای داستان متناسب با شخصیت‌های آن به مسائل سیاسی اشاره شده است. برای افراد شخصیت سازی نشده، شخصیت‌های داستان را همان گونه که بوده تشریح کردم. داستان با زبان محاوره‌ای و عامیانه نگارش شده، همان گونه که مردم کوچه و بازار در زمان وقوع آن صحبت می‌کردند. حتی المقدور ساده نویسی شده و تمامی سعی من بر آن بوده که جملات محاوره‌ای را با زبان مردم عادی بنویسم. در چاپ اول داستان کلمات رکیک را کامل ننوشته بودم.
انتقادهای برخی از خوانندگان که متذکر شده بودند نگارش نیمه کاره کلمات درک واقعی کلمه ها را دشوار می نماید و نوعی خودسانسوری را تبلیغ می نماید، موجب گردید تا تمامی الفاظ رکیک را همان گونه که بیان می شدن بنویسم. از این رو از خوانندگان گرامی که این گونه نگارش را نمی پسندند پوزش می خواهم. امیدوارم داستان مورد نقد صاحب نظرها قرار گیرد. رضا باقری، 5 مهر 1400 خورشیدی. قسمت 1. یخچال صغیرها. صبح زود از خواب بیدار شد و به پسر 9 سالش گفت برو نونوای سنگکی به شاطر بگو نونو برشته کنه. بگو 10 شای کنجد بریزه روش. این 2 قرونم برو از مغازه لبنیاتی پنیر تبریز بخر. زود برگردی نری تو را بمونی سرت با کونت بازی کنا. سیگارش را از توی جیبش بیرون آورد. با کبریت روشن کرد. چند پک به اون زد. با عصبانیت بلند شروع به پرخاش کرد. اتاق مسافرخونه کوچیک بود. بچه‌ها همه روی زیراندازهای معمولی در خواب بودند. حسن ضمن قدم زدن از میان زیراندازها برای خود راه می‌یافت و در صورت لزوم با لگد بخشایی از زیراندازها را به کناری پرتاب می‌کرد. گهگاهی از شیشه‌های کدر مسافرخانه به حیاط می‌نگریست. رو به همسرش می‌کرد، بدون دلیل غر می‌زد. فکر کرد بهتر است به همسرش بگوید تصمیم دارد خانه اجاره کند. خواست کمی اطلاعات در مورد خانه مورد نظر به او بدهد. با بیمیلی گفت دلاله میگه خونش خوبه، چند تا اتاق داره. ما که 2 تا بیشتر نمیخوایم. بریم ببینیم چجوریه. چای دم کردی؟ شلوارم اتو کردی؟ عزت همسر حسن شلوار او را شب قبل از خواب با اتوی زغالی صاف کرده بود. حسن به لباس پوشیدن خود توجه ویژه‌ای داشت. خصوصا اینکه در این روزها با بنگاه معاملات ملکی برای دیدن خانه‌ای قرار ملاقات گذاشته بود. سعی داشت ظاهر خودش رو مرتب نشون بده. عزت با موهای وز کرده، صورتی اخم‌آلود، کمتر تمایل داشت به حرفای حسن توجه کنه. سوالهای حسن رو بی پاسخ میذاشت. میدونست به دنبال بهانه و شروع درگیری‌های همیشگی میباشد. برای پایین نگه داشتن تنش صحبت کرد و گفت سماور جوش نیامده. زغال نم داره. هی فوت میکنم. نمیبینی مگه؟ تازه آتیشش سرخ شده. شلوارتم پهن کردم زیر رخت خوابت. مرد طاقتش تمام شده بود. بدون توجه به صدای آرام همسرش با خشم و عصبانیت گفت میدونستی که من با دلال قرار دارم. باید زودتر بلند میشدی. تو مسافرخونه که نمیشه تا لنگ ظهر خوابید. عزت همه سعی خود را برای راستوریز کردن بچه‌ها به کار برده بود. میدونست باید منتظر فحاشی‌های حسن باشه. لذا خود را از قبل برای پاسخگویی به او آماده کرده بود و با عصبانیت گفت دوباره شروع کردی؟ خجالت بکش. خودت همیشه تا لنگ ظهر میخوابی. یه روز داری صبح زود بیدار میشی، انگار خبرش آورده. داری غرغر میکنی؟ حسن با پرخاش و عصبانیت بیشتر گفت زنی که دخترات هم مثل خودتن تا لنگ ظهر میخوابن، انگار اومدن تو جهنم. باید برن بیرون. اینجا تهرونه. برن بیرون ببینن چه خبره. پسرات اگه تو شهرستون میموندن آخرش باید پالون میذاشتن دور گردنشون. حالا اومدن تهرون باید منو دعا کنن که از اون جهنم درشون آوردم. خودت هم اگه میموندی اونجا آخرش باید میرفتی دم مسجد گدایی میکردی. مرتی که صدای منو در نیار. خونه به اون خوبی داشتیم. فروختی اومدی اینجا. حالا باید بریم مستاجر بشیم. با این 8 سر عائله کی به تو خونه میده؟ خجالت بکش. الحمدلله دیگه اینجا اون خونه درندشتت نیست که هرچی داد بزنی توش کسی صداتو نشنوه. آبم داره جوش میاد. حسن کلافه بود. در اتاق کوچک مسافرخانه نمیتوانست راه بره، نمیتوانست بیرون و نه اینکه مثل همیشه داد و بیداد کنه یا عزت رو به باد کتک بگیره. دست از سر همسرش برداشت. شروع به ایراد گرفتن از بچه‌ها کرد. دختر 17 ساله را به مسخره گرفت و گفت چرا موات مثل آسمون خراشه؟ چرا نمیتونی سرتو شونه کنی؟ به دیگری گفت مثل جنها شدی.
پسر بزرگتر لحاف را روی خود کشیده و زیر اون غلط میزد. او و 2 پسر دیگرش از توهین و تحقیر پدر مبرا بودند. پسر دیگرش علی برای خرید نان بیرون رفته بود. علی پول نان را داد، نانوایی نان سنگک را تا کرد زیر بغل او گذاشت. از مغازه لبنیات فروشی 1 تکه پنیر تبریز خرید. در حالی که به کوچه و خیابانها و مردم تهران و رفت آمدهای شتابان آنها نگاه می‌کرد که همگی برایش تازگی داشتند، به مسافرخانه بازگشت. نان و پنیر را روی سفره‌ای که در وسط شلوغی‌های اتاق پهن شده بود قرار داد. حسن با اخم کنار سفره نشست، شروع به خوردن و نوشیدن نان سنگک و پنیر تبریز با چای شیرین کرد. قسمت‌های برشته و قهوه‌ای نان سنگک را از آن می‌برید. صدای خرد شدن نان درون دستایش بچه‌ها را برای خوردن تکه نان تحریک کرده بود. کم کم از زیر رواندازهای خود بیرون آمدند و با حسرت و کنجکاوی به صدای خرد شدن نان زیر دندانهای پدرشان گوش می‌دادند. همه با امید ماندن تکه نان و پنیر در انتظار پایان صبحانه خوردن او بودند. همسرش عزت همیشه از شب قبل مقداری نان برای صبحانه بچه‌ها نگاه می داشت تا در روز بعد لقمه‌ای برای خوردن داشته باشند. حسن ضمن خوردن نان و پنیر علی را از گزند قرولند خود دور نگذاشت و گفت: مثل گاو نمیفهمی؟ رفتی نون بخری؟ به نونبایی نگفتی نونو برشته کنه؟ نونی رو که باید میریخته دور داده دستت. تو هم مثل خر سرتو انداختی پایین اومدی؟ بعد رو کرد به عزت و با تشر گفت: شلوارمو خوب اتون نکردی. یقه پیراهنم کج و کوله است. بالاخره به سمت بنگاه معاملات ملکی حرکت کرد. پیرمردی با شلواری ساده، آجیه‌ای، همون کفشای دستباف که کفای پلاستیکی دارند. تقریباً تمیز برپا و پیراهنی نیمدار و کمچروک جلوی مغازه انتظارش را می‌کشید. پس از خوشوبش جلوتر از حسن شروع به حرکت کرد. با چرب زبانی خاص بنگاه‌های معاملات ملکی حسن را به سمت خیابان خاکی ادیب‌الممالک و از آنجا به کوچه تنگی برد. 2 طرف کوچه را دیوارهای آجری احاطه کرده بودند. هیچ پنجره‌ای بر دیوارها تعبیه نشده بود. از روی دیوار برخی حیاط‌ها شاخسارهای درخت‌های توت، خرمالو و غیره سر برون کرده بودند. از قفل بر درهای چوبی برخی از خانه‌ها مشخص بود ساکنین آنها در خانه حضور ندارند. غیر از صدای پای این دو، گاهی عبور گربه‌ای از روی دیوارها سکوت مطلق را می‌شکست. تنگی کوچه و نزدیکی دیوارها به هم کمترین راهی برای ورود خورشید به کف کوچه را نگذاشته بودند. مجرای باریک راه‌ها، مخصوصاً جاری شدن آب به آب‌انبارها در وسط کوچه، پر از گنداب و متعفن بود. دلال بینیش را گرفت و گفت: این آب آشپزخانه هاست. مستراها مستقیم میرن توی چاه مخصوص. خب الان هوا گرمه ولی زمستون کمتر بو میده. حسن از سکونت در مسافرخانه با زن و 7 فرزندش خسته شده بود. بدون توجه به بوی گند لجن کوچه و حرفهای دلال مشتاق رسیدن به خانه مورد نظر بود. برخلاف اینکه خیلی ادعا داشت و خود را داناتر از خیلی از فامیل‌ها و اقوام‌های دور و نزدیکش معرفی می‌کرد، همه او را بی‌لیاقت می‌شمردند. فامیل‌ها همه انتقاد می‌کردند که زن و بچه‌اش در مسافرخانه زندگی می‌کنند. می‌خواست خود را از شر این حرف‌ها خلاص کند. بیقرار به دنبال دلال حرکت می‌کرد و از او می‌پرسید: گفتی خونه آخر کوچه است؟ آره، اون خونه آخری سمت چپه، نگاه کن. همین هستش. یه طرفش 2 طبقه است، اون طرفش هم 1 طبقه. 8 اتاق داره. میتونی چند تاشو اجاره بدی. خانه مورد نظر دلال آخرین خانه‌ای بود که در ته کوچه قرار داشت. ته کوچه به دیواری گلی ختم میشد. این دیوار از پشت خانه مورد نظر میگذشت و با دیوار جنوبی خانه کوچه مخروبه که بیشتر به زباله‌دانی شباهت داشت تشکیل داده بود. دلال ادامه داد: ته کوچه میخوره به یه کوچه دیگه.
میشه رفت تو کوچه بعدی. یعنی کوچه در رو داره. این دیوار گلی هم مال یخچال صغیراست. نگاه کن. این قسمت از دیوار خیلی کوتاهه. میشه رفت تو یخچال. برای بچه‌هات خیلی خوبه. خب دخترات که اجازه ندارن برن اونجا، ولی برای پسرات خوبه. اونا میتونن برن اونجا و بازی کنن. حسن از دیوار یخچال به داخل اون نگاه کرد. بیابان پهناوری بود که دیوارهای بلند و ضخیم دور تا دور اونو احاطه کرده بود. فکر کرد این همه گل و خاک را از کجا آوردن؟ با تعجب از دلال پرسید: پشت اون دیوار بلنده چیه؟ کدوم؟ آها، اون دیوار یخچالو میگی؟ خب پشت اون دوباره یه زمین دیگه مثل همینجاست. نگاه کن، یه طرف زمین بلنده. اون ور که طرف دیواره گوده. اینا رو عمدن اینجوری کردن که زمستون آب ببندن توش. یخ ببنده. اون گودالو روز اول پر نمی کنن. اول یه وجب آب میبندن تو گودالی تا یخ ببنده. وقتی یخ بست روز بعد دوباره آب میبندن روش. هر روز کمی آب میبندن روش تا یخ کلوفتر بشه. نزدیکای آخر زمستون یخ دیگه خیلی کلوف میشه. نیم متر ضخامت داره. بعد میان با کلنگ یخها رو میشکنن. میذارن تو گاری و میبرن دروازه دولاب. اونجا انبار زیرزمینی هستش. یخ اونجا نگه میدارن برای گرمای تابستون. اون دیوارم میبینی؟ پشت اون یه زمین دیگه است. اینا همه وقفی هن. دلال کمی مکث کرد و وقایعی را که در یخچال‌ها ظرف ماه‌ها و سال‌های گذشته در این منطقه و خصوصاً در همین یخچال صغیرها اتفاق افتاده بود به خاطر آورد و پنداشت بهتر است آنها رو با وی در میان بگذارد. بعد چشماشو کمی گرد کرد و به حسن خیره شد و گفت: خب اینم بگم که این زمینا خوبه برای بازی کردن بچه‌ها، ولی همچین خاطر جمع هم نیستن. بچه‌ها و آدمای ولگرد از همه جا میان اینجا. معلوم نیستش کی میاد و کی میره. باید مواظب پسرات باشی. گفتی پسر بزرگت 21 سالشه؟ شانس آوردی نبردنش سربازی. یهو دیدی تو خیابون گرفتنش. دخترت هم که وقت شوهرشه. همین روزا یکی میاد خواستگاریش. اون 14 ساله هم که دم وقته. حتما خوب آشپزی بلدن. آره؟ اون یکی دیگه هم که 7 سالشه. بابت دخترات مشکلی نداری چون اونا بیرون نمیان. خب برای پسرات چون اونا از دهات میان خطرناکه. آقا ما از دهات نمیایم، از شهرستان میایم. فرق نمیکنه، بالاخره دهاتی حساب میشید دیگه. نگاه کن، سعی میکنی تهرونی حرف بزنی ولی نمیتونی، دهاتی هستی. چرا آقا توهین میکنی؟ توهین نیست به علی. هر کی میاد تهرون میگه من بچه تهرونم. نمیشه که. حالا که بهت برخورد میگم شهرستونی. من دارم اینا رو بهت میگم چون ممکنه بچه‌هات زود گول بخورن. اصغر قاطر رو که میشناسی؟ مرتی که تو همین محله ها بود، تو همین یخچال صغیرا یا دروازه دولا، قیاسی، همین جاها ترتیب 40 تا پسر بچه رو داده بود. آخرش هم اعدامش کردن. ولی بچه‌ای که زرنگ باشه گول نمیخوره. کسی باش کاری نداره. بعد بدون اینکه منتظر عکس‌العمل حسن بایسته برگشت و به طرف خانه کلیدش را از جیب بیرون آورد. قفل بزرگی را که به در بسته بود با کلید باز کرد و گفت: این خونه همین یه دونه کلیدو داره. اگه بخواید در رو قفل کنید باید بری یه قفل و کلید بخری. از تو میتونید کلون در رو بندازید ولی فکر کنم شما تعدادتون زیاده. بعد اگه بخوای مستاجرم بیاری دیگه نمیخواد در رو قفل کنی. همون کلون رو از تو بندازین خودش مثل قفل کردنه. حالا بریم تو تا اتاقا رو بهت نشون بدم. اول بریم تو زیر زمین. آنها از راهرو وارد حیاط کوچکی شدند. 4 طرف آن اتاقای کوچک و آشپزخانه و یک مستراح قرار داشت. طرف دیگر 2 اتاق تو در تو و جلوی آنها راه پله برای رفتن به طبقه بالای ساختمان و همان راهرو ورودی به خانه قرار داشت. زیرزمین خانه در زیر همین 2 اتاق قرار داشت.
دلال حسن را از چند پله آجوری قدیمی به زیرزمین خانه برد. بوی ناب مشام می‌خورد. در سایه روشن داخل زیرزمین به دریچه‌ای مثل دریچه‌های خزینه حمام اشاره کرد. اینجا رو نگاه کن. اینجا آب انبار هستش. اگه آب بمونه کرم میزنه. باید هر ماه تمیز بشه. باید همیشه آب جدید بیاد توش. وقتی موقع آبگیری باشه باید با میراب محل حرف بزنی تا از راه آب تو کوچه آب بندازه توش. دم میراب رو باید ببینی. بعضی وقتا سر آب چاقو کشی میشه. یه چیز دیگه هم بگم، باید به بچه‌ها بگی مواظب باشن نیفتن توش. بچن دیگه، کنجکاون دیگه. یهو سرک میکشن، یهو میفتن توش و خفه میشن. حسن بدون طرح سوالی به دنبال او از پله‌های زیر زمین بالا اومد. دلال به حوض وسط حیاط اشاره کرد و گفت آب حوض رو باید همیشه تمیز نگه داری. ماهی نمیذاری توش. با این تلمبه آب از آب انبار میاد. میریزه تو حوض. طرز کارشو میدونی؟ آره داشتیم. اول یه خورده آب میریزیم توش، بعد تلمبه میزنیم. آفرین. خب پس میدونی. با اون حوض رو پر آب میکنی. از آب حوض برای وضو گرفتن و مستراح رفتن استفاده میکنید. آفتابه رو نباید کرد تو حوضا. آبش نجس میشه. دیگه به درد وضو گرفتن نمیخوره. باید با یه بادیه آب برداشت. ریخت تو آفتابه. اونجا هم مستراح هستش. اون بغلش هم آشپزخونه است. نباید چوب بسوزونید. بیشتر باید از چراغ نفتی استفاده کنید و یا زغال مصرف کنید. اگه چراغ فتیله‌ای دارید بهتره همون. تو اتاقتون رو چراغ سه‌فتیله یا خوراکپزی. غذاتون رو بپزید. منقلم هستش، ولی اگه چند تا مستاجر بیاد اینجا دیگه خیلی شلوغ میشه. اون بغل آشپزخونه یه اتاق تکیه هستش. اون ور حیاط هم که این دوتا اتاق هستن. اگه بخوای میتونی اینجا رو کرایه بدی. برات مشتری میارم. خب کرایه 1 ماه هم ازت میگیرم. بعد آقای دماغش رو بالا کشید و گفت این ور خونم یه 2 دهنه است. میخوای نگاه کنی؟ بریم تو؟ نگاه کن 2 تا اتاقه. اتاق جلویی یکم بزرگتره. تو اتاق عقبی تاقچه گچبری رو میبینی. به بچه‌هات باید سفارش کنی از این تاقچه ها بالا نرنا. یهو دیدی قلفتی کنده شد. حالا خر بیار و معرکه بار کن. کلی دردسر داری با صابخونه. طبقه بالاش هم یه 2 دهنه دیگه است که از همه بهتره. مثل همینجاست. 2 تا اتاق تو در تو هن. یه درم از توی راهرو داره. میری رو پشت بوم. میشه رفت از اونجا توی یخچال رو نگاه کرد. شبا هم میشه اونجا خوابید. بعضی وقتا هم زنت میتونه از اون بالا هوای بچه‌هاتو توی یخچال داشته باشه. حسن هاج و واج به همه چیز نگاه میکرد. تلمبه رو خوب میشناخت. آب انبار با این شکلش برایش تازگی داشت، ولی این همه اتاق دور و بر حیاط کوچک برایش جالب بود. وقتی دلال گفت میتوانی این اتاقها رو اجاره دهی با خوشحالی پرسید حالا کرایه‌اش چنده؟ مفته. یعنی چی مفته؟ یعنی میگم این همه چیز داره کرایه‌اش 300 تومن هستش. نه آقا 300 تومن خیلی زیاده. چرا زیاده؟ خودت میتونی بالا بشینی بقیه رو کرایه بدی. آخرش حساب کنی برای خودت ماهی 100 تومن در میاد. حسن کمی مکث کرد و با خود فکر کرد که اگه مستاجر پیدا نکنه باید همه کرایه رو پرداخت کنه. گفت نه آقا 200 تومن بده. نه این خونه که مال من نیست. صاحب خونه گفته کمتر از 250 تومن ندم. حالا اگه میخوای باید امروز عصری بیای بنگاه قرارداد امضا کنی. خب باشه الان بریم بنگاه. یعنی میخوای؟ پول داری همراهت؟ اگه داری میریم دفتر. چقدر میخواد؟ یه پیش کرایه میخواد، یه 500 تومن برای رهنش میخواد، 150 تومن هم برای دلالی میخواد. رو هم رفته 900 تومن باید بدی. چرا 150 تومن برای دلالی؟ یه کمی رحم داشته باش. خب حالا که 8 سر عائله داری 120 تومن میشه. کمترم نمیشه.
مشتری دیگه هم هستن. اگه نمیخوای همین الان بگو. باشه آقا، بریم دفتر. فردای اون روز حسن به وسیله گاری و با کمک حمالها اسباب مختصری را که داشتند به خانه جدید آوردند و در 2 اتاق بالا ساکن شدند. حسن مالکزاده‌ای بود که در شهرستان بیشتر اوقات خود را خوش گذرانیده. حال برای فرار از محیط محدود شهرستان تمامی مایملک موروثی‌اش را فروخته و با دریافت مبلغی بابت فروش آنها همراه خانواده‌اش به تهران مهاجرت کرده بود. عزت با چشم و ابروی سیاه چهره زیبا داشت که در سن 13 سالگی به همسری حسن که 35 سال داشت در آمده بود. حال با 35 سال سن از حسن صاحب 8 فرزند شده بود. این زن و شوهر در زمینه‌های مختلف خانوادگی، مذهبی و سنت‌های جاری دارای اختلافات اساسی بودند. این اختلافات غالباً به درگیری‌های لفظی شروع و به خشونت کشیده می‌شد. آثار ضرب و جرح بر تن و صورت عزت نشان می‌دادند که او مورد ضرب و شتم حسن قرار گرفته است. از زمان مهاجرت آنها به تهران حسن نمی‌توانست چون گذشته عزت را مورد ضرب و جرح قرار دهد. وجود همسایه‌ها و دخالت آنها و بزرگ شدن دخترها و حمایت آنها از مادرشان برخی از دلایل کاسته شدن این درگیری‌ها بودند. در ازای کاسته شدن کتککاری اما درگیری‌های لفظی آنها افزایش یافته بود. عزت در تهران دیگر نه صاحب خانه شخصی بود و نه بروبیای شهرستان را داشت. با این وجود از اینکه دیگر به ندرت مورد ضرب و جرح حسن قرار می گرفت خوشحال به نظر می رسید. فضای اجتماعی تهران شباهتی به فضای اجتماعی شهرستان نداشت. در تهران می توانست با همسایه‌های مختلف ارتباط برقرار کند. گاه گداری در خیابان‌های اطراف قدم بزند، به بازارچه سید اسماعیل یا بازار مسگرها برود و به صداهای مختلفی که از کوبیدن چکش و پتک بر مسها بلند میشد گوش فرا دهد. و زیر چشمی به دستها و قیافه‌های سیاه شده و لباس ژنده و دوده‌ای آنها نگاه کند. او همه سختی‌های شهر تهران را به شهرستان ترجیح می‌داد. پس از مدتی اقامت در خانه همسایه‌های مختلفی نیز اتاق‌های خالی را اجاره نمودند. 2 اتاق روی آبنبار را به خانواده‌ای که 2 پسر 10-12 ساله و 1 دختر 17 ساله داشتند اجاره دادند. عزت با مادر این خانواده ارتباط تنگاتنگی برقرار کرد. نامش حاج خانوم بود. غالباً جلوی در اتاق خود می نشست. هر کس وارد حیاط می شد اجباراً او را می دید. با دیدن موی سپیدش خواه ناخواه مجبور به سلام علیک و تعارف متداول می شد. عزت و خانواده‌اش در طبقه بالا سکونت داشتند. او هرگاه از پله‌ها بالا و پایین می‌رفت، حاج خانوم را می‌دید. مثل دیگران با او چشم در چشم می‌شد. در روزهای نخست وقتی با او رو در رو قرار می‌گرفت، مجبور می‌شد با وی خوشوبش کند. بالاخره یک روز حاج خانوم تا او را دید گفت: بفرما تو عزت خانوم. نه خوبه حاج خانوم. دلم برات کبابه. همه کارای خونه تو سر تو خرابه. کارای این همه بچه با شوهرت هی کار میکنی. عزت که شاهدی بر فداکاری‌های خود یافته بود روی پله نشست. حاج خانوم برایش استکانی چای که در قوری روی سماور در حال جوش دم کرده بود ریخت. در نلبکی 2 حبه قند گذاشت. شروع کردن به سوال و جواب از یکدیگر. از این روز به بعد هر دو وقتی که کار نداشتن جلوی در می نشستن و با هم درد و دل می کردن. شوهرت چی کار است؟ بدبخت مالک بوده. حالا به روز سیاه افتاده. خیلی حشریه. این مردا همشون همین جورین. خوب سرت زن نیورده. زن نیورده؟ هر شب به ایشونوششه. خب ولی بازم خوبه که یکی رو سرت نگرفته. چرا نگرفته؟ گرفته. خوبم گرفته. ای وای خدا مرگم بده.
مرتیکه حشری تا برادرش مرد رفت با زن برادرش ریخ رو هم. کسی نمیدونست. هنوز چله برادرش نگذشته بود. یه روز زنیکه با گریه اومد در خونه ما. گفتم چرا گریه میکنی؟ گفت شرمندتم عزت خانوم. تو سید آل محمد هستی. نمیتونم دیگه ازت قایم کنم. از حسن حاملم. ای وای راست میگی؟ پس چی؟ زنیکه هر جایی خجالتم نمیکشید. من اون موقع از این مرتیکه 6 تا بچه داشتم. اگه ولش میکردم همه بچه ها ول میشدن. تازه کجا باید میرفتم؟ برادرم تا حالا چند بار منو به زور فرستادن سر خونه زندگی. کی میاد خرج منو بده؟ دختر بودم همه سر و دست میشکستم برام. چند تا خاطرخواه داشتم. حالا کی میاد زن بیوه با 6 تا بچه رو بگیره؟ این حشری هم که فکر زن و بچه نیست. همین. اولش شروع کردم به داد و بیداد. بعد گفتم برای اینکه آبروریزی نشه باید برن محضر عقد کنن. دلم برای زنیکه سوخت. مگه میشه بچه تخم حروم باشه؟ بعد زنه معلوم نبود چی به سرش میاد. بچه که یه عمری میشه تخم حروم. گفتم باید بری عقدش کنی. تندم طلاقش بدی. خلاصه از اونم یه دختر داره. دخترش پیش ننشه. منم تا حالا چند تا سخت کردم. 3 تا هم به دنیا اومدن. بچه بودن مردن. بمونن که چی؟ یه بدبخت دیگه هم اضافه شه. یه دختری داشتم مثل ما. وقتی شیرخور بود زیر پای همین مرتیکه له شد. وقتی مرتیکه دنبال پسر بزرگه میکرد که اونو بزنه پاشو گذاشت روش. فرداش دختر به اون خوشگلی مرد. 3 تا هم کورتاژ کردم. این مرتیکه همه کاراش اینه که بره زنبازی. مثلا وقتی برادرش مرد عوض اینکه سرپرستی بچه‌هاشو بکنه اون گیانکاری رو بالا آورد که آبرو برا ما نذاشت. زن برادرش گفت اگه نریم محضر میرم برادرامو میارم. همین دم در خونه سرتو با چاقو ببرن. راست میگفت. اونا خیلی خرشون میرن. میزدن میکشنش. الانش هم هرچی ثروت پدرش بوده فروخته همه رو خرج پایین تنش کرده. چی بگم آج خانوم؟ خیلی دلم پره. یکی از دهاتش هم داد سر یه زن دیگه. حاج خانوم ضمن این که به حرفای عزت گوش میداد کیسه توتون و چپق رو بیرون آورد. کمی توتون درون حفره چپق ریخت. توتون رو صاف و سفت کرد. کبریت رو روشن کرد. با یک پک ریه‌اش رو پر دود و یک هوا دود از دهانش خارج شد. مقدار زیادی رو داخل ریه ها نگاه داشت و انگار دهانش پر از دود است. موقع ادای کلمات دود از لابلای لبهایش خارج می شد. در آخر تتمه دودی را که در ریه نگه داشته بود از مجرای بینی به بیرون فرستاد. دهان بیدندان خود را رو به سوی عزت کرد. فضای بین آن دو پر از دود بود. عزت با دست دود را پراکنده کرد و حاج خانوم ضمن تک سرفه‌ای گفت عجب مردیه. کاش که میذاشتی برادرشونو بکشن. تقصیر خودت هم هست دیگه. این همه بچه پس انداخته. خب تو خودت هم بی سر و زبونی. من یکی رو میشناسم که مردش پسر میخواست. هر موقع بچه از رحمش بیرون میومد نگاه میکرد ببینه پسر یا دختر. تا میدید دختره مینشست روش تا خفه شه. بعد به مردش میگفت بچه پسر بود مرده به دنیا اومد. چند تا دختر زایید همه رو همینجوری کشت. من جای تو بودم بچه ها رو مینداختم تو سرش میرفتم. یه زهر چیزی میدادی میخورد. کسی چه میدونست؟ خب خونه زندگیش هم داشتی. به خاطر پولاتم که شده یه کسی میومد میگرفتت دیگه. آبرو دارم. خب سر و همسر رو نگاه میکنن. ما چی کار میکنیم؟ نمیشه بچه ها رو انداخت و رفت. آخه مادر با پدر فرق میکنه. خب تو قرآنم اینو گفته که بچه داری وظیفه زناست. یه بارم تو آبگوشتش ریختم. به بچه ها سپردم هیچ کس نره سر سفره. بذارید آقاتون بخوره تا بمیره. ولی وقتی هیچ کس نرفت سر سفره شک برش داشت. دید همه دارن نگاش میکنن. بعد از یکی از بچه ها پرسید چرا نمیای سر سفره؟ داشت به اون به زور غذا میداد. منم گفتم جریان چی هستش. بعد یه فس کتک خوردم. با میله تفنگ ساچمه‌ای زد به دست و پام.
10,000 تومن مهریه داشتم. گفتم مهرم حلال جونم آزاد. مهریه‌مو خورد ولی طلاقم نداد. تو چی؟ آقا غلامعلی خان خوبه؟ پایان بخش اول. بخش دوم از مجموعه کتاب حسین یخچالی نوشته رضا باقری تقدیمتون میشه. آوایه‌بود.com تو چی؟ آقا غلامعلی خان خوبه؟ عجب، قالتاقیه. آره، غلامعلی خان یه عمر تو ارتش کار کرده. تو ژاندارمری بوده. اونجا تریاک کشیدن رسم بوده. یه چیز بهت بگم، به کسی نگو. اون موقع رضا شاه هم خودش تریاک میکشیده. خب سختگیری نمیکردن، شب که کیشیک داشتن، بساط منقل رو به راه بوده. خودش تعریف میکنه، خیلی کارو میکردن. خب شانس آورده که فقط تریاکی شده. اگه مثل شوهر تو عرق خور میشد، دیگه کار و بار ما به اینجا نمیرسید. از وقتی که دخترمون رفت آموزشگاه پرستاری، دیگه بساط منقل رو برای آقاش ممنوع کرده. هر وقت میخواست بساط رو پهن کنه، داد و بیداد ثریا میرفت بالا. بعد مجبور شد تریاکو بخوره. اینم یه بدبختیه دیگه. ولی داد و بیدادم میکنه؟ آره، زود از کوره در میره، ولی همش هارت و پورت میکنه. خودش هم میدونه معتاده. یه هیکلی داشت که نگو. قد بلند، هیکلدار. یه نگاه میکرد به هر کی زهرش آب میشد. ولی حالا زرتش در رفته. یعنی تا حالا کتکت نزده؟ آقام وقتی منو بهش داد، قسمش داد که منو کتک نزنه. اونم خیلی مرام و مردونگی داشت. هنوزم داره. حالم میده، فوشم میده، اونجوری تو سرم میزنه. ولی دیگه چه میشه کرد؟ خرجیتون رو از کجا میاری؟ خب 300 تومن حقوق بازنشستگی میگیره. تا دختر کوچیکه بود یه جورایی خرجمون رو سرهمبندی میکردیم. دختره رفته درس میخونه، لباس میخواد، کفش میخواد. خب ماهی 30 تومن کمک هزینه میگیره. گفتی تو بیمارستان داره درس بهیاری میخونه؟ خب آره، مگه چیه؟ خب مردم خیلی حرفا میزنن. میگن پرستارا ببخشیدا خرابن، کنشوری میکنن. تو چرا این حرفا رو میزنی؟ تو خودت چند تا دختر داری؟ تا کی میخوای دخترات تو سرخور باشن؟ برای زنا کار پرستاری بهترین کاره. دخترها یا باید برن معلمی یا باید برن پرستاری. یا آب باریکه‌ای میاد تو دستشون، دیگه جلو مرداشون دلاراست نمیشن. زنا چی کار میتونن بکنن؟ کون مریضا هم نمیشورن. وقتی از اتاق عمل میان بیرون تازه نمیتونن دستشویی برن. چه برسه کسی بخواد کونشونو بشوره. تازه پیش خدمتا چی هن؟ اونا این کارو رو میکنن. حالا مگه لگنم بذارن زیر مریض کار بدیه؟ چرا بده؟ کی میگه خوب نیست؟ خب دخترها باید چیکار کنن؟ بمونن تو خونه تا بترشن؟ تا یه مرد پولدار پیدا شه؟ خب اینجوری یه کاری دارن، یه حقوقی هم میگیرن. دریوری میگن کجاشون خرابه؟ چون لباس شیک میپوشن؟ عزت خانوم، پس تو هم خرابی. خب موهاتو ببین، پریشون میکنی؟ ول کن بابا. عزت و حاج خانوم هر روز همدیگه رو میدیدن و از در و همسایه ها و خودشون صحبت میکردن. بیشتر همدیگر رو میشناختن. عزت اعتماد زیادی به حاج خانوم پیدا کرده بود. هر وقت با مشکلی مواجه میشد به اون مراجعه میکرد و از او راهنمایی میخواست. روش بچه‌داری و رفتن دخترها به بیمارستان، حرفهای حاج خانوم خیلی بر عزت تاثیر گذاشته بود. یاد گرفت که بچه‌ها رو سر کار بفرسته. چجوری میتونی خرج این همه بچه رو بدی؟ اینا هنوز کوچیکن. یه خورده که بزرگ بشن، دختر رو باید بفرستی خونه شوهر. بشن مثل خودت. راضی از زندگی؟ اگه برن سر کار باید کمک خرج تو باشن. نگاه کن غلامعلی یه صنار سشایی داره، ولی من بچه‌ها رو فرستادم سر کار. اسماعیل و ابراهیم میرن سر کار. تو هم بچه‌هاتو بفرست برن سر کار. دخترم تا سیکلشو گرفت فرستادمش بیمارستان فیروزگر. همونجا یه دکتری چیزی پیدا میشه شوهر کنه. خب برا رو هم داره.
قدش کشیده است، چشم و ابروش سیاهه، موهاش بلنده. خب بهتر از اینه که تو این خونه بشینه پیش بچهای همسایه قلدقل بازی کنه. راستی میگم این خانومه کیه؟ کدومو میگی؟ این که یه دختر داره تو اون اتاق تکی داره زندگی میکنه؟ اون مثل این که شوهرشو گرفتن تو زندونه. وقتی اومد خونه پیدا کنه گفت من شوهرم تو زندونه. ولی فکر نمی کنم دزد باشه. برای اینکه خیلی سر و وضع مرتبی داره. میگه همه دزدن. نمیدونم کیا رو میگه. دخترش هم بی‌حجابه. ما رو میگه دزدیم؟ نه بابا. حسن ازش پرسید چرا شوهرت رفته تو زندون؟ گفت برای اینکه دزد نبود. همه دزدن. مشکوک هستش؟ خیلی تو خودشه. قیافش به 35-6 ساله میخوره. دختره فکر کنم 16-17 سالشه. آره، یا تو اتاقشون هستن، هیچ صدایی ازشون در نمیاد، یا میرن بیرون، با کسی حرف نمیزنن. نکنه شوهرش مصدقی بوده؟ غلامعلی خان سیاسی ها رو خوب میشناسه ها. ولی خودش میگه معلم بوده. یعنی اخراجش کردن؟ نگفت، ولی وقتی میگه معلم بوده یعنی حالا دیگه معلم نیست. ماهی 20 تومن میده. از همه مستاجرها خوش حساب تره. خیلی هم با ادبه. حاج خانم خودشو کمی جمع جور کرد و به یاد کرایه عقب افتادش افتاد. عزت خانم تو نماز نمیخونی؟ آره داره دیر میشه. علی پسر 9 ساله این خانواده قبل از مهاجرت تحت تاثیر تبلیغات پدرش شیفته شهر تهران و مشاهده خیابان‌های چراغانی شده طاق نصرت‌هایی که پدرش از آنها با آب و تاب تعریف می‌کرد شده بود. صحبت‌های پدرش موجب شده بود تهران برای او به شهر رویاها تبدیل گردد. فکر می‌کرد از خاکبازی و شلنگ تخت بازی‌های بیهوده در کوچه‌های خاکی شهرستان خودشان به بهشت برین خواهد رفت و از زندگی لذت خواهد برد. وقتی با اتوبوس مسافربری از شهرستان به سوی تهران در حرکت بودند، غرق در همین افکار بود و در انتظار رسیدن به تهران لحظه شماری و به دور دست‌ها می‌نگریست. تمامی 12 ساعت حضورش در اتوبوس چشمهایش را بر هم نگذاشت. با کوهها و دهاتی که یکی پس از دیگری به سرعت از کنار جاده می‌گریختند ودا می‌کرد. بالاخره شبانگاه چراغ‌های تهران از دور هویدا شدند. قبل از آن این همه چراغ را ندیده بود. مسافران همگی با شوق و ذوق یکدیگر را از رسیدن به تهران باخبر کردند. کسی از میانه اتوبوس فریاد زد: صلوات بلند بفرستید. چند نفری بیرمق پاسخ دادند. علی گلایه‌آمیز طوری که همه اهل خانواده‌اش بشنوند گفت: اینه تهران؟ چراغاش که اونقدر زیاد نیست. فکر کردم همه دیواراش چراغونیه. سکوت مسافرین نشان میداد انتظارات آنان داشتن چراغ‌های زیادتر از آنچه که می‌بینند نیست. با امید به داشتن فردایی بهتر از گرسنگی‌های روزمره و انگیزه‌های متفاوت که عمدتاً منشأ معیشتی و بهتر زندگی کردن داشتند، راهی این سفر شده بودند. علی در مقابل سکوت دیگران سکوت اختیار کرد. حسن زمانی که به تهران رسید در مسافرخانه سکنا گزید. با سختی خانه کنونی را یافت. در مسافرخانه چندین هفته به سر بردند. اساسیه همراه را در حیاط مسافرخانه گذاشتند. برای حفاظت از آنها و جلوگیری از دستبرد شبانه روز نگهبانی می‌دادند. پس از یافتن خانه تلاش فراوانی برای تأمین مخارج زندگی کرد. با سرمایه‌ای که در اختیار داشت تعدادی اتومبیل جهت تشکیل یک شرکت تاکسیرانی خریداری نمود. اما پس از عدم موفقیت در کار به شدت سرخورده شد. این سرخوردگی باعث شد تا بیشتر به سوی مصرف الکل کشیده شود. هر شب همراه با راننده‌هایش در کافه‌های تهران به شب زنده‌داری می‌پرداخت. بالاخره پس از مدت زمان کوتاهی ماشین‌ها را یکی پس از دیگری از دست داد و نهایتاً قادر به تأمین کرایه خانه و هزینه خورد و خوراک خانواده نبود. از این به بعد زندگی اسفباری رو شروع کرد. پس از مدت کوتاهی متوجه شد از شهرستان رانده و در تهران مانده است و خانواده‌اش هر روز بیشتر از پیش در شرایط شکننده تری قرار گرفتند.
مستاجرها نیز قادر به تأمین و پرداخت اجاره بهای تعیین شده نبودند. عزت در پایان هر ماه جهت جمع‌آوری کرایه به مستاجرها مراجعه می‌کرد تا بتواند با جمع‌آوری آنها کل کرایه را به صاحبخانه بپردازد. این کار برایش بسیار رنج‌آور بود. بیشتر اوقات مستاجرها قادر به پرداخت کرایه‌های خود نبودند. عدم پرداخت کرایه از سوی آنها موجب شده بود فشار اقتصادی بیشتری به این خانواده وارد شود. یکی از روزها عزت مثل ماه‌های قبل با ناراحتی برای گرفتن کرایه خانه در اتاق غلامعلی خان را کوبید. حاج خانوم، خونه ای؟ حاج خانوم که از قبل میدونست عزت برای دریافت کرایه به او مراجعه خواهد کرد، با خوشرویی لای در اتاق را باز کرد و گفت: سلام عزت خانوم، بیا تو رو خدا، بیا تو، یه چایی بخور. نه حاج خانوم، باید برم کرایه رو بدم. فرخنده خانوم دیروزم اومده بود دم در. هر ماه داریم دیر کرایه خونه رو میدیم. امروزم حتمی میاد دم در. دیگه چیزی نمونده داد و بیداد کنه. چی بگم عزت خانوم؟ خجالت میکشم. آخه این سگ مذهب نمیتونه تریاکشو ترک کنه. 30 سال تو ژاندارمری کار کرده. الان با 70 سال سن کاری ازش بر نمیاد. ماهی 300 تومن پول میگیره. دخترم داره میره آموزشگاه بهیاری. کلی خرج داره. 2 تا پسر رو میدونی که فرستادمشون سر کار. خرج خونه زیاده. بهش بگو چند روز صبر کنه. من از یه جایی تهیه میکنم میدم. خب آخه باید کرایه‌شو داد. اون ماه هم که ندادی. رسولم گفته این ماه رو نمیتونه بده. اگه اینجوری پیش بره نمیدونم ما چطوری بتونیم پول کرایه رو جور کنیم. حالا یه کاریش بکنید دیگه. من حتما سعیمو میکنم بدم. عزت نگران از پله ها به بالا رفت. حسن هنوز درون رخت خواب بود. عزت خطاب به او گفت: هیچ کدوم از همسایه ها کرایه رو پرداخت نکردن. میگن پول ندارن. مجبوری از جیبت بدی. حسن سرشو زیر ملافه کرد و ضمن اینکه به حرفای عزت گوش میداد، در فکر عرق ناب دیشب بود. وقتی شوفرهایش مست یکی پس از دیگری رستوران را ترک کردند، او پول صورت حساب همه را پرداخت و نگاهی به تن زن کرد و چند اسکناس 20 تومانی به او داد و مست از رستوران بیرون آمد. وقتی عزت عدم پرداخت کرایه از سوی مستاجرها را مطرح نمود، حسن به رقاصه دیشب میاندیشید. او دستی به سر و گوش حسن کشیده بود. با خود فکر کرد: چه کرشمه‌ای! تنش سفید بود، حرف نداشت، سینه‌هایش قلمبه زده بود بیرون. هی خودشو میانداخت تو بغلم، همه میخندیدند. چه خوبه امشبم برم اونجا. عزت وقتی پاسخی از حسن نشنید فکر کرد میتواند از جیب او پول بردارد. کت سیاه او روی زمین در بالای سرش افتاده. شلوارش به میخی بر دیوار آویزان بود. آنها را برداشت، همه جیبها را جستجو کرد. جز چند سکه سفید چیزی نیافت. با ناراحتی و پرخاش کنان گفت: پولاتو چیکار کردی؟ بازم رفتی جنده بازی؟ مرتی که خجالت بکش. چطوری میتونی کرایه رو بدی؟ این پنبه رو از گوشت در بیار که میرم جهیزیمو میفروشم تا پول کرایه رو بدم. دیگه نمیتونم. دیگه هیچی ندارم بفروشم. این که نمیشه همش بری پی عیش و نوش و زنبازی. حسن که تا این لحظه در رویای مستی و همخوابگی با زن دیشب بود، نیمخیز در رخت خواب نشست. با دست موهای ژولیده‌اش را از جلوی چشمهایش کنار زد. از بهشت بیرون آمده و به جهنم رسیده بود. شبح عزت، بچه‌ها که در اتاق میلولیدند، او را دچار خفگی کرده بود. آنچنان در حال سوختن بود که با فریاد بیفکرانه فحاشی کرد. صدای گریه بچه‌ها از هر گوشه شنیده میشد. هر یک در انتظار کتککاری جدیدی بودند. نمیدانستند چه کاری از دست آنها ساخته است. مادر ضعیفتر از پدر بود. آنها هیچ کدام قادر به دفاع از مادر نبودند. پسر بزرگتر پدرش را محق می‌دانست. آموخته بود پدر رئیس خانواده است و این ریاست نباید خدشه‌دار شود. دخترها و بچه‌های کوچکتر حق را به مادرشان می‌دادند، ولی هیچ یک نمی‌خواستند از پدر یا مادرشان پشتیبانی کنند. تنها دختر بزرگتر با ناراحتی و گریه در و پنجره‌ها را بست و گفت:
من دیگه خجالت میکشم تو این خونه زندگی کنم. همه همسایه ها دارن صداتون رو میشنون. بالاخره پس از کلی مشاجره و فحاشی و گریه‌زاری، حسن یک بسته پول از زیر بالش خود بیرون آورد و چند اسکناس را شمرد، کرایه را به سوی عزت پرتاب کرد و با عصبانیت از جا برخاست تا از اتاق بیرون رود. دختر بزرگتر با ناراحتی گفت: آقا با زیر شلواری نرو بیرون. او مجبور شد شلوارش را بپا کند و از پله ها پایین رود. جلوی در غلامعلی خان ایستاد و با عصبانیت او را صدا زد. حاج خانم سری بیرون آورد و گفت: چرا داد میزنی؟ و عیالت گفتم که ما الان نداریم، چند روز دیگه میدیم. اون جاکش مگه نیست زنشو میفرسته جلو؟ نمیتونم کرایه خونه اونو بدم. بعد اون بره تریاک بکشه؟ دیگه نمیتونم بدم. ماه قبلی هم کرایه رو نداده. غلامعلی خان در اتاق عقبی نشسته بود. از حسن نمی ترسید. میخواست قائله تمام شود و چرتش به هم نخورد. هرچه حسن داد و بیداد کرد او به روی خود نیاورد. عزت و بچه ها وقتی سر و صدای او را شنیدند به تندی بالای پله ها جمع شدند. بچه ها میخواستند ببینند پدرشان بالاخره چگونه میتواند پول کرایه را از همسایه بگیرد. اما عزت نگران بود که نکند رابطه‌اش با حاج خانم به هم بخورد. به تندی از پله ها پایین آمد. بین راه خطاب به حسن گفت: خجالت بکش. بالا آبروریزی کردی. اینجا هم اومدی آبروریزی میکنی؟ چرا داد و بیداد میکنی؟ پول نداره بده. برو سر یه کاری که اینقدر بدبختی نکشی. زنی که به جای این که از من پشتیبانی کنی اومدی با من دعوا میکنی؟ خونه با اون خوبی داشتی. مفت فروختی اومدی اینجا چیکار کنی؟ حالا که اومدی اینجا چرا کار نمیکنی؟ عزت سعی کرد قائله را بخواباند. دعوا با مداخله رسول، همسایه دیگر که شغلش فروش لباسهای ارزان قیمت در کنار خیابان بود، خاتمه یافت. او خود را به آنها رسانید و گفت: دیروز میخواستم کرایه خونه رو بدم ولی 20 تومن تلکه دادم به پاسبون تا اجازه بده بساطم رو جمع نکنم. حالا من از عیالم خرجی خونه رو گرفتم. این 30 تومن رو میدم. حالا محض رضای خدا کوتاه بیا. آن روز وقتی عزت و حاج خانم دوباره کنار هم نشستند شروع کردند به درد و دل کردن. عزت گفت: مردی که خجالت نمیکشه. همش میره دنبال عرقخوری، جنده‌بازی. از وقتی اومدیم تهران همش باید دنبال سنار سشایی بدوم. همه جهیزیه‌مو بردم فروختم. اگه نمیفروختم بچه‌ها از گرسنگی میمردن. آخریش هم همین چند روز پیش فروختم. مفت از دست دادم. تمام امیدم به همون جهیزیه‌ها بود. دیگه هیچی ندارم. برادران میگن تقصیر خودته، نشستی با این مرتیکه چل دیوونه زندگی میکنی. حاج خانم که هنوز چهره برافروخته و دهان گشاد حسن را در جلوی چشمهایش داشت با ناراحتی درونی و با نگاهی تشکرآمیز از عزت گفت: خب باید یه جوری ساخت. چی کار میشه کرد؟ بالاخره مرد دیگه. حاج خانم ضمن اینکه دوست داشت دخترش مثل خودش اسیر مردش نباشه، اما این واقعیت جاری در جامعه را قبول کرده بود که از دست او و امثال عزت کاری ساخته نیست. عزت میدانست برادرهایش نمیتوانند او را کمک نمایند یا او را نزد خود نگاه دارند. چند بار امتحان کرده و نزد برادر بزرگش رفته بود. او همه کارهای خانه برادرش را از جارو گرفته تا شستشوی لباسها، غذا پختن با تمامی سختی‌هایش انجام داده بود تا نزد آنها بماند، اما همیشه دست از پا درازتر مجبور شده بود به خانه بازگردد. عزت گناه را به گردن برادرهایش نمی انداخت. می گفت تقصیر زناشونه که برادرم را اسیر کردن. حتما جادو جنبلش کردن. مگه اونا چی دارن؟ معلومه که برادرام را اسیر کردن. خواهر شوهرشون هستم دیگه. خواهر شوهر و عروس هیچ وقت نمیتونن یه جا زندگی کنن. عزت هیچ مکانی برای پناه بردن نداشت. عزت میدونست وقتی برادرهاش به اون میگن تقصیر خودته که چنین مردی رو تحمل میکنی، حرفایشان برای فرار کردن از مسئولیت برادریه و در نتیجه هیچ پشت و پناهی برای اون نیستن. او متوجه شده بود که هرگاه از خانه حسن قهر و به جایی پناه برده بود، همواره از او میپرسیدن: بچه ها رو ول کردی اومدی اینجا؟ حالا اونا چی میخورن؟
چطوری دلت رحم میاد اونا رو ول کنی زیر دسته یه آدم عرق خور؟ حالا میخوای طلاق بگیری که چیکار کنی؟ بهتره برگردی سر خونه زندگیت. یهو دیدی یه زنی رو پیدا کرد، اونو میشناسی که سرتو بنداز پایین، زندگیتو بکن. با لباس سفید رفتی، بایدم با لباس سفید بری بیرون. از زمانی که به این خانه آمده بود، علی از پشت بام به یخچال صغیرها نگاه میکرد. ابتدا خجالت میکشید آنجا برود، به دیوارهای گلی بلند اطراف یخچال نگاه میکرد. آنها او را به یاد قلعه‌ای میانداخت که در شهرستان خودشان در محله قدیمی سر به فلک کشیده بود. با دیدن دیوارهای یخچال فکر کرد پشت آنها نیز مثل قلعه شهر خودشان که میگفتند نوادگان و شاهزاده‌های قاجار در آن زندگی می‌کنند و هیچ کس از اسرار درونشان با خبر نبود، پر از اسرار متعلق به شاهزادگان است. خیلی دوست داشت به پشت دیوارها برود، آنجا را جستجو کند، از رازها سر درآورد. یخچال برایش بیابانی بیش نبود، بیابانی پر از بچه‌های قد و نیم قد، مردها با لباس مندرس، بچه‌های پا برهنه که از این سو به آن سو می‌دویدند، شلوارهای دست دوز برخی ژنده و با زانوهای دریده. همه جور آدم‌های فقیر در آنجا حضور داشتند. در شلوغی پر ازدحام مشغول بازی بودند. ابتدا فکر کرد بچه‌های یخچال برخلاف شهرستان لباسهای تازه و تمیز و گران می‌پوشند، ولی وقتی به آنها با اندازه کافی نگاه کرد و با لباسهای خودش مقایسه نمود، متوجه شد لباسهای آنها برتری و مزیتی بر لباسهای خودش ندارند. با اشتیاق تصمیم گرفت به یخچال رود. به سرعت از کوچه گذشت و از بالای دیوار وارد یخچال شد. برخی مشغول فروش آدامس و یا چیزهایی از این قبیل بودند. علی بدون اینکه کسی از او بپرسد از کجا میآید و چرا آمده است، با بعضی ها ساعتی بازی کرد. با تعدادیشان آشنا شد. اکثر کسانی که با آنها حرف میزد مدرسه نمی رفتند. در مغازه شاگرد یا فروشنده دوره‌گرد بودند. برخی برای کسی دست فروشی می کردند و در ازای میزان فروشی که داشتند درصد کمی به عنوان حق و زحمه از صاحب جنس دریافت می کردند. محیط یخچال برای علی تازگی داشت. حاضر جوابی بچه ها، دست به یقه شدن سریع آنها، تبادل بیوقفه دشنام‌های رکیک، استفاده از واژه‌های رکیک برای تحقیر دیگران، این واژه‌ها همگی سمت و سوی سکسی داشتند. برخی از آنها را تا آن زمان نشنیده بود. پسری خردسال‌تر از خودش به او نزدیک شد و فحش رکیکی به او داد. علی مانده بود که پاسخش را بدهد یا نه. اما او به سرعت به علی گفت بدبخت دهاتی. کودک دیگری در دفاع از علی به او گفت بدبخت خودتی، قنبل کردی تو مطبخ. این واژه‌ها برای علی تازگی داشتند. او 10 واژه جدید را همان روز اول فرا گرفت و در به کار بردن آنها نیز کوشا بود. وقتی با برخی از بچه‌ها آشنا شد، خواست برای دیدن درخت‌های انجیر که در قسمت شمال شرقی زمین قرار داشتند به آنجا برود. آنجا منظره زیبا و دلپذیر داشت. هیچ یک از بچه‌ها رغبتی برای دیدن آنجا نداشتند. آنها او را نیز از رفتن به آنجا برحذر داشتند. یکی از پسرها تعریف کرد: وقتی انجیر در میاد 2 نفر یا 3 نفر میریم انجیر میچینیم. تکی هیچ وقت نمیریم. برای اینکه بعضی از بچه‌ها رو که تکی رفته بودن گرفتن ترتیبشون رو دادن. بعضی‌ها رو خفه کردن. فقط وقتی انجیر در میاد میریم اونجا. علی در روزهای بعد کم کم با محیط یخچال بیشتر آشنا و دوستان مختلفی پیدا کرد. بعد از سپری شدن تابستان راهی مدرسه شد. وقتی ناظم مدرسه همه پسرها را در صف کلاس‌های مربوطه ردیف کرده و با تکه کاغذ و مداد و ترکه شروع به کنترل نظافت دستها، شکل لباس پوشیدن و بازرسی یقه‌های سفیدی که بر یقه کت‌ها دوخته میشد کرد. پشت گرده پاها که از کفش بیرون بود را نیز از نظر دور نمی داشت. هر دستی که کثیف و یا هر ناخنی که بلند بود ضرب چوبی از ناظم دریافت می کرد. او بدین وسیله به آنها می فهماند که باید نظافت را رعایت نمایند.
بعضی ها را با 1 ضربه و برخی را با 2 ضربه تنبیه می کرد. وقتی به علی رسید و دست و پای کثیف او را دید از او پرسید تو اسمت چیه؟ علی: نگاه کن با تو، کثیفه. جورابم نداری. دستاتو نگاه کن. چجوری غذا میخوری؟ یقه سفیدم که نداری. لجنمال هستن. اینجوری نمیتونی درس بخونی. دستاتو باز کن. هر دوتا دستتو. ناظم قدی متوسط، صورتی سوخته داشت. جوانی تقریباً 30 ساله به نظر می رسید. شلواری اتو کشیده و کفش‌های شپرو باکس زده پاهایش را زیبا نشان می دادند. به هر یک از دستهای علی با ترکه 2 ضربه وارد کرد. علی دستانش را به علت اینکه درد می کنند زیر بغل گرفت و به روی خود نیاورد. برخی از شاگردان دست و پای خود را با دست و پای علی مقایسه کردند و امیدوار شدند که ناظم ضربه آنها را تنبیه نخواهد کرد. ناظم با تشر به علی هشدار داد دفعه دیگه اگه اینجوری بیای مدرسه 10 تا میزنم تو سرت. علی وقتی لباس خود را با دیگران مقایسه نمود متوجه گردید نه تنها لباسهایش مندرس و کثیف‌تر از لباس اکثر بچه‌های دور و بر خود می باشد بلکه دست و پاهای او نیز کثیف‌تر از بقیه است. از زمانی که وارد مدرسه شد کلمه دهاتی را چندین بار از دیگران شنیده بود. پس از دریافت ضربات چوب بر کف دستایش همشاگردی‌ها از خنده ریسه رفتند. خنده ها و مسخره کردن ها نه تنها به سر و وضع او بلکه عدم شباهت رفتاری و لهجه گویشش نیز دلایلی بودند که دیگران او را مورد تحقیر و تمسخر قرار دهند. آداب و سنتی که او آموخته بود تناقض آشکاری با آداب و سنت‌های جاری در تهران داشتند. او نمی‌توانست به راحتی این آداب و سنت را تغییر دهد. خانواده‌اش نه تنها توان مالی برای خرید لباس‌های مناسب برای او نداشتند، بلکه سطح فکرشان نیز اجازه تغییر ریشه‌ای و فوری این تناقض‌ها را نمی‌داد. او بعد از پایان روز اول مدرسه پر از وقایع ناآشنا و تحقیر کننده وقتی به خانه رسید بی علاقه کیف و کتاب را کناری گذاشت و لقمه نان از سفره برداشت. به سوی یخچال صغیرها حرکت کرد. ابتدا بر دیوار گلی یخچال به تماشای پسرها که مشغول بازی بودند نشست. به دنیایی خیره شده بود که هیچ کس خوشبختی را نمی شناخت. تشنه‌ها و گرسنه‌هایی را نگاه می کرد که به دهان جنبان او خیره و درون دستهایش را جستجو می کردند. آنها برای به دست آوردن لقمه نان فریاد می کشیدند. با آمدن کودک بامیه فروش که بامیه‌هایش را داخل سینی کوچکی حمل می‌کرد، به دورش حلقه زدند. هر یک سعی می‌نمود تا انگشتش را بر کف سینی بامیه‌ها بساید و آن را دقایقی چند در دهان نگاه دارد تا مزه شیرین بامیه را بر زبان احساس نماید. آنها خوشبختی را در به دست آوردن لقمه نان می‌دیدند. به نظرشان خوشبخت کسی بود که نانی در سفره یا کسی را دارد که میتواند لقمه نان روزانه‌اش را به او برساند. پدرها و گاهن مادرها نیروی بدنی خود را آنقدر ارزان می‌فروختند که با دریافت دسترنج خود قادر به تامین همان لقمه نان نبودند. در زمین خاکی و پر از سنگ و کلوخ بچه‌های قد و نیم قد و بزرگسالان مشغول تیله بازی، الک و دلک و گرگم به هوا و برخی نیز در حال فروش کالایی بودند. شلوغی یخچال نشان می‌داد کسانی از اطراف هم به آنجا آمدند. جوانی مست مشغول عربده کشی بود. سعی داشت به سوی رود و کسی را با چاقو بزند. پشت سر هم تکرار می‌کرد: ولم کن برم، خواهرشو میگم. دیگرانی که او را میشناختند از رفتن وی جلوگیری میکردند. آن سوتر جوانانی مختلف در گروه‌های متفاوت سنی مشغول بازی بودند. پسر خردسالی با جوانی مسن‌تر از خود درگیر شده بود. به او فحاشی میکرد. در صدد بود با او دست به گریبان شود. دعوا و بزن از وقایعی می باشد که همواره مورد توجه مردم قرار می گیرند. چند پسر بچه می خواستند پسر کوچکتری را نگاه دارند، ولی او از همه قوی تر بود. همه را با قدرت عجیبی کنار می زد تا به سوی پسر جوان برود.
علی مانند همه کسانی که مشتاق دیدن دعوا بودند به سرعت به سوی آنان حرکت کرد. او پسر کوچکتر را غالباً در آنجا دیده بود. تقریباً 10 ساله به نظر می رسید. پسر دیگر حدوداً 14 یا 15 ساله بود. با قلدری به پسر کوچکتر فحاشی می کرد و می گفت لاشی یکی بزنم تو سرت مردی بیچاره. پسر کوچکتر بسیار دریده تر از او بود. با قلدری نشان میداد خود را برای دعوا آماده کرده است. سریعاً به او فحاشی کرد و گفت به من میگی لاشی؟ بیچاره. ابله‌ای همینجا شلوارتو میکشم پایین. و سریعاً پاشنه گیوه‌هاشو که تا اون موقع خوابیده و در حین راه رفتن عمدن اونها رو روی زمین میکشید بالا آورد. سینه‌هاشو جلو داد. تلاش دیگران را برای نگاه داشتنش بی‌نتیجه گذاشت. به سوی او حرکت کرد. می‌خواست بفهماند آماده کتککاری است. برای یک پسر 15 سال بسیار دشوار بود که یک پسر 10 سال برای شاخ و شانه بکشد و به او فحاشی کند و پاسخ او را بسیار بدتر بدهد. به دور و بر خود نگاه کرد. پسر بچه‌های دیگر را دید که با غرور به پسر کوچکتر نگاه می‌کردند. همه در انتظار کتککاری بودند و می‌خواستند برای بقیه روز داستانی را بنویسند. از این رو بدون دعوا نوشتن داستان در قلب‌های کوچکشان مقدور نبود. در انتظار نتیجه دعوا ایستاده بودند. پسر بزرگتر خود را بزن بهادر می‌دانست. سر و گردنی از همه بچه‌هایی که در آنجا بودند بزرگتر بود. می‌گفتند سبیلش را چندین بار با تیغ ژیله تراشیده تا سبز شود. شنیده بود اگر سبیل را با تیغ بتراشند سریعتر سبز می کند. موی سرش را به تازگی با واجبی ریشه‌کن کرده بود. او با فحاشی به سوی پسر کوچکتر رفت. میخواست به دیگران نشان دهد مردد است که با یک بچه کتککاری کند. خطاب به او گفت بچه کنی برام افت داره تو رو بزنم. آخه تو به چیت مینازی ها؟ هنوز جوجه‌ای بچه ننه. به دیگران نگاه کرد. انتظار داشت آنها به این جملات بخندند. اما کسی لبخندی بر لب نداشت. با خود حساب کتاب کرد. اگه اینو بزنم نفله میشه. بعد دیگرون چی میگن؟ به به که نمی کنن. میگن زور تو رسوندی به یه بچه نیم وجبی. شاید هم یه کسایی بیان جلو. یقه منو بگیرن و بگن تو این بچه رو کتک زدی؟ اصلا کجاشو دیدی؟ شاید نوک انگشتش خورد تو صورتم. بعد همه میگن از یه بچه علفی کتک خورد. ترس بر او غلبه کرد. اگر کتک میخورد، حتی اگر نوک انگشت او به صورتش اصابت میکرد، آبرویش را ریخته میدید. تصمیم گرفت او را بترساند تا دیگر فحاشی نکند. اما پسر کوچکتر جری‌تر شده بود. با حرکات خود نشان میداد حساب همه این چیزها را کرده. خیلی باهوش بود. میخواست با او گلاویز شود. همه چیز را حساب کرده بود. اگر کتک میزد اسم و رسمش زیاد میشد. اگر کتک میخورد مهم نبود. کسی نمیگفت که او از یک جوان 15 ساله کتک خورده. خیلی شیر شده بود. قبلا هم چنین صحنه‌هایی برایش اتفاق افتاده بود. به همین جهت ترسی از طرف مقابل نداشت. هنوز ضربه‌ای رد و بدل نشده بود که یکی از بزرگترها آمد جلو. پسر کوچکتر را که بیشتر حالت حمله داشت از پشت محکم گرفت و با فحش خواهر مادر به هر دو تشر زد و آنها را از هم جدا کرد و به دعوا خاتمه داد. صحنه به صورت خاطره در ذهنها باقی ماند. برخی حق را به پسر کوچکتر دادند و برخی به پسر بزرگتر. علی متوجه شد زورگویی زندگی را آسان‌تر می کند. برای گردن کلفتی فضای مساعدی وجود دارد. پسر بزرگتر در انتظار چنین پیش آمد خوشگواری بود. احساس راحتی کرد. اما پسر کوچکتر هنوز به فحاشی ادامه میداد و تکرار میکرد شانس آوردی. خواستم رو تو کم کنم. فحاشی تا مدتی بین آن دو ادامه داشت. سرانجام پسر بزرگتر که احساس سرکوفتگی میکرد به سرعت و بی سر و صدا صحنه را ترک و از یخچال خارج شد.
پسر کوچکتر هیکلی توپر، موهایی از ته تراشیده، صورتی گوشتالود با لحنی لاتی صحبت می‌کرد. در میان هر جمله‌ای که به کار می‌برد، حتماً کلمه رکیکی وجود داشت. به کار بردن دائمی آنها برای او و همبازی‌هایش عادی بودند. آنها تصمیم داشتند الک و دلک بازی کنند. 5 نفری بودند و یک بازیکن کم داشتند. پسرک به دور و بر نگاه کرد. علی را دید. با حالتی تحقیرآمیز داد زد: هی بچه قرتی، بازی میکنی؟ علی به اطراف نگاه کرد ولی غیر از خودش کسی را در آنجا ندید. برای اینکه مطمئن شود منظورش کیست جلو رفت و پرسید: درست حرف بزن. قرتی خودتی؟ با منی؟ آره، پس با کیم؟ الک دلک بلدی؟ آره. بعد رو کرد به سایرین و گفت: خب یکی رو پیدا کردم. اسمت چیه؟ علی. چرا صدات در نمیاد؟ مرد باید بلند حرف بزنه. علی. من علی هستم. آها، شنیدم. بچه این اسمش علیه. اسم منم حسینه. به هم میگن حسین یخچالی. اسم تو هم از امروز علی جیغیل است. چون اینجا چند تا علی داریم، علی کله کبابی، علی روزخور، خلاصه بهتره که اسمت علی جیغیل باشه. من؟ اسمم علی جیغیله؟ تو اسم منو داری میذاری علی جیغیل؟ حسین یخچالی تو هستی؟ اسم تو قبلا شنیده بودم. توی یخچالم زیاد دیدمت. حسین با لحنی شوخی و به شکلی که گویا میخواهد چیزی بگوید تا دیگران بخندند گفت: حتما ننت بهت گفته با این حسین یخچالی بازی نکن. اگه بازی میکنی مواظب کونت باش. نمیخواد خجالت بکشی. همه ننه ها به بچه هاشون میگن با اون که لاته بازی نکن. علی چندین بار اسم حسین یخچالی رو شنیده بود. مادرش هم همیشه گفته بود میری تو یخچال با این حسین یخچالی بازی نکنی یا همه میگن بچه لاتیه. اگه باش بازی کنی لات میشی. علی پسر مسئله داری بود. با هر کسی نمیتونست به راحتی دوست بشه. فکر کرد اگه با حسین دوست بشه حتما بلایی به سرش خواهد اومد. با این وجود گرایش زیادی برای همبازی شدن با او در وی به وجود آمد. لذا ترجیح داد با اونها بازی کنه. در حین بازی به برخوردهای حسین توجه کرد. دقت در رفتار او منجر شد تا بیشتر با او آشنا شود و تحت تاثیرش قرار گیرد. پایان بخش دوم. بخش سوم از مجموعه داستان‌های حسین یخچالی نوشته رضا باقری تقدیمتون میشه. AvoyaBook.com دقت در رفتار او منجر شد تا بیشتر با او آشنا و تحت تاثیرش قرار گیرد. هرچه بازی بیشتر ادامه می‌یافت، بیشتر مجذوب شخصیت او می‌شد. حسین نیز به علی توجه داشت. از همه بچه‌ها بیشتر با او صحبت می‌کرد. رفتاری دوستانه داشت. در نتیجه علی نصیحت‌های مادرش را فراموش کرد. برای شروع بازی حسین از یک طرف و پسر دیگری که کمی قلدرتر از دیگران به نظر می رسید در طرف دیگر مشغول یارگیری شدند. حسین علی و یار دیگری را برای گروه خود برگزید و دسته حسین قرار شد بازی را شروع کند. علی و یار دیگر دسته حسین ضربات اول و دوم را سوتی دادند و حذف شدند. هر دو با شرمی کودکانه در کناری ایستادند. حسین هر یک را با فحش‌های رکیک بدرقه کرد. چوب را به دست گرفت. کمی آن را سبک سنگین کرد. می‌خواست چنین وانمود کند که چوب خوبی نیست، ولی او از همه بهتر می‌تواند آن را در دست بگیرد و از همه بهتر بازی می‌کند. دیگران می‌گفتند ولگرد است، بی‌تربیت است، لات است، اما در مقابلش احساس ضعف می‌کردند. او حاضر جواب، دریده و نسبت به همسن و سالهای خود بزن بهادر بود. کاری می‌خواند. در ادامه صحبت‌هایش معلوم شد تجربه بازی دارد و می‌خواهد خود را خیلی بزرگ جلوه دهد. در حالی که به علی نگاه می‌کرد گفت: حق داشتی که سوتی دادی. چوبش آشغاله. علی از زرنگی و حاضر جوابی حسین یخچالی خوشش اومد. منتظر بود تا بازی را شروع کند. چارچشمی به چوب‌ها، حسین و سکوتی که حاکم شده بود نگاه می‌کرد. وقتی او چوب را به سمت بالا پرتاب کرد و ضربه‌ای زیر آن نواخت، علی فریاد زد:
آفرین! حسین با لبخند رضایت‌آمیزی به بازی ادامه داد و بعد از ضرباتی پی در پی به چوب توانست علی و سپس یار دیگر را به بازی برگرداند. 2 ساعتی با هم بازی کردند. بیشتر مواقع گروه حسین یخچالی بالا دست بودند. با وجودی که همه خسته و گرسنه و قادر به بازی نبودند، اما کسی تمایل نداشت به خانه رود. در همین اثنا مادر یکی از پسرها از پشت دیوار سرک کشید و با جیغ و هوار پسرش را صدا زد و گفت: تقی، ولد و زنا، چقدر بهت بگم با این پسر لات بی سر و پا بازی نکن؟ گوش نمی کنی؟ پسرهای دیگر با شنیدن سر و صدای او خودشان را جمع و جور کردند. از حسین و علی فاصله گرفتند. حسین خارج از نزاکت صحبت می کرد، اما بدخواه کسی نبود. نمیخواست کسی را اذیت کند. با پسرهای دیگر به مهربانی صحبت می کرد، اما به دلیل ویلان بودنش مورد تحقیر دیگران قرار می گرفت. حرفای توهین‌آمیزی که به او زده میشد را تحمل نمی‌کرد. عصبانی میشد و از کوره در می‌رفت. رفتار دوستانش به خشونت می‌کشید. وقتی کارش به دیگری می‌کشید، از وارد کردن ضرب خودداری نمی‌کرد و در مقابله با طرف کوتاه نمی‌آمد. عقب نشینی نمی کرد. در همه دعواهایش درنده‌خو و وحشیانه عمل می نمود و در اکثر مواقع نیز برنده می شد. تکرار صحنه دعواهای او با دیگران او را به فردی شرور و شناخته شده تبدیل کرده بود. این خصوصیات موجب نگرانی پدر و مادرها بود. اکثر پدر و مادرها به فرزندانشان تاکید می کردند که باید از بازی با حسین یخچالی خودداری کنند. پدر تقی در بازار سلطانی شاغل بود و از وضعیت مالی بهتری از دیگران بهره‌مند بود. وقتی تقی صحنه را ترک می‌کرد، حسین بلندتر از صدای مادر تقی گفت: برو بچه ننه، برو پیش ننت، دیگه هم اینجا آفتابیت نشا. بدبخت، تو رو چه به الک دلک، دهنت بوی شیر میده. هیچ کس به او پاسخی نداد. با رفتن او بازی نیز خاتمه یافت و هر کس به سوی رفت. حسین مانده بود و علی. حسین کمی به علی نگاه کرد و گفت: تو چرا وایسادی؟ برو دیگه، مگه ننت منتظرت نیست؟ علی با پررویی گفت: میخوام وایسم، مگه خریدی اینجا رو؟ مادر حسین صبح زود برای کلفتی در خانه صاحبکارش از خانه خارج شده بود و طرفهای غروب دوباره باز میگشت. از این گذشته او هنوز انرژی داشت و میتوانست دوباره بدود و برجه بورجه کند. از ماندن علی خوشحال بود. میخواست کاری کند تا او نیز بدود. علی هم دل و دماغ رفتن به خانه را نداشت. نمیخواست به راحتی برود. فکر کرد به خانه برود که چی؟ در جمع شلوغ خانواده خود را هیچ ببیند؟ با غرغر مادرش روی کتاب و دفتر پهن شود و کسی نتواند به سوالاتش پاسخ دهد؟ میخواست باز هم با این دوست جدید بازی کند. هیچ کدام حرفی نزدند. نه علی به حسین اعتماد داشت و نه حسین میخواست از علی سوال کند. اما از بودن با هم احساس خوبی داشتند. در این افکار بودند که حسین دستش را به سرعت به شانه علی کوبید و از نزد او فرار کرد و گفت: پس بگیر منو. بعد مانند فرفره از جلوش گریخت. در حالی که از علی فاصله گرفته و در نقطه ایستاده و به علی نگاه میکرد، حالت دویدن به خود گرفت. علی نیز در انتظار چنین پیش آمدی بود. او هم شروع کرد به دنبال حسین دویدن تا او را بگیرد. چند ساعتی با هم بازی کردند. روابط این دو آنچنان دوستانه شد که گویا سالها یکدیگر را میشناسند. دیگر آن عدم اعتماد اولیه وجود نداشت. از هم تقلید میکردند، شوخی میکردند، از بودن با هم احساس شادی داشتند. انگار ماه‌هاست یکدیگر را میشناسند. در همین چند ساعت رابطه‌ای صمیمی بین آنها به وجود آمده بود. حسین با چهره عرق کرده و سرخ ایستاد و گفت: خسته شدم، بریم آب بخوریم؟ میای؟ علی عرق پیشانیش را با آستینش پاک کرد. با لبهای خشک شده گفت: آره منم تشنمه. بریم خونه ما. ولی تو آبمون خاک شیر داره. میدونی خاک شیر چیه؟ آره، ندیدم ولی شنیدم. تو آب انبارها پیدا میشه. نه، من آب خاک شیردار نمیخورم. منم نمیخورم. آب شاه میارم با گاری سر کوچه. هفته یه بار میارن. خب باید بریم بخریم. خونتون کجاست؟ آب داریم؟ همین پشت یخچاله. بغل خیابون آب منگل. ننم میره از فشاری آب میاره. فشاری نزدیکه.
وقتی فشاری آب داره منم باهاش میرم. اونجا پیرنمو در میارم. سر و تنمو میشورم. حسین جلو حرکت کرد. علی به دنبالش. بین راه علی از حسین پرسید چرا به تو میگن حسین یخچالی؟ حسین انگار منتظر سوال علی باشد سریعا گفت حتما برای این که همیشه تو یخچالم. من آدم تو سریخوری نیستم. کسی بهم زور بگه جوابشو میدم. برای همین بهم میگن لات. یعنی همیشه تو یخچالم. برای همینم لاتم. حسین با اشتیاق حرف میزد و گفت فقط این نیست. تو این محله همه میدونن آقام چاقوکش بوده. بچه که بودم آقام چاقوکشی کرد رفت زندون. اینا هم فکر میکنن منم چاقوکشم. ننم صبح تا شب میره سر کار. رخت میشوره. خونه‌های مردم رو تمیز میکنه تا یه لقمه نون در بیاره. فکر میکنه به منم کار میدن تا خرج خونه رو در بیارم. منم هر جا میرم کار کنم بهم کار نمیدن. میگن تو بابا چاقوکشی کرده. جاهای دیگه که منو نمیشناسن بهم کار نمیدن. میپرسن ننت کیه؟ بابات کیه؟ دروغ که نمیشه گفت. منم راستشو میگم. اونا هم تا راستشو میشنون تندی میکنن و در کونم میزنن و بیرونم میکنن. خب منم تا بیرونم میکنن سری فش میدم. میگم زن جنده چرا بیرونم میکنی؟ بعد یکی میزنه تو سرم و بیرونم میکنه و پولم هم نمیده. حرف زدنهای حسین مملو از خنده و کلمات رکیک بودن. فحش‌ها سمت و سوی مادر و خواهر و غیره داشتن. تکرار کلمات رکیک همراه با تند و بی‌وقفه حرف زدنهایش مشخص می‌کرد که او بسیار سطحی فکر می‌کند. او در بکار بردن کلمات رکیک ورزیدگی خاصی داشت. وقتی شروع به سخن گفتن می‌کرد دیگران متوجه می‌شدند که او هرگز نمی‌تواند کلمات منطقی متناسب با سن و سال خودش را هم بر زبان بیاورد. از این رو دیگران برای فرار از گزند کلمات رکیک او از وی می‌ترسیدند و سعی می‌نمودند از او فاصله بگیرند. آنها که از وی دوری نمی‌جستند خود را با شخصیت و رفتار او منطبق می‌یافتند و مثل او برخورد می‌کردند. حسین با مادرش در یک آلونک مصادره‌ای نزدیک یخچال صغیرها زندگی می‌کرد. از مدرسه اخراج شده بود. مادرش به واسطه از دست دادن شوهر مجبور بود در منازل مردم کلفتی کند. او هرگز فرصتی برای تربیت حسین نداشت. مادرش برای حسین تعریف کرده بود که وقتی هنوز 12 ساله بوده پدرش او را در ازای مبلغی ناچیز به عنوان شیربها شوهر داده است. رفتار و کردار شوهر معتادش از او شخصیتی به وجود آورده بود تهاجمی. به کار بردن کلمات رکیک در خانه و روابط بسیار عادی بودند. از این رو بود که به کار بردن کلمات رکیک توسط حسین نمیتوانست تعجب آور باشد. هر دو باز هم شروع به دویدن کردند. پس از طی مسافت کوتاهی از راه خاکی قسمت غرب یخچال که دیواری نداشت به آلونک محقر محل سکونت حسین رسیدند. حسین جلوی آلونک که به وسیله تکه‌پاره‌های آهن و یا پیت‌های خالی روغن کرمانشاهی و این قبیل وسایل ساخته شده بود ایستادند. بر چهارچوبه ورودی آن گونی کلفتی آویزان بود. سطح کلبه کمی بالاتر از سطح کوچه قرار داشت. آنها این کار را برای جلوگیری از نفوذ آب به داخل کلبه کرده بودند. در سالهای گذشته وقتی باران شدیدی باریده بود، سطح آب در کوچه بالا آمده و وارد کلبه آنها شده بود. هرچه داشتند مملو از لجن‌های آب باران شدند. وقتی آب فروکش کرد با کمک همسایه‌ها از یخچال خاک زیادی آوردند و سطح مورد نیازشان را به اندازه نیم متر بالاتر از سطح کوچه بردند و آلونک را دوباره روی هم سوار کردند. آنها به دلیل اسکان در آن زمین وقفی بارها از سوی مسجد محل تذکر گرفته بودند. ولی هر بار به دلیل اعتراض جمعی صاحب آلونک ماموران تخلیه نتوانسته بودند آنها را از زمینها بیرون کنند. علی حیرت زده به آلونک نگاه کرد و پرسید اینجا؟ آره مگه چشه؟ هیچی خب خونه است دیگه. حسین بی توجه به او داد زد ننه. زلیخا که در انتظار حسین بود با شنیدن صدای حسین سر از گونی آویزان به در آلونک بیرون کرد. برخاست و بیرون آمد. زنی بود قوی هیکل با صورتی گرد و زیبا. حدود 25 ساله. چون قدش بلندتر از سقف کلبه بود، اجباراً کمی دلا شده بود. چادری گلدار از پشت به کمر بسته و موهایش از زیر چادر بیرون زده بودند. با تشر خطاب به حسین گفت
ولد و زنا کجا رفته بودی؟ و بدون اینکه منتظر پاسخ او بماند پرسید این که با خودت را انداختی آوردی؟ حسین از دویدن هنوز نفس میزد. گفت ننه این علی جیغیله. اسمشو خودم گذاشتم. یه کمی آب میخوایم. اینجاها میشینه؟ آره ته کوچه بهجت. پس اگه وضعشون خوبه چرا این سر و وضعشه؟ نه بابا اینا هم از ما گداترن. آب خونهشون خاک شیر داره. خب بیا این پیاله آبو بگیر. دیشب از فشاری آوردم. حسین آب ولرم را از دست مادرش گرفت. مقداری از آن قورت داد و رو کرد به علی و بدون اینکه از او بپرسد بقیه کاسه مشکاتی را به دستش داد. علی بقیه آب را سر کشید و کاسه را به مادر حسین داد. زلیخا از حسین پرسید گرسنه نیستی؟ نه مگه چیزی هست؟ یه لقمه نون فطیر داریم. زلیخا فکر کرد اگر تکه نان به حسین بدهد حتما علی نصف آن را خواهد خورد. از لانجین وسط آلونک تکه نانی برداشت. نصف بیشتر آن را پاره کرد. برگشت به سمت بچه ها. نگاهی به علی انداخت. نان را به دست حسین داد. حسین نان را گرفت نصف کرد. نصف آن را به علی داد. علی بیرو در وایسی آن را گرفت و شروع به جویدن نمود. مزه ترشی نان بیات سراپای وجود هر دو را فرا گرفته بود. جانی دوباره گرفتند. جانی که به هر صورت باید از بدن خارج می شد. تنها راه از دست دادن آن دویدن و ورجه پورجه کردن بود. باید به یخچال باز می گشتند و تا آخرین لحظه غروب آفتاب که داشت در غرب تهران غرق می شد بدوند. زلیخا با تشر گفت دیگه بازی بسه. میای تو؟ باید بخوابی. تو هم برو پیش ننت. ننه بابا مگه نداری؟ علی که چهارچشمی به زلیخا نگاه می کرد بدون خداحافظی از حسین به سوی خانه روانه شد. در طول راه تمام حواسش متوجه حسین بود. مادرش به او گفته بود با او بازی نکند. از خود سوال کرد نمیدانم چرا این حرف را میزنه. اینا که آدمای بدی نیستن. حتما باید خونشون بزرگ باشه. علی هرگز ندیده بود یک زن جوان با یک پسر بچه تنها در خانه‌ای که حتی در هم ندارد زندگی کند. تصور نمی کرد مادرش بتواند حتی یک شب در چنین خانه‌ای بخوابد. علی معنای جبر را نمیدانست. نمیدانست چرا پدر و مادرش به تهران آمدند. نمیدانست قدمهایشان به هر سو که برداشته شود داستان زندگیش در آن سو ترسیم می شود. محیط، آدمها، زندگیها، خانه‌ها، نگاه‌ها، حتی احساسات کودکانه سرنوشت انسان را ترسیم می کنند. هیچ کس خود به خود برای کاری و انجام چیزی به دنیا نیامده است. از زمانی که نطفه بسته می شود تا زمانی که پدر به او محبت می کند یا نمی کند و مادر پستان به دهان او می گذارد یا نمی گذارد و همه برخوردها و نگاههای دوستان و نزدیکان او را به شخصیتی منطبق با همان رفتارها تبدیل می کنند. داده ها هر یک برداشت مختص به خود را خواهند داشت. علی به سوی خانه حرکت کرد و در راه از خود پرسید چه ننه‌ای داره؟ نمی ترسه اون رو توی اون آلونک شبا تنها میخوابه؟ درم که نداره. پول نداره که کسی بره دزدی. ولی یکی میره ترتیبشو میده. نه اینو به حسین نمیگم چون ممکنه بهش بر بخوره. روز بعد پس از مدرسه هنوز کف دستهایش از ضربات چوب نازم سوزش داشت. کیف مدرسه را در خانه گذاشت. راهی یخچال و خانه حسین شد. جلوی در آلونک ایستاد. با صدای بلند او را صدا کرد. زلیخا گونی جلوی در را کنار زد. با موهای ژولیده و اخمالود بیرون آمد. با همان هیبت دیروز از علی پرسید چی میخوای دوباره؟ خواستم ببینم حسین هست. خب اگه بود میومد بیرون. معلومه که نیست. رفته چدن جمع کنه. چدن جمع کنه؟ آره پسر. تو یخچال سومی. اون ته یخچاله. راهش از ته دیوار یخچال صغیراست. هرچی بهش میگم پسر نرو اونجا خطرناکه گوش نمیده که نمیده. بعد دوباره گونی افتاد. انگار هنوز در پشت گونی ایستاده بود. علی سعی نکرد بداند او پشت گونی ایستاده و او را نگاه میکند یا رفته. بعد گفت کجا میتونه بره؟ حالا اونجا مگه چقدر بزرگه؟ وایستاده یا نشسته؟ هرگز نمیخواست با آن فکر کند اما ذهنش از زلیخا خلاص نشد. در عالم رویا فکر کرد آنها داخل کلبه یه زیرزمین دارن. شبا داخل زیرزمین میشینن.
در اون رو از پشت میبندن. حتما او حالا ایستاده. اگه سرش رو صاف نگاه داره حتما سقف کلبه کنده میشه. خیلی قویه. موهاش چون به سقف میخورن ژولیدن. خب هر دم که میتونه سرش رو شونه کنه. اصلا آینه نداره؟ اگه هم داشته باشه تو تاریکی نمیتونه خودش رو ببینه. باید بیاد بیرون و به آینه نگاه کنه. بعد همه به اون میگن جنده. اصلا شاید خودش با شیطون یا روح مصطفی حرف میزنه. اگه جای او بودم میشستم. حتما نشسته. اون تو تاریکی نشسته. چیکار کنه؟ بعد یک بار متوجه تاکید او شد که گفت اونجا خطرناکه. یاد حرفها و شایعاتی افتاد که ورد زبانهای مردم بود. اونجا دنجترین جای یخچاله. خلوته. توش خیلی اتفاق افتاده. پسرا رو گول میزنن و میبرن اونجا ترتیبشون رو میدن. جسد چند تا پسر بچه رو اونجا پیدا کردن. اونجا کسایی میرن که هیچ کس اونا رو نمیشناسه. جن، بسم الله، آل. اونجا زندگی میکنه. خودشون هم قایم میکنن. بعد تا ببینن کسی آبستنه به موقع میرن سر زاو. یا میگفتن قاچاقچی‌ها اونجا جمع میشن یا دزدا خودشون رو پنهون میکنن. شبا بیرون میان و میرن دزدی. بعد فکر کرد چقدر ترسناکه. مامانم همیشه میگه جنها تو حموما هستن. هیچ وقت نگفته بود تو یخچالا هم هستن. حسین چه دل و جرأتی داره که رفته اونجا. خیلی نترسه. تا حالا جرأت نکردم اونجا برم. خب حالا میرم. خدا کنه حسین اونجا باشه. از جلو نگاه میکنم. اگه حسین نبود برمیگردم. آدرس را میدانست. با سرعت به راه شد. 10 دقیقه‌ای رفت تا به آنجا رسید. جایی خلوت و ترسناک. زمین زیر تابش هر روزه آفتاب و نبود باران کاملا خشک بود. همه سر درخت‌های انجیرها شکسته. بوتعلف‌های هرز و خشک که از زمین جدا شده بودند در مقابل باد گرم ناله سر داده و به این سو آن سو می‌رفتند. بیشتر نقاط پوشیده بود از کپه‌های خاک بیهوده که معلوم نبود از کجا و چرا آمدند. تلمبار شده بودند. اینها همه به ترس‌های علی می‌افزود. وجود دیوارهای بلند در هر 4 طرف آنجا منجر شده بود تا انتقال صدا از درون به خارج و از خارج به داخل جلوگیری بشه. با خود فکر کرد اگه کسی بخواد مرا در اینجا خفه کنه هر چه داد و بیداد کنم کسی صدایم را نخواهد شنید. ابتدا علی به خاطر خوفی که داشت عزم بازگشت نمود. ناگهان صدای اوی سگ‌ها را شنید. به خاطر پژواک صدایشان مشخص نبود چه تعدادی و از کدام سو صدایشان میآید. لحظه ای نگذشت متوجه گله سگ شد که به سویش در حرکت بودند. در حال فرار از مهلکه بود که صدای حسین او را آرام کرد. او به سگ‌ها میگفت بلش کنید، وایسید، کاری باش نداشته باشید، دم کله، برگرد، علی وایسا، در نرو، بشین روی زمین، تکون نخور، اگه در بری میان دنبالت. سگ‌ها از سرعت خود کاستند. کمتر هم پارس کردند. بعد حسین خطاب به علی گفت تکون نخور، همونجا بشین. علی قبلا شنیده بود در مقابل سگ‌ها نباید دوید و باید روی زمین نشست. لذا در همونجا نشست. با این وجود از آن همه سگ که وحشیانه به سویش آمده بودند واهمه داشت. جو ترس در آنجا حاکم بود. حال سگ‌ها از سرعت خود کاسته، از واهمه علی نیز کاسته شده بود. سگ‌ها وقتی به علی رسیدند ایستادند، گاه گداری تک‌پارس می‌کردند. کم کم شروع کردند به تکان دادن دم خود، منتظر بودند ببینند علی چه برخوردی با آنها دارد. نگاه‌ها متوجه علی و حسین بودند. وقتی آرامش برقرار شد و علی به خود مسلط گردید، با کمی دلهره به سگ‌ها که مردد بودند به سویش میآیند، نزدیک شد. سگ‌ها مشغول بو کردن وی شدند. از حالت درندگی خارج شده و خودشان را به 2 پسر بچه می‌مالیدند و دم تکان می‌دادند. سگ‌های بزرگ و کوچک و حتی بسیار کوچک که حدوداً 2 هفته بیشتر عمر نداشتند، همگی از سر و کول آن 2 بالا می‌رفتند. علی به آرامی دستی به سر و گوش آنها کشید. با تعجب به حسین و سگ‌ها نگاه می‌کرد. حسین با سگ‌ها کشتی می‌گرفت، می‌خندیدند و با علی حرف می‌زدند. از او پرسید: سگ دوست داری؟ علی هم با یکی از سگ‌ها بازی می‌کرد و با خوشحالی و خنده گفت: یه سگ داشتم، اسمش تایتان بود، با گوشای بلند و خاکستری، زیر گردن و شکمش سفید بود.
اون موقع 3 سالم بود. یکی از دوستای آقام اومد پیش ما و اون توله سگو با خودش آورد. داد به ما. آقام میگفت 2 هفتش بیشتر نیست. آقام اسمشو گذاشته بود تایتان. من 2 سال با تایتان بزرگ شدم. هر جا میرفتم باهام میومد. تا صدای پامو میشنید شروع میکرد به واق واق کردن. دومشو تکون میداد. از سر و کلم بالا میرفت. خیلی دوستش داشتم. نون بهش میدادم، آشغال غذا بهش میدادم. تا منو میدید میومد به طرفم. یه روز آقام گفت این سگ خیلی بزرگ شده. دادش به یکی از دوستاش. هرچی گریه کردم کسی به حرفم گوش نداد. 6 ماه گذشت. خیلی دوستش داشتم. خیلی دوست داشتم اونو دوباره ببینم. اینقدر برای تایتان ناراحت بودم که یه روز مادرم منو برد به یه باغی که تایتان اونجا نگهبان بود. هنوز 100 متر مونده بود که ما به باغ برسیم. صدای واق واق تایتان رو شناختم. هرچی نزدیکتر می شدیم صداش برام بیشتر آشنا بود. رسیدیم جلوی باغ. نمیتونستیم بریم داخل باغ. کسی اونجا نبود. تایتان از پشت توری باغ میخواست بیاد بیرون. هر جا میرفتیم میومد. واق واق میکرد. انگار التماس میکرد منو با خودت ببر. بیشتر ناراحتش شدم که گوشش و دمشو بریده بودن. مثل سگای وحشی درستش کرده بودن. مادرم ازش میترسید. ولی من از پشت توری روی دماغ و سرش دست کشیدم. بعد با گریه شروع کردم دویدن تا اون رو اونجوری نبینم. از اونجا خیلی دور شده بودم. هنوز صداش میومد. تا خونه گریه کردم. ولی دیگه کاری ازم بر نمیومد. حالا هر جا سگ میبینم یاد تایتان میافتم. هنوزم فکر میکنم تایتان به فکر منه. حرفای علی که تمام شد حسین به یاد آورد برخی از بچه‌های همسن و سال خودش با تیغ و یا چاقو گوش سگ‌ها رو میبرند. چند بار به خاطر همین گوش بریدن سگ‌ها با بچه‌های یخچال دعوا و بزن کرده بود. وقتی علی در مورد تایتان حرف میزد، نفرت عجیبی نسبت به باغبان در دل خود احساس میکرد. به علی گفت: اگه من جای تو بودم شبونه میرفتم در باغو میشکستم. تایتانو نجات میدادم. ولی حالا دیگه دیر شده. صاحب باغ چرا گوشای اونو بریده بود؟ خب عیب نداره. من پدر ندارم. تو حداقل میتونی با این سگا بازی کنی. فکر کنی یکی از اینا تایتانه. اینا از خدا میخوان یه نفر داشته باشن. آره راست میگی. سگا وقتی با آدم دوست میشن دیگه دوستیشون باقی میمونه. حسین با خوشحالی گفت: علی بیا بریم دم لونه سگا. بریم اونجا بهت نشون بدم. بعد هر دو رفتند آن سوتر. نگاه کن. این 8 توله زاییده. حسین در حالی که خم شده بود و داخل سوراخ را نگاه میکرد با لبخندی رضایت آمیز گفت: نگاه کن. این ته دارن شیر میخورن. علی چارزانو نشست. با تعجب توله ها را نگاه کرد. سگ سیاهی در ته حفره تونلی که خود کنده بود دراز کشیده و توله هایش مشغول مکیدن پستانهایش بودند. علی با تعجب و خوشحالی فریاد زد: چقدر قشنگن! حسین نگاهی به طرف دیگر کرد و سوراخ‌های دیگر را نشان داد و گفت: علی جیغیل نگاه کن. اینا لونه سگن. الان صداشون میکنم بیان اینجا. بعد با صدای بلند نامهایی که برای سگ‌ها انتخاب کرده بود به زبان آورد. دمکله، دمکجه، سیاهه. چندین سگ به سوی آنها آمدند و از سر و کول هر دوی آنها بالا رفتند. حسین گفت: میدونی اینا اگه گرسنه بشن میرن توله هاشون رو میخورن؟ ما باید بریم براشون نون چیزی بیاریم. گرسنه‌شونه. از کجا نون بیاریم؟ ما که چیزی نداریم. بریم اونجا بهت نشون بدم. بیا دنبالم. بیا بریم اونجا. بعد به سگ‌ها حالی کرد که دنبالشون نیان و به علی گفت: بریم اون قسمت یخچال. کپه خاک خاکستری متمایل به سیاهی را به اون نشان داد و گفت: اون کپه خاکو میبینی؟ اون خاک مال ریختگریه. اون همیشه خاکشو میاره اینجا میریزه. به این طرف و اون طرف نگاه کرد. آهسته در گوش علی گفت: اینجا خیلی خطریه. تا حالا چند تا جسد پسر بچه رو پیدا کردن. اول ترتیبشون رو میدن، بعد اونا رو میکشن. لش مرده ها رو همینجا پیدا کردن. من نمیترسم. یه پیشگوشتی زیر پیرنم دارم. اینهاش. پیرنش رو بالا زد و با نگاهی به علی و به پیچگوشتی که قسمت فلزیش داخل شلوارش و دسته چوبیش بیرون آن بود انداخت و گفت: همیشه اینو با خودم دارم. هر روز نوکشو تیز میکنم. یه سوهان تو خونه داریم که آقام چاقوشو با اون تیز میکرد. نوکش تیزه مثل سوزن.
علی از زمانی که داخل این قسمت یخچال شد دچار یک نوع دلهره بود. برای اینکه به حسین نشان دهد او هم نمیترسد به روی خودش نیاورد و گفت حالا چیکار کنیم؟ بریم تو کپه خاک چدن پیدا کنیم. چدن پیدا میکنیم. میریم اونا رو به اوستا ریختگری میفروشیم. با پولش نون میخریم، یه لقمه نون خودمون میخوریم، یه لقمه هم میدیم به این سگای زبون بسته. علی اسم چدن را فقط از طریق کسانی شنیده بود که هر روزه در کوچه ها راه می افتادند و داد می زدن چدن، مس، خریداریم. با خود اندیشید نمیپرسم چدن چیه؟ فکر میکنه که من هیچی بلد نیستم. حتما تا حالا دیدم. نمیدونم چجوریه. به چه دردی میخوره. ببینم حتما میشناسم. علی کنجکاو بود که چگونه میتوان از داخل خاک چدن یافت و چطور میشود آن را فروخت و اصلا چه شکلی دارد. به کپه خاک رسیدند. کپه‌ای که مثل تپه تلمبار از خاکستر نرم و لغزنده بود. به دستهای عرق کرده میچسبید. حسین وقتی بدون کفش بالای کپه خاک پا گذاشت تا زانو در آن فرو رفت. با جدیت تمام با پاهایش زیر خاک را جستجو میکرد. وقتی جسمی را لمس مینمود با انگشت پا قطعه را از زیر خاک بیرون می آورد. به آن نگاه می کرد. پس از اینکه مطمئن می شد چدن نیست، آن را به سوی پرتاب و فوش رکیکی نثارش می کرد. پس از یافتن اولین قطعه چدن با هیجان علی را صدا کرد و آن را به او نشان داد و گفت این چدنه. وقتی که از قالب می ریزه بیرون، میره داخل خاک دوروبر قالب. چون خاک مثل آتیش داغه، کسی نمیتونه اونو از خاک برداره. خاک و داغ از زیر دیوار یخچال میاره اینجا. میریزه اینجا. شکلهاشون با هم فرق داره. حسین طریقه یافتن یک قطعه چدن رو به علی نشان داد. علی هم با کمی ترس اما با اتکا به حرفای حسین کفشایش رو بیرون آورد. وارد خاک شد. اجسامی را با پا لمس کرد. با انگشت‌ها و یا با دست‌ها از خاک بیرون کشید. نگاهی به آنها انداخت و یکی پس از دیگری به سوی پرتاب کرد. علی سنگ‌های شنی را از درون خاک می‌یافت. پس از مدتی تلاش نتوانست هیچ قطعه چدنی بیابد. حسین وقتی متوجه شد که علی دیگر حوصله جستجو را ندارد به او نزدیک شد و گفت اینجوری کن. بعد مشتی خاک از زیر خاک بیرون آورد. خاکستر از میان انگشتان فرو ریخت. به نخاله هایی که از میان انگشت‌هایش خارج نشده بود نگاه کرد. تکیه بسیار کوچک چدنی برق میزد. آن را برداشت و گفت نگاه کن این یه تیکه چدنه. هر چی چدن پیدا کردی بریز تو این سطل حلبی. علی همان کار را کرد و بالاخره تکیه چدن پیدا کرد. بعد از مدتی طولانی قطعات چدن داخل قوطی حلبی تلمبار شدند. حسین گفت دیگه بسته. فکر نمی کنم بتونیم بیشتر پیدا کنیم. قوطی را برداشت و با علی به راه افتادند. از راه آبی که در زمستانها مخصوص ورود آب به حوضهای پهناور یخچال بود و سگ‌ها هم از آنجا عبور و مرور می‌کردند به خیابان پشت دیوار رفتند. حسین چون راه را می‌دانست جلوتر از علی حرکت می‌کرد. آنها ابتدا به سمت آب منگل و سپس به سوی کوچه و پس کوچه‌ها رفتند و پس از دقایقی به کارگاه ریختگری رسیدند. ریختگر با شاگردش مشغول کار بودند. آنها به واسطه انتقال چدن مذاب به داخل قالب‌های مخصوصی که درون زغال سنگ‌های سرخ و برافروخته قرار داشتند، نه تنها دست‌ها و لباس‌هایشان بلکه سر و صورتشان سیاه و پر از خاک بود. صاحب کار تا چشمش به حسین و سطل حاوی چدن افتاد، با پوزخندی به او گفت بازم پیدا شد؟ بازم چدن آوردی؟ چند بار بهت بگم برو سر یک کاری. شیوه حرف زدن ریختگر با حسین نشان میداد که برایش دلسوزی میکند. به سوی حسین آمد. با نگاهی به علی و سر و وضع او از حسین پرسید این دیگه کیه؟ از این کارا به اینم نشون دادی؟ برو سر یک کاری بدبخت. این که نشد نون آب. تازه پرت شدنا هم داره کم میشه. همینم دیگه نمیتونی پیدا کنی. حسین گفت اوسا خب خودت یه کاری بهم بده. اگه راست میگی یه کار همینجا مثل همین پسره پیش خودت بهم بده. خب تو که بهم کار نمیدی. معلومه کسی که منو نمیشناسه بهم کار نمیده. اوسا برافروخته شد و با عصبانیت گفت پیش خودم؟ مثلا چی کار میتونی بکنی؟ کونشو داری هر روز ساعت 7 بیای اینجا؟ مثل این پسر سر سطل چدن ذوب شده رو بگیری؟
بریزیم تو قالبا، دستت بسوزه صدا در نیاد، تا ساعت 7 شبم کار کنی، سر و رود سیاه بشه، شبا وقتی سرفه کنی از گلود لجن در بیاد. میتونی؟ نه، معلومه که نمیتونی. تازه این پسره مثل یه مرد داره برام کار میکنه. کلی زحمت کشیدم تا کارا رو بهش یاد دادم. اینقدر زدم تو سرش، گفتم این کارو بکن، اون کارو نکن. حالا بیام اینو بیرون کنم تو رو بیارم؟ مگه مغز خر دارم؟ تو بودی این کارو میکردی؟ هر دنستگی ممکنه این کارو بکنه، ولی من نمیکنم. تازه خودم هم 7 گروه 8مه. اگه کار نکنم نمیتونم خرج زن و بچه‌مو بدم. حالا چقدر شدن آوردی؟ حسین سطل رو نگاه کرد و گفت 2 کیلویی میشه. بیا اینم 2 قرون. نه اوسا، ما 2 نفریم، 2 قرون کمه، 3 قرون بده. دفعه قبلم 2 کیلو بود، 3 قرون دادی. ریختگر نگاهی به حسین و علی انداخت و ته جیب شلوارش را جستجو کرد. یک ریالی دیگر بیرون آورد و به آنها اضافه کرد و گفت دفعه بعد دیگه اینجوری شونه نمیزنی. تازه اگه چودنی پیدا کنی. بیا اینم 3000، این قوطی حلبی هم وردار و برو. حسین پولو گرفت. قوطی رو در جایی که چودنهای دیگر تلمبار شده بودند خالی کرد و آن را در دست گرفت و با علی از کارگاه بیرون آمدند. قوطی حلبی را بر زمین انداخت و با علی شروع به توپ بازی کردند. قوطی خیلی سنگین بود و ضربات بر آن باعث می شد تا پاهایشان صدمه ببینند. رهگذرها هم فحاشی می کردند. هنوز چیزی راه نرفته بودند که سطل را به عمد داخل جوی آب انداختند. در مسیر جریان آب دنبالش دویدند. اما قوطی پر از سوراخ و زنگ زده به سرعت در آب غرق شد. با وجودی که حسین گفته بود باید نان بخریم، ولی علی دلواپس سریالی بود. برای اطمینان از او پرسید کجا میریم حسین؟ حسین به سگ‌ها فکر کرد و با خود گفت خب یه لقمه نونم خودمون میخوریم. علی هم خب خیلی گشت، ولی بچه خوبیه. کسای دیگه با من نمیان این کارا رو بکنن. اصلا نگفت پولو نصف کنیم. خب خودش هم میدونه کاری نکرده. ولی نه، برای این فکر کنم بچه خوبی باشه. دیروز باهاش آشنا شدم. امروز اومده دنبالم. بعد گفت نونوایی میریم بربری بخریم. راه زیادی نرفته بودند که به یک نونوایی بربری پذیر رسیدند. تنور نانوا خاموش بود. چند عدد نان به میخای جلوی مغازه آویزان بود. پایان بخش 3. بخش 4 از کتاب مجموعه داستانی حسین یخچالی نوشته رضا باقری تقدیمتون میشه. avogaboo.com تنور نانوا خاموش بود. چند عدد نان به میخای جلوی مغازه آویزان بودند. هر دو وارد نانوایی شده و حسین سکه ها را در دست گرفت و به فردی که مشغول تمیز کردن نانوایی بود گفت شاطر 3 نون بده. مرد 3 عدد نان بربری را کنار هم گذاشته و وسط هر 3 نان را با چاقو قاش داد. به شکلی که نان نصف شود ولی از هم جدا نگردد. بعد همه را روی هم گذاشت و گفت 3000. حسین یخچالی پولو داد و نونها رو زیر بغل زد و از نونوایی بیرون اومد. علی که خیلی گرسنه بود با خوشحالی پرسید چند تا نون خریدی؟ حسین بدون اینکه به او پاسخ بدهد نصف نان بربری را به دست علی داد و گفت بیا این نصف نون مال تو، این نصفی هم مال من، بقیه هم باید بدیم به سگا. علی نان را گرفت. هنوز آثار گرمی در آن وجود داشت. اولین لقمه را که در دهان گذاشت با خوشحالی به حسین گفت اولین دفعه هستش که بیرون خونه یه چیزی میخورم. حسین گفت من که ننم هیچ وقت خونه نیست. پولم اگه داشته باشه بهم نمیده. وقتی گرسنه میشم میام چودن جمع میکنم. همیشه میرم به سگام نون میدم. بعد هر دو نان را با ولعی میجویدند. علی مجذوب شخصیت حسین شده بود. از بودن با او احساس رضایت میکرد. خیلی از شدنها را حسین یافته بود ولی اصلا به روی خودش نمی آورد. با خود فکر کرد دوست خوبی پیدا کردم. اگه کسی دیگه ای بود حتما این نصف نون رو بهم نمیداد. همه شدنها رو اون پیدا کرد.
من فقط چند تیکه کوچیک پیدا کردم و نتونستم کمک کنم. به منم همون اندازه خودش نون داد. پدرش چیکار کرده؟ چرا میگه بهش کار نمیدن؟ حسین، پدرش چیکار کرده؟ چجوری رفت زندون؟ حسین دلش خیلی پر بود. علی اولین کسی بود که در مورد پدرش از او سوال میپرسید. همه قبل از اینکه از او بپرسن چی شده و چه بوده میگفتن تو پسر یه قاتلی. خودت هم قاتل میشی. خب کسی که کسی رو میکشه باید اعدام بشه دیگه. حسین همیشه سعی میکرد ماجرا رو تعریف کند. ولی کسی به حرفهایش توجه نمیکرد. همیشه احساس میکرد گناهکار است. میگفتن پدرت آدمکش بوده. با تو نباید دوست شد. پدر و مادرها هم بچه‌هایشان را تشویق می‌کردند از حسین دوری کنند. در حقیقت اعدام پدرش وسیله‌ای بود تا دیگران او را سرزنش نمایند. در مدرسه نیز مجبور بود گاهان از خود دفاع نماید. کافی بود یک نفر بگوید پدرش آدم کشته است. دهان به دهان نقل می‌شد. خیلی‌ها از روی نادانی او را هو می‌کردند. با انگشت نشان می‌دادند. او می‌شنید، خیلی‌ها پچ پچ می‌کردند. پدرش چاقوکش بوده، یه نفر رو کشته. حسین به علی اطمینان پیدا کرده بود. میدونست او مسخرش نمیکنه. گفت بیا از طرف خونه شما بریم تا بتونیم نونمون رو تو راه بخوریم. منو از مدرسه بیرون کردن. هیچ جا بهم کار نمیدن. تو محله بچه‌ها از ترس کونشون با هم دوست نمیشن. تو مسجد میرم نذری بخورم، میگن کونتو نمیشوری، دزدی، چاقوکشی، بیرونم میکنن. اینا همش برای اینه که آقام زد مصطفی رو کشت. علی یک بار دیگه هم از حسین شنیده بود که پدرش چاقوکشی کرده و زندان بوده. ولی دقیقاً جریان واقعی رو نمیدونست. با شنیدن اینکه پدر حسین مصطفی رو کشته بر میزان کنجکاویش افزوده شد و با تعجب پرسید کشت؟ راست میگی؟ چی شد مگه؟ چجوری شد؟ حسین ادامه داد هیچی، 6 سالم بود. پدرم مصطفی رو توی چاقوکشی کشت. بعدم رفت زندون. بعدش هم ادامش کردن. علی که هاج و واج به حسین نگاه میکرد پرسید چی شد؟ چرا اونو کشت؟ حسین با آب و تاب گفت حاج مصطفی که یه نزولخور جاکش بود 100 تومن پول داده بود به ننم قرض. ننم هرچی ظرف مسی که جهیزیش بود داده بود به مصطفی مفخور. ولی انگار همه این مسا شده بودن نزول 100 تومن. حاج مصطفی با خیگش می اومد در خونه ما داد میزد. یه روز که آقام خونه بود دوباره مصطفی جلوی خونه ما آفتابی شد و داد زد آی زلیخا، اون مرد گردن کلفتت نمیتونه این 100 تومن منو پس بده؟ پس برای چی مردته؟ با خنده و مسخره کردن. حسین ناراحتی خودش رو از اون واقعه با نثار کردن فحشای رکیک نشان میداد و میگفت بعد میخندید. انگار اینجوری میگفت که اگه با مردت هستی که بیاد تو رو بکنه خب منم میتونم، پولم بهت میدم. بعد کمی صبر کرد. انگار صحنه رو در ذهن خودش مجسم میکرد. الان به حرفای اون جاکش فکر میکنم. میفهمم که اون منظورش این بوده که از شوهرت طلاق بگیر بیا زن من شو. اونجا بودم. منظورش همین بود. یه جورایی میگفت بهتره ننم از پدرم طلاق بگیره بره زن اون بشه. گوشه کنایه هاشو هر کسی که میشنید میدونست که منظورش همینه. صدای خنده‌شو همه میشنیدن. جاکش پوفیوز بلند بلند میخندید. ننم خودشو قایم میکرد ولی اون از رو نمیرفت. این دفعه هم ننم دیگه نتونست طاقت بیاره. همه همسایه اومده بودن بیرون نگاه میکردن. اونا میخواستن ببینن بالاخره چی میشه. ننم رفت بیرون و گفت حاج مصطفی کور خوندی. من از شوهرم جدا نمیشم که هیچی. تو هم کور خوندی. باید آرزوتو به گور ببری که من بیام زن توی تن لشه ایکبیری بشم. مرتی که عوضی اگه از گشنگی بمیرم این کارو نمیکنم. بعد مصطفی با خنده داد زد پس پول منو بده. عوضی فکر کردی میتونی پول منو بخوری؟ بدی به اون هروئینی؟ نه نمیتونی. از حلقومت میکشم بیرون. زنی که یه هر جایی فکر کردی میتونی سر منو کلا بذاری؟ خیلی کفرم در اومد. آقام خیلی غیرتی شده بود. پیش ما بود. فحش خار مادر میداد. میخواست بره بیرون یه حرفی بزنه. ولی ننم میگفت حرف نزن. خون به پا میشه. ولی دیگه نتونست. طاقتش ته کشید. حسین لقمه نان رو در دهان گذاشت و گفت مصطفی همینجوری فحش میداد. همش نگاه میکردم ببینم آقام چی کار میکنه.
نزدیک بود بهش بگم چقدر بیغیرتی. خب اگه حرف نمیزد بچه محلا میگفتن مردی که ترسیده. دیگه نمیتونستیم توی کوچه سرمون رو بالا بگیریم. یهو دیدم آقام از در پرید بیرون، رفت جلو در. خیلی خوشحال شدم. به مصطفی نگاه کرد و گفت مردی که زن جنده. خواهر مادرتو میگم چشات دنبال ناموس منه. 100 تومن پول دادی قرض تا یه هفته دیگه برات میگردونم. تن لشتو وردار از اینجا برو. خدا جای دیگه روزیتو بده. ببر صداتو ببر جای دیگه تن لشتو. والا خونت برام حلال میشه. مصطفی انگار میخواست جلو ننم رو آقامو کم کنه. صداشو بلندتر کرد و گفت شیره ای تو جون نداری بگوزی. خونم برا تو حلال میشه. جاکش قرمساق زکی به من میگی زن جنده؟ زن خودت که از همه جنده تره. اگه جربازشو داری بیا اینجا تا بهت بگم. آقام همیشه یه کارد سلاخی توی جیبش بود. یه چاقوی زامندار. یه دکمه زرد روش داشت. آره من دیده بودمش. چند بار داد امتحان کردم. اول زورم نمیرسید. باید با انگشت شسته دست راستم روش فشار میدادم. باید خیلی مواظب باشی. همچی که دکمه‌شو فشار میدی جلوی چاقو میزنه بیرون. اگه درست نگیری تو دستت از دستت میافته. بعد همه چیزو باختی. یعنی دیگه نمیتونی کاری بکنی. اگه بتونی چاقو رو نگه داری، یه جای بدنش رو نشونه بگیری، چشتو ببندی، سر ضرب بزنی بردی. اگه سر ضرب نزنی ممکنه بخوری. اگه ضربه اولو زدی دعوا رو بردی. اگه نه لط و پار میشی. دیگه کارت ساخته است. اگه زنده بمونی نمیتونی سرتو تو محل بلند کنی. آقا میگفت خیلی بده اگه آدم به خاک بشینه. وقتی به خاک نشستی دیگه نمیتونی بلند شی. بهم اجازه داده بود چند بار چاقو کشی رو امتحان کنم. اولش سخت بود ولی بعد یاد گرفتم. چند بار با آقام تمرین کردم. آخرش آقام ازم ترسید. راست میگم ها؟ هی به من میگفت بپا، به کسی نزنی ها. فقط کسی که به ناموست نگاه کرد باید بزنی. ننم که از پس خودش برمیاد. ولی اگه یه روزی اونجوری اتفاق بیفته، خب منم مثل آقام پشت ننم وایمیستم. حالا هم دیگه هوا ننمو دارم. هر کسی به ننم نگاه میکنه میرم جلوش میگم سگ مصب، مگه خودت ناموس نداری؟ اون روز آقام ناموسی شده بود. منم شده بودم. ولی خب من که مثل آقام زرنگ نبودم. غیرتی شده بودم. خونم هم به جوش اومده بود. در همان حال که حسین داستان درگیری پدرش و مصطفی رو تعریف میکرد به دیوار یخچال رسیدند. از آن بالا رفتن. چند قدمی بر نداشته پسرهایی که مشغول بازی بودند با دیدن نان زیر بغل حسین بازی خود را رها کرده و به سوی آنها آمدند. حسین متوجه شد چرا پسرها دست از بازی کشیدند. قبل از اینکه آنها چیزی بگویند گفت لامصبا این نونا اسم سگ خورده روشون. برای سگا خریدم. حروم شدن. نجسن. ولی من یه تیکه نون دارم. میتونم بدم بهتون. اینو نصف میکنم. مال خودمه. نصفشو خوردم. نصفشو میدم به شما. بعد تقریبا نصف نان خودش رو پاره کرد و گفت بین خودتون تقسیم کنید. یکی از پسرها که بزرگتر از همه بود نان را گرفت و بچه‌ها رو شمرد. به هر یک تکه نان داد. دیگران به تکه نانی که او برای خودش برداشته بود نگاه می‌کردند. بیشتر از آنها بود ولی مقدارش زیاد نبود. علی هم با پیروی از حسین نصف نان خود را به آنها داد. باز همان پسر نان را گرفت تا تقسیم کند. یکی از آنها گفت این دفعه باید مساوی تقسیم کنی یا؟ حال هر یک تکه نان در دست و مشغول خوردن بودند. حسین بقیه ماجرا را در همانجا تعریف کرد. خلاصه بگم همینجوری فوشکاری بود. مصطفی گفت زن خودت جنده است. آقام آجیهاشو ور کشید. چاقو زامندار رو از جیب شلوارش در آورد. دکمه زردشو فشار داد. تیغه چاقو مثل یه آینه بود. چاقو از دستش نیفتاد. خیلی خوشحال شدم. بعد ننم خواست جلوشو بگیره ولی آقام بهش مهلت نداد. هلش داد کنار. با سرعت رفت و به طرف مصطفی بین راه داد زد یا حسین شهید. صدای زنای دیگه رو شنیدم که بلند بلند حرف میزدن و میگفتن یا علی خودت کمک کن، خون جلوی چشاشو گرفته. نمیدونی چی شده بودم. داشتم به همسایه‌ها نگاه میکردم. تو دلم میگفتم نگاه کنید من یه همچی بابایی دارم. هی نگید معتاده. ولی کسی به من نگاه نمیکرد. همه به چاقو نگاه میکردن. میخواستم ببینن کی چاقو میره تو دل مصطفی. حسین کمی صبر کرد.
لقمه ای جوید و وقتی دید همه منتظر هستند بقیه را گوش دهند گفت دیدم بابام چجوری میدوه. جنگی مثل اجل رسید به مصطفی فکر کرد بابام معتاده، ترسوه، جون نداره. فکر کرد میتونه با یه مشتونو بندازه رو زمین. هنوز آقامو مسخره میکرد. ولی آقام دیگه هیچ چی جلوشو نمیتونست بگیره. دستشو کشید عقب. چاقو زامندار رو خیلی راحت کرد تو دل مصطفی. همینجا. کمی صبر کرد. انگار در فکر این بود که بچه‌ها چه عکس‌العملی نشان میدهند. بعد ادامه داد: مردم یهو دادشون رفت هوا. انگار چاقو تا دسته رفته بود تو دل خودشون. آره، حالا زده بود تو دل مصطفی. اینجا. حسین با دست چپ طرف راست سینه‌اش رو نشان داد. احمد معروف به کله کتابی که چند سالی از همه بزرگتر بود سری وسط حرف حسین پرید و گفت: بدبخت، قلب طرف چپه. اول برو یاد بگیر قلب کجاست، بعد یاد بگیر چجوری با چاقو بزنی تو قلب. حسین یخچاله قبول نکرد و گفت: ابنه‌ای، اونجا که قلب نیست، اینجا قلبه. بعد ادامه داد: مهم اینه که خون فواره زد بیرون. اول دستای آقام خونی شد، بعد خونا رو زمین ریخت، صورت هر دوشون خونی شد. آقام دوباره با چاقو زد یه جای دیگه‌اش. مصطفی افتاد رو زمین. دیگه خون نیومد. ننم جیغ زد، رفت اونجا. مصطفی رو زمین بود. انگار میخواست بگه کمک، ولی صداش در نمیومد. دهنش پرخون بود، دست و پا میزد مثل یه خروس یا یه گاو که سرشو ببرن. همین جوری ورجه ورجه میکرد. همه داشتن تو کوچه جیغ میزدن. زنای محل داد میزدن و میگفتن مرد، بدبخت مرد، به دادش برسید. هیچ کس جرئت نمیکرد نزدیک بشه. آقام همین جوری فحش میداد. ننم خیلی ناراحت شده بود. به آقام یه چیزایی گفت. آقام یهو به دور و برش نگاه کرد. مصطفی دیگه تکون نمیخورد. فکر میکنم آقام یه کمی ترسید، ولی مثل اینکه خیالش راحت شده بود. چند نفر داشتن میرفتن به طرفش که بگیرنش. چاقوش رو که خونی بود گرفت سمت اونا عقب رفتن. یکیشون میخواست اونو بگیره. مهلت نداد. شروع کرد به دویدن. هیچ وقت آقامو اینجوری زبل ندیده بودم. چند تا رفتن دنبالش. داد میزدن: قاتل، قاتل، بگیریدش. بعضی‌ها شروع کردن دنبالش دویدن، ولی آقام خیلی زرنگ بود. راه فرار رو خوب بلد بود. چاقو هم توی دستش بود. کسی هم جرئت نمی‌کرد نزدیکش بشه. من خیلی خوشحال بودم. داشتم به فرار آقام نگاه می‌کردم، ولی ننم گریه می‌کرد. هی خدا خدا می‌کرد که اونو نگیرن. صدای بگیر ببند قطع شد. یه کمی خیالم راحت شد. مصطفی افتاده بود تو کوچه خاکی. یه نفر رفت بالا سرش نگاه کرد به صورتش. بعد روش 2 گونی انداختن. تن لشش چند ساعت اونجا افتاده بود. کسی نزدیکش نمیشد. بعضیا روش سکه 10 یا یه قرونی مینداختن. بعد تون از کنارش رد میشدن. انگار ازش میترسیدن. خب ترسم داشت. روحش هنوز اونجا بود. ننم میگفت اونا دارن کفاره میدن. میگفت اگه کسی گناه بزرگی کرده باشه کفاره بده گناهش بخشیده میشه. دیگه صدای قاتل نیومد. آقام در رفت یه جایی که کسی اونو پیدا نکنه. خیلی از بابام خوشم اومد. بچه‌ها همه گوش تا گوش ایستاده بودن. میخواستم بدونن بالاخره به سر پدر حسین و مصطفی چی اومد. حسین ادامه داد: تن لشش چند ساعت همونجا بود. بالاخره چند تا آجان اومدن ریختن تو خونه ما. ننمو بردن. من تنها همینجوری تو خونه نشستم گریه میکردم. هیچ کس نیومد بگه چرا گریه میکنی. شب ننم اومد. گریه میکرد. ناراحت آقام بود. به من چیزی نگفت. فکر کردم دیگه همه چیز تموم شده و آقام دوباره میاد خونه. من دیگه آقامو ندیدم. بعدن یه روز از ننم پرسیدم آقام کجاست؟ گریه کرد. گفتم ننه چرا گریه میکنی؟ مگه آقام نمیاد؟ منو بغل کرد و گفت از کلانتری خبر دادن آقاتو میخوان اعدام کنن. شنیده بودم اصغر قاتل رو اعدام کردن. حالا آقامو میخوان مثل اصغر قاتل اعدام کنن. ننم گفت حالا اگه میخوای آقاتو ببینی میتونیم بریم ملاقاتش. ننم نمیدونست که گرفتنش. خیلی دوست داشتم اونو ببینم. قرار شد همون روز بریم ملاقاتش. فکر کردم حتما جایی نداشته بخوابه که دستگیرش کردن. خیلی سوال داشتم که ازش بپرسم. بالاخره رفتیم ملاقات. وقتی اونو دیدم تازه فهمیدم که دیگه کاری ازش بر نمیاد. هی به ننم میگفت به این سلام برسون، به اون سلام برسون. خیلی ناراحتش شدم. گفتم چقدر این آجانا بهت زور میگن؟ چرا گرفتنت؟ چاقوتو چیکار کردی؟ آقام گفت بدبیاری بود. رفیق نالوتی لوم داد. سعی کن رفیق لوتی داشته باشی.
ازش پرسیدم چجوری زدی تو دلش؟ گفت خیلی راحت، خون جلو چشمو گرفته بود. آره به خدا، خودش گفت. به آجانام همینو گفته بود. خون جلوی چششو گرفته بود. گفت وقتی خون جلوی چشمو گرفت دیگه نه حاجی رو دیدم نه کوچه رو نه دستامو. یهو دیدم دستام گرم شد. دوباره بردم عقب. بردم جلو. زدم. نمیدونستم کجا میزنم. فکر میکردم دارم برای امام حسین عملگی میکنم. حسین سکوت کرد. پسرها از حرفهای حسین یخچالی ترسیده بودند. یکی یکی از کنارش پراکنده شدند. حسین در عالم هپروت یکباره متوجه شد غیر از علی هیچ کس آنجا نمانده است. علی هم غافلگیر شده بود. نمیدانست چه بگوید. جنازه مصطفی در ذهنش روی زمین غرق در خون بود. با سختی گفت جاکش حقش بود. خیلی زورگو بوده. خوب پدر تو هم از ناموسش دفاع کرده. پس از اون سکوت کرد. به پدر حسین فکر کرد. به حسین نگاه کرد با خودش گفت پدرش معتاد و قاشق فروش بوده. چاقو کشی هم کرده. مثل طیب. به یاد محرم افتاد. دوست داشت دوباره آن پیرمرد دوره‌گرد را که پرده‌ای بر دیوار آویزان می‌کند و عکس تمام قاتلین حسین و خانواده‌اش را که به دستور مختار از آنها انتقام گرفته می‌شود را ببیند. دوست داشت یک بار صحنه‌ای از چاقوکشی و انتقام کشی را ببیند. وقتی در و همسایه‌ها گوسفندی را قربانی می‌کردند نگاه کرده بود. سربریدن گوسفند یا مرغی را دیده بود. وقتی خون از گلوی آنها فوران می‌زد، از فوران خون لذت می‌برد. اما وقتی شروع می‌کردند به دست و پا یا پر و بال زدن ناراحت می‌شد. فکر می‌کرد اگر آنها را زیر دست و پای خود نگه دارد، دوباره بلند می‌شوند و راه می‌روند. از قصاب که حیوانها را محکم نگاه می‌داشت تا تکان نخورد بدش می‌آمد. یک بار بی‌اراده گفت شاید سرش دوباره به تنش بچسبه. حسین در رویای انتقام خون، فریاد، گرسنگی، بیپدری، فقر، بدون کلامی به نان خوردن مشغول بود. به علی نگاه کرد و پرسید کی سرش دوباره به تنش بچسبه؟ علی متوجه شد که صدایش را حسین شنیده است و گفت وقتی سر گوسفند رو میبرن قصاب اونو صفر نگه میداره تا همه خوناش بره. اینقدر روش میشینه که دیگه حرکت نکنه. همه وامیستن تا جون کندنش رو ببینن. بعد قصاب با کمک اونا گوسفندو که هنوز کمی حرکت داره آویزون میکنه. پوستشو میکنه. شکمشو باز میکنه. همه وامیستن تا کار قصاب تمام شه. منتظر میشینن تا گوسفندو تیکه پاره کنه. شاید یه تیکه گوش بگیرن. خیلی خوشحال میشن. فکر نمیکنن اون گوسفنده تا همین چند دقیقه پیش بعبع میکرده. راستی چرا وقتی مصطفی چاقو خورد سعی نکرد بلند شه؟ کسی که اونو نگه نداشته بود؟ حسین چیزی نگفت. سکوت کرد. به سگ‌ها نزدیک شده بودند. پیرمردی که از کنارشان درگذر بود با دیدن نان زیر بغل حسین طلب تکه نانی کرد. حسین گفت این نونا اسم سگ خورده. حرومه. مرد بدون توجه به حرفای حسین گفت گرسنمه، کمی نون بده به من. حسین تکه‌ای نان به او داد و با سرعت به سمت سگ‌ها رفتند. هنوز در فکر گوسفند و مصطفی بودند. سکوت برقرار بود. هر دو در پی پاسخ بودند. نمیدانستند چرا مصطفی بعد از چاقو خوردن از جای بلند نشده. فقط میدانستند او مرده. باید شسته شود، کفنپوش شود، آخوند بیاید برایش دعا بخواند. جمعی بیایند و گریه کنند. زیر تابوت را بگیرند و الله اکبر بگویند. قبرکن او را داخل قبر قرار دهد و خاک بر او بریزد. علی یکباره با لکنت گفت اگه با کفن شب بیاد در خونتون چی کار میکنی؟ حسین همیشه در کابوس همین لحظه رو دیده بود. بیشتر اوقات تا نیمه های شب بیدار میماند و به گونی در کلبه که گاهم با بادی ملایم تکان میخورد نگاه میکرد. سرش را زیر لحاف نگاه میداشت و دستایش را پنهان میکرد. برای فرار از کابوس زیر لحاف امن‌ترین مکان بود. او با ترسی نهفته گفت ننم همینو میگه. شبا تا نیمه شب بیدار میمونه. مواظب منه. دعا میخونه ولی تا حالا که نیومده. ننم میگه وقتی میخوان آدمو خاک کنن یه سنگ میذارن بالای سرش. میگه وقتی مردم قبر رو ترک میکنن یک بار مرده زنده میشه. میخواد بلند شه از قبر بیاد بیرون. بیاد دنبالشون.
ولی سرش میخوره به اون سنگه دوباره میمیره. علی به شدت ترسیده بود و گفت ولی مصطفی نمیتونه بلند شه چون 4 تا چاقو خورده. بعد سکوت بود. صدای سگ‌ها سکوت را شکست. سگ‌های گرسنه به سویشان آمدند. آنها برای هر کدام تکنانی به دوردست‌ها پرتاب کردند و هر سگی که به تکنان می‌رسید آن را می‌بلعید. برخی به دیگران زورگویی می‌کردند. مقدار نان کم بود. سعی کردند به هر یک تکه‌ای بدهند. زمان با صحبت در مورد سگ‌ها گذشت. در آخر هر دو با کله‌ای پر از سوال بدون کلامی به خانه رفتند. در اوایل مهاجرت به تهران علی فکر میکرد چون پدرش زمانی صاحب مال و منالی بوده به خانواده‌های فقیر تعلق ندارد. اما بعد از اینکه در تهران با مردم کوچه و مدرسه آشنا شد متوجه گردید او نیز به اکثریت مردمی تعلق دارد که در فقر زندگی میکنند. در مدرسه همیشه به سر و وضع علی ایراد میگرفتند و مسخرش میکردند. او با آنها درگیر میشد، کارشان به زد و خورد میکشید. کمتر روزی بود که بدون درگیری با بچه‌ها به دفتر مدرسه فراخوانده نشود. همین مسائل موجب میشد به عنوان کودک نارام تنبیه شود. علی در آخر سال تحصیلی با بیمیلی در صف طویل کلاس سومی‌ها به انتظار دریافت کارنامه ایستاده بود. تیغ آفتاب خرداد ماه سرهای تراشیده کودکان را داغ کرده بود. ناظم مدرسه زیر سایه سرگردان پرچم سرنگ که سایه‌اش فقط او را حفظ می‌کرد و با شیر و شمشیرش شاگردها را می‌ترسانید، ایستاده و نام کودکان را یکی پس از دیگری می‌خواند. کارنامه آنها را توضیح می‌کرد. با صدای بلند شاگردانی که نمرات خوبی دریافت کرده بودند را تشویق و کسان دیگری که نمرات کمتری داشتند را سرزنش و به آنها گوشزد می‌کرد که در سال آینده سعی نمایند نمره بهتری دریافت کنند. شاگردها پس از دریافت کارنامه دوباره سر جای خود باز می‌گشتند و تا پایان توزیع کارنامه باید داخل صف می‌ایستادند. وقتی او نام علی را خواند، پسرها شروع به پچ‌پچ کردند. علی بدون توجه به آنها بدون عجله از صف خارج شد. به سمت او رفت. ناظم با پوزخندی گفت: تن لشتو تکون بده. راه رفتنت هم مثل درس خوندنته؟ 100 بار بهت گفتم یقه این و اونو نگیر. مثل آدم بشین درستو بخون. حالا کارنامه ردی تو بگیر تا حالت جا بیاد. پوزخند ناظم و گفتن جمله حالت جا بیاد موجب شد صف دانش آموزان از خنده چون بمب منفجر شود. هر یک از آنان متلکی بار علی کردند. علی شرمگینانه نگاهی به ناظم که هنوز لبخند تمسخرآمیزی بر لب داشت و بچه‌ها که منتظر عکس‌العمل او بودند کرد. سر به زیر انداخت و آرام گفت: چرا مثل سگ زوزه میکشی؟ ناظم ضربه دیگر بر کتف او وارد کرد. او به سرعت داخل صف شد. قیافه‌اش چنین نشان میداد که هیچ چیز او را ناراحت نمی‌کند. اما برخلاف ظاهرش او به شدت ناراحت بود. نمی‌خواست ناراحتی خود را به دیگران نشان دهد. او 2 سال قبل هم مردود شده بود. آن زمان مثل همه همکلاسی‌هایش کارنامه کلاس دوم را دریافت کرد. نمی‌دانست رد است یا قبول. کارنامه را بدون اینکه چروک کند و یا کثیف نماید با احتیاط به خانه برد. مادرش مشغول نظافت خانه بود. علی با خوشحالی نزد مادرش رفت و کارنامه را به او نشان داد. عزت سواد خواندن و نوشتن نداشت، اما به خاطر تجربهش می توانست نمره ها را بخواند و می دانست که اگر معدلی کمتر از 10 باشد مردود است. با دیدن معدل 8 در پایین کارنامه بدون اینکه به او چیزی بگوید به باغ رفت. حسن در میان انگورها باغبانی می کرد. علی منتظر بود تا ببیند بالاخره نتیجه عکس‌العمل پدر و مادرش به کارنامه‌اش چه می باشد. عزت کارنامه را به دست حسن داد. حسن نگاهی به کارنامه کرد و زیر لب به عزت چیزی گفت. بعد با هم صحبتی کردند که علی آن را از دور نمی توانست بشنود. عزت دوباره نزد علی آمد و گفت: بریم تو طویله. با گوساله ها بازی کنیم. علی از اینکه مادرش او را به طویله می برد تا با گوساله ها بازی کند خوشحال شد. دنبالش به راه افتاد. گاو با گوساله‌اش مشغول نگاه کردن به آنها شدند. گاو بوبو کرد. علی ادایش را درآورد. دستی به سر و گوش گوساله کشید و گفت: ها، چی میخوای؟ شیر نخوردی؟ بیا کاه بخور. علی مشغول صحبت با گوساله بود. پدرش وارد طویله شد. مادرش بدون اینکه نشان بدهد از دست علی عصبانی و ناراحت است با مهربانی به او گفت: دراز بکش رو زمین.
علی تعجب کرد. مادرش هیچ وقت با او بازی نکرده بود. با خنده و شوخی کف طویل دراز کشید. علی کنجکاو بود نوع بازی را بشناسد. وقتی علی دراز کشید، عزت دو پای خود را در اطراف پهلوهای علی گذاشت. چهارزانو نشست، پاهای علی را میان دو لنگ خود در هوا نگاه داشت. در این لحظه حسن که تا آن موقع مشغول پر کردن توبره گاو بود، هر دو پای علی را با طناب به تخته‌ای بست. وقتی پایش را به تخته بستند، به یاد فلک‌های مدرسه افتاد. تصمیم گرفت تقلا کند تا شاید خود را نجات دهد. وقتی تقلا برای نجات خود را شروع کرد که دیگر اسیر و دربند شده بود. تقلایش دیگر سودی نداشت. علی به مادرش امیدهای فراوانی داشت. هر زمان که مادرش زیر ضربات پدرش فریاد میزد، خود را میان آن دو میانداخت و چون سپری در مقابل ضربات پدرش قرار میگرفت. از این رو هرگز فکر نمیکرد مادرش نه تنها از او دفاع نمیکند، بلکه در فلک کردنش همکاری هم میکند. علی از پدرش انتظار نداشت. این بار اول نبود که زیر تنبیه پدرش ناله و گریه میکرد. پدرش به او تفهیم کرده بود چون موهای سرش سیاه می باشد به نسل عرب‌ها تعلق دارد. او گفته بود که آنها وحشیانه به ایران حمله کردند و دمار از مردم ایران درآوردند. علی به یاد آورد که پدرش گفته بود تمامی بدبختی مردم ایران محصول حمله عرب به ایران و سیدها می باشد. آنها حکومت ساسانی را سرنگون کردند. رنگ پوست تیره، رنگ موی سیاه و کوتاهی قد ما محصول نژاد عربند. برای علی روشن بود پوست تیره تر از دیگر خواهر برادرهایش، موی سیاه و خصوصا اینکه عزت سید بود دلایل کافی بر عرب بودنش هستند. همین علامت‌ها اینها کافی بودند تا پدرش انتقامی زهراگین از نژاد عرب بگیرد. همه این تخیلات و وقایع اینچنین در ذهن علی شناور بودند. به یاد آورد پدرش یک بار به برادر بزرگش گفته بود مرد ایرانی باید مثل رضا شاه باشه. رضا شاه به هر کی نگاه میکرد میرفت خودشو میکش. همین نگاه و نادر شاه هم داشت. چشماش پر جذبه بود. هیچ کسو نمیکشت. نگاهش میکرد. او خودشو میکشت. این عرب‌ها نسل ایرانی رو خراب کردن. نژاد ایرانی موی بور داره، چش عسلی، گاهی هم آبی، مثل نژاد آلمانی. آلمانی هم ایرانی هنا. تو بچه‌های من اونا که موشون سیاه عربن، اونا که موشون بوره ایرانی هن. علی ضمن دریافت ضربات چوب بر کف پای خود شروع به جیغ و گریه کرد. در این حال به یاد فلک شدنهایش در مدرسه افتاد. ناظم مدرسه هر از چندگاهی بدون دلیل بعد از پایان سرود شاهنشاهی و خواندن قرآن و بالا رفتن پرچم سرنگ او را فرا می‌خواند جلوی شاگردان مدرسه و عبرت آنها فلک می‌کرد. وقتی علی را صدا می‌کرد، او باید خودش می‌رفت تا فراش مدرسه پاهایش را به وسیله تخته فلک بالا بگیرد تا ناظم 4 ضرب چوب بر کف پاهایش وارد کند. اگر داوطلبانه نمی رفت، فراش مدرسه به سوی او می آمد و او را از صف خارج و تا زیر پرچم سرنگ می کشاند. در آنجا تخت فلک را به پاهایش می بست. علی ترجیح می داد خودش داوطلبانه برود و روی زمین دراز بکشد. یک روز به دلیل درد کف پاهایش نمی توانست درست راه برود. مادرش از او پرسید باز چی کار کردی که داری می لنگی؟ علی هیچگاه از فلک شدن خود توسط ناظم مدرسه با مادرش صحبت نکرده بود. فکر می‌کرد اگر به او بگوید حتما او هم او را تنبیه خواهد کرد. از این گذشته خیلی ها در مدرسه تنبیه می‌شدن و به پدر مادرشون نمی‌گفتن. اما لنگیدنش باعث شد تا مادرش از او سوال کند. علی جریان فلک شدن خود در مدرسه را برای مادرش تعریف کرد. عزت پوزخندی زد و نگاهی به کف پای علی که سرخ شده بود انداخت و گفت عیب نداره، خوب میشه. علی از لبخند مادرش کمی ناراحت شد و پرسید مامان چرا میخندی؟ او ضمن اینکه شانه چوبی را به موهایش میکشید تا وز آنها را صاف نماید گفت اون وقته که 13 سالم بود آقای گل محمدی میخواست منو بگیره. بعد فهمید منو دادم به آقات. خیلی ناراحت شد. حالا میخواد داغ دلیشو سر تو خالی کنه. علی زیر فلک مادر پدرش فریاد میزد و چهره آقا گل محمدی را به خاطر آورد. اگر تعداد ضربات او بیشتر از 5 عدد نبود،
اما تعداد ضربات این دو بر کف پایش از 5 تجاوز کرده بود. بر شدت فریادهایش افزود. نه کسی صدایش را میشنید، نه کسی به فریادش میرسید. او با به این سو آن سو بردن پاهایش سعی مینمود تا از گزند ضربات چوب در امان بماند، اما با تمام تلاشی که میکرد موفق نمیشد. بالا رفتن و پایین آمدن چوب را هرگز نمیتوانست ببیند. تنها از ضربات وارد آمده بر کف پاهایش میتوانست بداند که ضربه‌ای وارد آمده. علی که از تقلا و جیغ و داد نتیجه‌ای نگرفت، از مادرش تقاضای کمک کرد. وارد آمدن ضربه‌های پی در پی بر کف پای علی منجر شده بود تا آثار سرخی و کبودی بر آنها هویدا شود. مادرش یکباره به زبان آمد و گفت: بگو گو خوردم. علی هنوز نمیدانست برای چه او را کتک میزنند. با صدایی پر از التماس و غم‌آلود گفت: مامان گو خوردم، گو خوردم. عزت مجدد با پرخاش فریاد زد: بگو غلط کردم، بگو دیگه درس میخونم. علی با شنیدن این جمله به کارنامه‌اش فکر کرد. سعی کرده بود آن را همان گونه که دریافت کرده بود به خانه بیاورد و به مادرش بدهد. دردناک فریاد زد: مامان غلط کردم، دیگه درس میخونم، قول میدم، دیگه درس میخونم، قول میدم که درس بخونم. عزت قادر نبود پای علی را بالا نگاه دارد. با دیدن کف پایش دلش برایش سوخت. خطاب به حسن فریاد زد: بس دیگه. چوب فلک را رها ساخت. هر دو پای علی که بر اثر اصابت چوب سرخ و کبود شده بودند چون تکه استخوانی به زمین افتادند. حسن گویا از زدن خسته نشده بود. چوب را به حالت ضربه زدن نگاه داشت و در جستجوی جایی از بدن علی بالا و پایین می برد. عزت فریاد زد: میگم بس مرتی که بی همه چیز. علی با شنیدن صدای مادرش که میگفت بسه بسه خوشحال شد و در حالی که از درد به خود میپیچید و گریه میکرد سعی در رهایی پایش از بند فلک داشت. وقتی توانست طناب را از پای خود باز کند از مادرش خواست تا پای او را رها سازد. وقتی عزت مشغول باز کردن طناب بود آخرین ضربه چوب حسن آگاهانه و یا ناآگاهانه بر دست عزت اصابت نمود. عزت با خشمی فراوان فریاد زد: مرتی که عرق خور شراب خور، بس دیگه، کشتی اونو. حسن دیوانه‌وار مشغول یافتن جایی از اندام علی بود تا ضربه دیگر بر آن وارد نماید. وقتی موفق نشد با عصبانیت و خشونت گفت: همش تقصیر تو بیسواد بیشعوره، بچه رو گوه بار آوردی. عزت درد ضربه چوب به دستش آزارش میداد. پرخاشگرانه گفت: تقصیر منه یا تقصیر تو زنبازه؟ هیچ وقت فکر بچت نیستی، فقط میخوای بچه پس بندازی، دنبال زنای مردمی، پایین تنتو از همه چیز بیشتر دوست داری. حسن جملات همیشگی را برای تحقیرش تکرار کرد. از تو یکبیری بچه درست کنم؟ آخونزاده گدا، فکر کردی بابات امام جمعه است آدم خوبیه؟ همه میدونن که امام جمعه ها با خمس و زکات زندگی میکنن. کاری میکنم تا مثل بابات بری جلو مسجد چوب گدایی دستت بگیری. سیدا همه نسل عربن. فحاشی ها رو به اوج گرفته بودند. علی با گریه و درد فراوان بر کف پاهایش با کمک مادرش سینه‌خیز از میان معرکه از طویله بیرون رفت. خود را کشان از میان انگورها و راههای باغ به اتاق نشیمن رساند. متوجه شد خواهر کوچکترش از دور شاهد کتک خوردنش بوده. وقتی خود را به اتاق رسانید خواهرش به او نزدیک شد. به پاهایش نگاه کرد. با انگشت پاهای چرکش را لمس کرد. صورتش را بوسید. میخواست کمکش کند اما کاری از دستش بر نمی آمد. قطرات اشکی از چشمهایش جاری شد. صدای داد و هوار پدر و مادر می آمد. ترس از کتککاری آنها داشت. ترس داشت که نکند مادر پدرش بفهمند که برای علی دلسوزی کرده. تون اشکایش را پاک کرد و هراسان به باغ نگریست. علی بی‌اراده به موهای بور دنیا خیره شد. از ناله کردن ایستاد. دقیق‌تر به چشم و ابروی او نگاه کرد. بی اختیار درد را فراموش کرد. ایستاد. به سمت دیوار کاهگلی خانه‌ای که آینه کوچک بر آن آویخته بود رفت. چهره‌اش را درون آینه نگاه کرد. موها و ابروهای خود را برانداز کرد. به موهای بور و چشم میشی خواهرش نگاه کرد. هر دو زیبا بودند، هر دو صاف بودند، هر دو می درخشیدند.
درد کف پاها دوباره او را بر زمین نشاند. دراز کشید. صدای دنیا ندای مهربانی بود که او را آرامش میداد. حال 2 سال از آن واقعه میگذشت. دوباره رد شده بود. احساس کرد همین دیروز او را به فلک بستند. فکر کرد 2 سال گذشت. درد پایم خوب شد. اما چیزی عوض نشده. رنگ موهایم هنوز سیاهند. درس نمیخوانم. بازم رد شدم. هنوزم تو خونه دعواست. تازه فقیر هم شدیم. اون موقع کتک میخوردم. هنوزم کتک میخورم. اون موقع تو مدرسه منو اذیت نمی‌کردن. حالا اذیت میکنن. اینجا خوبیش اینه که دیگه اون باغ بزرگ نیست که هرچی داد بزنم کسی کمکم نکنه. تازه طویله هم نداریم که در طویله رو ببندن و کسی صدامو نشنوه. نه دیواری هست نه درختی. یه داد بزنم حاج خانوم میاد بالا. فکر نمی کنم اونو دیگه بتونن منو فلک کنن. اگه حاج خانوم نباشه بالاخره یکی میاد بالا. اونا منو فلک نمی کنن. حتما آقام میاد با کمربند منو میزنه. اونم نمیتونه زیاد بزنه. چون داد و بیداد میکنم یکی میاد کمک میکنه. بعد نگاهی به کارنامش کرد و اونو داخل کیف مدرسه چپوند. وقتی نزدیک خانه رسید از دیوار یخچال بالا رفت و کنار دیوار نشست. انگار همه ناراحتیاشو فراموش کرده بود. کیفشو کناری گذاشت و به اطراف نگاه کرد. دوباره به کیف نگاه کرد و برای اینکه اطمینان پیدا کنه که کارنامه داخل کیفه اونو بیرون آورد. دوباره با همون وضعیت داخل کیف چپوند. اشتهایی برای خوردن و نوشیدن نداشت. فکر کرد کسی در خونه منتظرش نیست و براش دلتنگی نمیکنه. پایان قسمت اول و پایان بخش 4. بخش 5 از کتاب مجموعه داستان حسین یخچالی نوشته رضا باقری تقدیمتون میشه. Abagaboo.com قسمت 2. کودکان کار. به دوردستای خیالش نگریست. به کیف مدرسه‌اش نگاهی دور انداخت و یکباره بلند شد. آن را با لگد به سوی پرتاب کرد و با خود گفت همه تقصیرها گردن همینه. بعد یاد زمستون افتاد. دولا شد و کیف را از روی زمین برداشت. داستان خرید کیف را به یاد آورد. در ذهن خود مرور کرد. با خود گفت اشتباه کردم. نباید تو رو لگدمال می‌کردم. قبلا چقدر دستام سرد میشد، یخ میبست، تو سرما کتابامو میبردم. از وقتی تو رو دارم دستام دیگه سرد نشدن. تازه قبل از تو وقتی بارون میومد دفتر کتابام خیس میشدن. اونای دیگه وقتی با من جنگ کیف میکردن کیفاشون قوی بودن. تو ولی زود دستت کن. خب یه چند روزی دسته نداشتی ولی بعد کفاش سر خونمون دسته رو دوباره چسبون. به هم گفت دیگه نباید جنگ کیفی بکنی. خب منم نکردم. کتاب و کیف و دفتر و کارنامه را از روی زمین جمع کرد. داخل آن گذاشت. مدتی کنار دیوار نشست. بلند شد و به این سو آن سو رفت. دورترها کودکانی مشغول بازی بودند. با دقت بیشتری نگاه کرد. حسین یخچالی هم آنجا بود. او هم علی را دیده بود. صدایش کرد و به سویش آمد. با خوشحالی گفت علی جیغیل مگه مدرسه نرفتی؟ علی با در هم رفتگی پاسخ داد چرا؟ از مدرسه اومده. قیافه و رفتار علی نشان میداد حوصله بازی و حرف زدن ندارد. اما حسین یخچالی با شیطنت او را هل داد و با خوشحالی شروع به فحش دادن به علی و جوک‌های خنده‌دار کرد. آنقدر سر به سر علی گذاشت و دلقک بازی و برجه برجه کرد تا او هم خندید. مثل حسین شروع به جست و خیز نمود. همه مشکلات حل شده بودند. نه به رفوزگیش فکر می‌کرد و نه به تنبیه احتمالی از سوی خانواده. آنقدر به هوا پریدند و بازی کردند که دیگر نوع حرکت برای هیچ کدامشان باقی نماند. در گوشه‌ای نشستند. حسین یخچالی گفت از مدرسه بیرونم کردن چون تو مدرسه بچه‌ها منو مسخره می‌کردن. همیشه دعوا بود. یه مش بچه‌کونی جلوی من ادا اطوار در می‌آوردن. منم نمیتونستم هیچی نگم. همیشه دعوا بود. یه بار زدم تو دماغ یه پسر فکلیه خون زد بیرون. ناظم 4 تا کشیده زد تو گوشم. گوشمو گرفت تا تو دفتر کشید. تو دفتر به من فحش خواهر و مادر داد. گفت دستاتو ببر بالا. روی یکی از پاهات وایسا. من همین جوری وایساده بودم. ناظم داشت پوشه ها رو زیر و رو میکرد.
پوشه منو پیدا کرد. رو جلدش یه مهر زد. اومد جلوم. دوباره فحش مادر داد. یکی هم زد تو گوشم. بعد بهم گفت دستاتو بیار پایین. زل زده بودم ببینم چی کار میکنه. پوشه رو زد زیر بغلم و گفت برو گم شو. دیگه هم اینجا پیدات نشه. رفتم خونه. ننم نبود. رو پوشه رو نگاه کردم. با مهر زده بود. اخراج شد. پوشه رو تا کردم گذاشتم لای کتابا. از فرداش دیگه نرفتم. هر روز در می اومدم بیرون و میرفتم تو خیابونا. گرسنه برمیگشتم خونه. یه روز ننم پرسید چرا کتاب نمیبری مدرسه؟ بعد فهمید. منم جریان رو تعریف کردم. پوشه رو برداشت رفت مدرسه. ناظم بهش گفت اخراجه. ننم ناراحت شد. هرچی داد و بیداد کرد فایده نداشت. رفت یه مدرسه دیگه. اونم قبول نکردن. دیگه کسی اسم منو ننوشت. تو مدرسه کسی منو دوست نداشت. بدنام بودم. با خیلی از پسرای همسن و سال خودم حتی بزرگتر دعوا و بزن کردم. خیلی هاشون ازم کتک خوردن. علی با تعجب گفت آره درسته. همین جوری هم تو مدرسه برای منه. هر کی به من چیزی بگه یا باید جوابشو ندم یا اینکه اگه جواب بدم تقصیرا میفته گردنم. خب منم نمیتونم چیزی نگم. حسین ادامه داد خب اونا منو مسخره میکنن. چی کار باید میکردم؟ وایسم نگاهشون کنم؟ دعوا که میشه وایسم کتک بخورم؟ نه این کارو نمیکنم. اگه اول بزنی بردی. کسی که مشت اولو بخوره باخته. کسی که وایس کتک بخوره خب معلومه که میبازه. تازه اگه کسی به کمک احتیاجاش میرفتم کمکش. این بده؟ نه فکر نمیکنم بد باشه. اونایی که یه بچه کوچیک رو میزنن بدکاری میکنن. خب من میرفتم کمک اون بچه کوچیکه. خلاصه اگه کسی به هم زور نگه خب منم ساکتم. به خاطر همین چیزا بود که از مدرسه بیرونم کردن. مادرم رفت ته بازار سلطانی یه مدرسه پیدا کرد. خواست اونجا اسممو بنویسه. گفتن جا نداری. حالا 1 سال هستش مدرسه نرفتم. جای اسممو نمینویسن. بعد نگاه کرد به علی تا متوجه بشه که او به حرفاش گوش میده یا نه. بی توجه به همه چیز ادامه داد. تازه کار کردن که بد نیست. میگن کار مال مرده. تو همین یخچال صغیرا خیلی از بچه‌ها کار میکنن. خیلی از 5 سالگی کار میکنن. برای ننهاشون کار میکنن. برای اینکه خرج خواهر و مادرشون رو در بیارن کار میکنن. بعضیا صبح تا شب باید تو کوره پس خونه کار کنن تا 2 تومن دستشون رو بگیره. همین محمد کچل رو میبینی؟ تو کوره پس خونه کار میکنه. بیشتر این پسرا که تو یخچال بازی میکنن کار میکنن. مدرسه نمیرن. همین علی درازه شاگرد طواف هستش. استاش مریض شده. اونم کار نداره. باید صبر کنه تا استاش خوب بشه. اونم که محمد کچله. اونهاش. میبینیش که؟ نه. کیو میگی؟ همون که کنج دیوار نشسته به ما نگاه میکنه. تو کوره آجرپزی کار میکنه. باهاش حرف زدم میگه کارش خوبه. ولی بدبخت خیلی کار میکنه. علی چند بار ممدو دیده بود. وقتی حسین در مورد ممد حرف میزد خیلی دوست داشت بدونه اون چی کار میکنه. به حسین گفت میرم ازش یه کمی سوال کنم ببینم چی کار میکنه. بعد بلند شد و رفت پیش ممد که در گوشه دیوار نشسته بود. همه از او دوری میکردن. گوشه‌گیر بود به خاطر سر کچلش. کسی با او بازی نمیکرد. موهای سرش رو از ته تارشیده بود. بر زخمهای سرش مواد سفید رنگ و در قسمتهای زرد رنگ مثل زردچوبه زده بود. رنگ صورتش پریده، صداش لرزان و به شدت خجالتی بود. وقتی با کسی صحبت میکرد در چشمه مخاطب نگاه نمیکرد. به جاهای نامعلومی در دوردست‌ها خیره میشد. علی پرسید چطوری؟ کم پیدایی؟ کجایی؟ چرا نمیای اینجاها؟ محمد با تعجب از اینکه علی با او صحبت میکند گفت سر کارم. کجا کار میکنی؟ محمد همانطور که چنباتمه زده بود به دیوار تکیه زد و با 2 تا دست زانوهایش رو گرفته و چانه‌اش رو روی آنها گذاشته بود. چشمای سیاهش به دوردست‌ها خیره بود. نگاهی سریع به علی انداخت و به سرعت به دوردست‌ها نگاه کرد. با لبخند تلخی گفت تو کوره پس خونه. چی کار میکنی اونجا؟ خب معلومه آجر میپزی. آجرپزی کار سختیه؟ آره کارم راحت نیست. زمینش خاک رسه. اول باید خاک از زمین بکنیم. با زمه ببریم بریزیم یه جایی که قبلش صاف کردیم. اونجا یک کپه خاک درست میکنیم.
بعد وقتی که زیاد شدن باید هرچی کلوخ هستش با بیل بزنیم خوردش کنیم تا همه خاک بشن. وسط اونو یک گودی درست میکنیم، آب میریزیم تو اون گودی، با بیل خاک و آب و قاطی میکنیم. اینقدر با بیل خاک میریزیم تو اون آبا تا دیگه آب نباشه. بعد حسابی آب و خاک و قاطی میکنیم. وقتی قاطی شد باید پا بذاریم تو گل. انقدر پا بزنیم که دیگه گلوله خاک نباشه. بعد با زمه ور میداریم و میبریم اون جایی که آفتابی هستش. یه چارگوش داریم که بهش میگیم قالب. اونو میذاریم رو زمین صاف. بعد با دست از گل ور میداریم تو اون چارگوش رو پر میکنیم. باید همه جای چارگوش پر از گل بشه. بعد گل رو تو چارگوش رو صاف میکنیم. چارگوش رو با گل ور میداریم و با سرعت برمیگردونیم. بعد چارگوش رو یواش ور میداریم یه جوری که خشتی که از چارگوش در میاد خراب نشه. روش رو نگاه میکنیم. اگه ناصاف باشه صافش میکنیم. باید قالب رو بذاریم کنار همون خشت. دوباره گل بریزیم توش. همینجوری باید کار کنیم. هی خشت بزنیم، هی خشت بزنیم تا حاج رضا خوشش بیاد. وگرنه باید بیشتر اونجا بمونیم و کار کنیم. چند نفرید؟ نهار چی میخورید؟ ما 5 نفریم. خوبیش اینه که همه همسنیم. تا ظهر باید کار کنیم. بعد حاج رضا که خیلی آدم دنیاداریه میاد کارا رو نگاه میکنه. اگه راضی باشه داد میزنه میگه نماز خوندید؟ انگار نمیدونه ما همش داشتیم کار میکردیم. داد میزنه برید نمازتون رو بخونید. طولش ندید. ما هم از خدا خواسته بلند میشیم. میریم دم پیت آب. وضو میگیریم، میریم توی جایی که سایه هستش وامیستیم. نماز میخونیم. یکم اگه طول بکشه حاج رضا داد میزنه اگه عمدن نمازو طول بدید پولی که میگیرید حرومه ها. ما هم تون نمازو میخونیم. بعد میریم سهمیه ناهارمونو میگیریم. یه تیکه نون، یه کمی پنیر. ازش میگیریم. یه کمی آب از کوزه میریزه برامون توی کاسه. باید یه جوری آبو بخوریم که به همه برسه. هنوز لقممون تموم نشده میگه زود باشید. آفتاب پرید. لقمه هنوز تو دهنمونه باید شروع کنیم به کار. دوباره خش میزنیم. یه روز با گل کار میکنیم. یه روز باید اونا که خوش شدن و یکی یکی جمع کنیم و مواظب باشیم که نشکنن. ببریم توی کوره و به ردیف بچینیم رو هم. باید درست بذاریم رو هم. حاج رضا هر کجا که خراب بشه میاد یکی میزنه تو سر ما. کاری نداره که کی خوب کار کرده یا کی خوب کار نکرده. هر کی دم دستش باشه یکی میخوره. همش هم فحش خواهر مادر میده. میگه خر اگه یه بار سرش به چارچوب طویله بخوره دفعه دوم سرشو میکشه پایین. شما کونگشادا کی میخواید آدم بشید؟ کی میخواید یاد بگیرید آجرا رو هم بذارید؟ اگه یه کمی یواش کار کنیم بازم فحش میده و میگه این پولی که بهتون میدم حرومتون باشه. اگه اینجوری کار کنید از فردا کسی دیگه رو میارم. ممد کلوخی رو که از روی زمین برداشته بود نگاه کرد و سعی نمود آن را با انگشتانش خورد و پودر کند و در این حال توضیح داد خب راست میگه تا یکی رو بیرون میکنه یکی دیگر رو میاره جاش. خب باید اونم پول در بیاره دیگه. چی بگم دیگه؟ کار دیگه. هرچی کار میکنی تموم نمیشه. تا ساعت 6 کار میکنیم. وقتی میرسم خونه ساعت 8 شبه. خب شبا کمی میخوابم. راضی هستم. همین که رو زمین دراز میکشم ننم یه چیزی میندازه روم خوابم میبره. صبح ننم بیدارم میکنه. تندی بلند میشم. میرم نماز میخونم. ننم میگه اگه نماز بخونی سختیات کم میشه. منم میخونم. بعد یه تیکه نون میده تا سر خیابون قیاسی میدوام. ننم میگه خب این خودش یه ورزشه. سر خیابون قیاسی یه جایی قایم میشم. واسه چی قایم میشی؟ درشکه چی منو نبینه. اگه ببینه میفهمه من وایسادم پشت درشکه سوار شم. وقتی که میخواد راه بیفته میرم پشتش سوار میشم. یارو شیره‌ایه نمیتونه بفهمه پشتش سوار شدم. ولی بعضی وقتا با تسمه پرت میکنه پشت کالسکه. تسمش خیلی درازه. مخصوصا همین کار درست کرده. سرش هم گره زده که هر جا بخوره بسوزه. اگه تو چشم آدم بخوره کور میشه. اگه نشه پشت درشکه رو بگیرم باید بدوم تا سر کار عرق از همه جام راه میفته. میرم از آبای بشکه که باش گل درست میکنیم میزنم تو سر و صورتم. استام خودش تو دفترش کار میکنه. اون دیر میاد ولی حساب کتاب همه چیزو داره. خب حقم داره.
اون به ما پول میده. ما هم باید کار کنیم. کسی که پول در میاره باید کار کنه. حالا چقدر پول میگیری؟ 2 تومن. خب ناهارم هم میده. ننم میگه خیلی خوبه. میگه کجا یه بچه 8 ساله میتونه روزی 2 تومن در بیاره؟ حاجی آدم متدینیه. والا به تو 2 تومن نمیدن. وقتی ننم اینجوری میگه خب خوشحال میشم. وقتی پولو میدم دستش انگاری دنیا رو بهش دادم. پدرت چی کار میکنه؟ خیلی وقت مرده. تو کار عملگی بود. از داربست افتاد پایین با کله خورد رو سنگ همونجا مرد. حالا ننم مونده با من. اگه کار نکنم ننم مجبور شوهر کنه. این برای من ننگه. همه میگن ببین یه پسر داره نتونسته ننش رو جمع کنه. ننم میگه عزت مردینه که بتونه ناموس خودش رو حفظ کنه. حالا از کار خسته نمیشی؟ نه، چرا خسته بشم؟ نگاه کن خستگی خوبه یه گشنگی. تازه هر روز صبح ننم میاد داد میزنه که نون از کجا بیارم بدم تا بخوری. توی اتاق کوچیک زندگی میکنیم که فقط جای خواب من و ننمه. همه اونایی که تو حیاط ما زندگی میکنن خونه کوچیک دارن. خوبیش اینه که ماهی 10 تومن بیشتر نمیدیم. ما گفتیم که شبا برق نمیخوایم. رادیو هم نداریم. یه مستراح میریم. اونم سعی میکنیم بیرون کارمونو بکنیم. برای اینکه صابخونه همیشه فحش میده. میگه باید بیشتر پول بدید. چاه پر میشه. ننم بهش گفته اصلا میدونی چیه؟ ما دیگه اینجا مستراح نمیریم. من خودمو نگه میدارم و میرم همینجا. صبح که میخوام برم سر کار میام تو همین یخچال خلوت هستش. یه کناری کارمو میکنم. ننم به من نمیگه کجا میره. ولی فکر کنم شبا بلند میشه یواشکی میره مستراح تو خونه. یا اینکه صبحای زود میاد توی یخچال یه جاهایی که خیلی خلوته کارشو میکنه. علی لباسای ژنده خود را با لباسای کهنه و کثیف محمد مقایسه کرد. با خودش فکر کرد روزی 2 تومن میگیره لباساش از من بدتره. حسین یخچالی داد زد کجایی علی؟ دارم با تو حرف میزنم. علی به خودش اومد. از کنار محمد بلند شد و به سوی حسین رفت و به او گفت امروز اصلا حوصله ندارم. کارنامه ردیمو گرفتم. دفعه قبل که رد شدم کلی کتک خوردم. حالا میترسم برم خونه دوباره منو کتک بزنن. حسین او را دلداری داد و گفت فوقش میشی مثل محمد کچل. میری سر کار. بعد با ناراحتی از هم جدا شدند و هر یک به سوی خانه خود رفت. علی اصلا تمایلی برای رفتن به خانه نداشت. به غروب آفتاب نگاه کرد. آفتاب هنوز از پشت ابرها سرک میکشید. رنگ‌های قرمز و ارغوانی‌اش جلوه‌ای زیبا به آسمان داده بود. لکه‌های سیاه در صدد بودند که تمامی پیکر بیرمق او را بپوشانند. اما او قادر بود از روزنه‌های بیشمار ابرها بر تاریکی چیره شود. در یخچال دیگر کودکی دیده نمی‌شد. تنها صدای 3 نفر قمارباز از گوشه‌ای می‌آمد. علی دوست داشت برود و از نزدیک بازی قاپ را نگاه کند. اما سایه‌های ترس بر او چیره شده بودند. فشار خستگی و تشنگی و گرسنگی در هوای گرم او را مجبور کرد با کیف کهنه به خانه برود. پدرش مثل همیشه در خانه نبود. مادرش که تمامی بعد از ظهر در انتظار علی نشسته بود با تشر از او پرسید کجا بودی تا این موقع شب؟ چرا الان اومدی خونه؟ بازم رفتی پیش اون پسرلاته؟ مهرداد برادر بزرگترش از بچه‌های مدرسه شنیده بود برادرش مردود شده. با لبخندی زیرکانه گفت رفوزه یه سر برو تو کوزه. علی منتظر کنایه برادرش نبود. به یاد حرف پدرش افتاد. گفته بود تو عرب هستی. بچه‌هایی که موی بور دارند ایرانی هستند. مثل برق به موی سر مهرداد نگاه کرد و گفت بدبخت تو که ایرانی هستی چرا کلاس 4 و 2 سال رد شدی؟ عزت حواسش به کارهای دیگری مشغول بود ولی با شنیدن کلمه رفوزه یک باره از کوره در رفت و از جا بلند شد و رفت به سمت علی. چشمهایش گرد شده بودند. با حالتی جنون‌آمیز و چهره‌ای خشمناک با صدای گریه مانندی به او تشر زد. با نشان دادن انگشت سبابه شروع به تهدید نمود و گفت رد شدی بدبخت؟ دوباره باید بری کلاس 3 بشینی؟ خجالت نمی‌کشی؟ کلاس 2 که رد شدی. این دفعه دیگه به جای بازی توی یخچال صغیره باید بری سر کار. سر تا سر تابستون باید بری سر کار. باید بری سر کار تا حالیت بشه که باید درس بخونی.
میخوای بشی مثل حسن کچل؟ منظورش شوهرش بود. بشی عرقخور و شرابخور؟ بدبخت بشی؟ علی منتظر عکس‌العمل شدیدتری از مادرش بود. وقتی او گفت باید بری سر کار خیالش راحت شد. پیروزمندانه به برادرش نگاه کرد. گویا در مسابقه پیروز شده باشد. با خود فکر کرد. دیدن با کتک نمیشه کاری کرد. حالا میخوان منو بفرستن سر کار. خب یه نونخورم کم. در همین فکر و خیال بود که مادرش به او نزدیک شد و در چشمایش خیره نگاه کرد و گفت برو بتمر تا فردا بریم برات یه کار پیدا کنم. او گرسنه و تشنه به سرعت به سوی توالت رفت و از آب تلمبه با بیمیلی نوشید. بر بالینی که مادرش روی زمین پهن کرده بود دراز کشید. دستش را بر روی پیشانی گذاشت. به سقف خانه که در تاریکی فرو رفته بود خیره شد. به محمد کچل فکر کرد. به حسین یخچالی و دیگران که با سختی زندگی می کردن. فکر کرد و با خود گفت همه مثل من هستن. اون طرف توی یخچالارونک‌ها چقدر بچه هست. هیچ کدوم مدرسه نمیرن. همش توی یخچالن. یا میرن سر کار. حتی بعضیا آب تلمبه هم ندارن. مثلا اون پیرزنه که بچه‌های کوچه رو جمع میکنه با خودش میبره تو بازار. میگن کفشاشونو در میاره. لباساشون اگه یک کمی سالم هستن از تنشون در میاره. لباس کهنه و پاره تنشون میکنه. مثل گله سگ میندازه جلو خودش. تازه یه ترکم تو دستش میگیره از پشت سرشون راه میره. تو بازار داد میزنه اینا یتیمن. اینا یسیرن. کمک کنید. این بچه ها همه یتیمن و یسیرن. کمک کنید. هر روز میره تو بازار سلطانی. حتما پول خوبی میگیره. نمیدونم ولی فکر نمی کنم به ننه بابای اونا چیزی بده. شایدم بده. هی میره جلو حجره ها. اون جایی که شلوغ هستن. خب ولی من میرم سر کار. بالاخره یه جوری کار پیدا میکنم. نه پیش محمد کچل نمیرم. مثل این که باید خیلی کار کنم. ولی 2 تومن خیلی خوبه. میشه باهاش خیلی چیزا خرید. من کفشم پاره است. ولی بالاخره یه کفش دارم. اگه مادرم بی سواد و بیکاره ولی ما رو دور هم جمع کرده. اینم خودش یه نعمتی ها. بعد به یاد نان و غذا افتاد و با خود گفت راستی اون پسره که هر روز یه نصف نون می آورد توی یخچال یه تیکه هم به من میداد امروز نیومد. کاش که امروز هم میومد. اگه میومد الان گشنه نمیخوابیدم. حتما قبول شده. یا رد شده. نه حتما رد شده. ننش گفته حق نداری بری یخچال. همه ننه ها اینجوری هن. ولی ننه حسین یخچالی اینجوری نیست. ولش کرده. هر کجا که میخواد میره. شاید فکر کرده حسین میتونه نون در بیاره. حتما خیلی چدن جمع کرده. همه چدنا رو فروخته. پلکاش میان هیاهوی بچه ها خوبی ها و بدی های آنها در هم آمیختند و چنان فرو رفتند که گویی در هم تنیده شده و دیگر کسی قادر به جدا کردنشان نیست. وقتی چشم بر هم گذاشت خواب دید. عروسکی با 3 چرخه کوکی بیسکویت بزرگی در دست دارد و از دیوار اتاق بالا می رود. علی چون دستش به اون نمی رسید پرواز کرد. به عروسک رسید و عروسک نیمی از بیسکویت خود را به او داد. عزت طبق عادت همیشگی نماز صبح را خواند. با افکاری در هم به راه و چاره‌ای جهت جستجوی کار و به دست آوردن درآمدی برای تأمین مخارج زندگی و کرایه خانه به دیوار اتاق تکیه داد. سماور را روشن کرد. آب که جوش آمد چایی سیاه را داخل قوری چینی که از چند جا بند خورده بود ریخت. برخاست و از خانه بیرون رفت. برای حسن نان سنگک خرید. بالای سر علی رفت و داد زد علی بلند شو ببینم. هنوز مزه بیسکویت رویایی در دهان علی بود که صدای مادرش را شنید. فراموش کرده بود که باید با مادرش دنبال کار برود. با تعجب پرسید کجا؟ بلند شو. چای سرد شد. نون و پنیرم هست. بخور بریم تا یه کاری برات پیدا کنم. علی غلطی زد تا باز هم در خواب رویایی فرو رود. اما جمله نان و پنیر او را به سرعت از رخت خواب بیرون کشید. هوای خنک صبحگاهی و صدای جیک جیک گنجشک‌ها که در اطراف مشغول رقص و شادی بودند با سر و صدای مردم در بیرون از خانه پیام‌آور تلاشی سخت برای زندگی بودند. دنیا با موهای بور کوتاه و صورتی گرد کنار علی نشسته و به حرکات علی نگاه می‌کرد. همین که علی با عجله از جا بلند شد گفت
اگه بری سر کار میتونی برای خودت کفش بخری. مدرسه بری، کتاب، دفترچه، یه شلوارم بخری. نگاه کن اون همسایمون 2 بچه داره میره سر کار، روزی 20 تومن کار میکنه. اگه بری سر کار برای منم میتونی یه چیزایی بخری. علی به حرفای دنیا گوش میداد ولی انگار که هیچ توجهی به اون ندارد. از پله‌ها پایین دوید و میانه راه به حرفای خواهرش فکر کرد. یک جفت کفش بخرم، یک لباس که دیگه بچه‌ها مسخرم نکنن. کتاب نو چقدر خوب میشه. به مستراح رفت و کنار حوض دست و رویش رو شست. با آستین خشک کرد. به سرعت بالا رفت و کنار سفره نشست و شروع به خوردن صبحانه کرد. دنیا، اگه کار کنی میتونی کفش بخری یا؟ علی احساس بزرگی کرد. با لبخندی به خواهرش گفت آره میرم سر کار. باید کار کنم. پول جمع میکنم. بعد میریم خرید. رویای بهتر زندگی کردن و ناامیدی از پدر، فقر در نداشتن کفش و لباس، دنیا را به یال و کوپال نحیف علی بسته بود. علی دیگر خیلی قوی و پرتوان بود. همه چیز در دستان علی دیده میشد. دفتر، کتاب، لباس، کفش نو. علی همه چیز داشت. فقط باید از خانه بیرون میرفت و آنها را با خود به خانه میآورد. علی مفهوم داشتن کتاب و دفتر نو را میدانست. یاد دفترهای همکلاسی‌اش افتاد که موجب تحقیرش شده بودند. با خود فکر کرد ای کاش حداقل دفتر نو بهم میداد. نگاهی به خواهرش انداخت و گفت بدبخت فکر می‌کرد من گدا هستم. نمره پارسالش هم توی دفترش گذاشته بود. تا هر وقت من نگاه کنم ناراحت بشم. منم جلوی چشم خودش نمرش رو کندم پاره کردم. فکر کنم ناراحت شد ولی به جهنم. حالا میرم سر کار 100 تا از اون دفتر رو میخرم. دنیا متوجه حرف برادرش نشد و با شرمندگی گفت میتونی برای منم دفتر بخری؟ آهان اون مبصرتون رو میگی؟ حتما ننه باباش پول دارن. آره یه خودنویس لامی آورده بود. از اون خودنویسه که بالاش پیچ داره. میشه با جوهر پرش کرد. هی از جیبش در می آورد. من نگاه میکردم. میخواستم از دستش بگیرم بندازم زیر پام. خوردش کنم. هی جلوی خودم میگرفتم. حالا برام میخری؟ بعد با لبخند گفت زود باش دیر میشه. علی لقمه آخر را با زور به دهان چپاند و برخاست. عزت خود را از قبل آماده و پایین در انتظار علی ایستاده بود. با کمی آرامش داد زد علی تموم شد؟ خوردی؟ بدو. الان آفتاب میکشه خودشو تو حیاط. لنگ ظهر میشه. دیگه کسی تو رو ور نمیداره. حاج خانوم سر از اتاق بیرون آورد و گفت من از دیشب دارم براش دعا میخونم. علی به سرعت کفش‌های لاستیکی سیاه را به پا کرد و از پله‌ها پایین دوید. دنیا هم دنبال او دوید و چند بار گفت علی مواظب خودت باش. پول گرفتی محکم بگیر تو دستت گم نشه. حاج خانم گفت دست علی به همراهت. عزت چادر سفید گلدارش را به سر انداخت. موهای سیاه و پرپشتش از زیر آن بیرون بود. دست راستش را از زیر چادر بیرون انداخته و جلوتر از علی حرکت کرد. پس از طی کوچه به نبش خیابان رسید. درست در نبش کوچه مغازه یخفروشی سید باقر قرار داشت. سید باقر با چهره لاغر، پیکری در هم کوفته، خمیده، موهای سر و صورتش را از ته تراشیده بود. هر از چندگاهی سلمانی دورگرد نزد او می آمد و او سر و صورتش را به دست او می سپرد. لباسهایش همان لباسهایی بود که علی چند هفته پیش و پیشترها بر تن او دیده بود. هیچگاه آنها را نه می شست و نه عوض می کرد. حدوداً 70 ساله به نظر می رسید. لاغری و بلندی قدش موجب شده بود که بچه‌های محل او را سید باقر جوجو صدا کنند. چندین بار علی هم در کنار آنها وی را با همین نام صدا کرده بود. عزت به علی گفت بریم از سید باقر بپرسیم ببینیم شاگرد میخواد یا نه. علی چند روز پیش را به خاطر آورد که پدرش 1 ریالی به او داد تا از سید باقر یخ بخرد. علی 1 ریالی را به او داد و از او طلب یخ کرد. سید باقر 1 قطعه یخ به او داد. علی نگاهی به یخ کرد و گفت سید باقر این تا خونه برسم همش آب میشه. سید باقر با اخم تکه یخ دیگری را که نمیتوانست بفروشد به او داد. علی نه آنچنان راضی به خانه بازگشت.
مواقعی که او همراه با دیگران صدباغر را مورد تمسخر قرار داده بود بیشتر موجب میشد که تردید نماید و وارد مغازه شود. اما تا علی بخواهد فکر کند که آیا داخل مغازه شود یا نه، عزت علی را داخل مغازه برد. مغازه بیشتر شبیه گاراژ بود. کرکره مغازه توسط تیرکی در کنار چارچوبه درگاهی بالا نگاه داشته شده بود. بوی گند نا، تریاک سوخته و ادرار از زمین خاکی و نمناک مغازه به مشام می رسید. لوازم مختلفی مثل ماهیتابه و قابلمه‌های سیاه از جنس روی، کاسه مشکاتی دسته‌دار از دیوار مغازه آویزان بودند. دیوارها سیاه بودند. سقف مغازه با حصیرها و شاخه درخت بر روی تیرک‌ها پوشیده شده بود. در گوشه مغازه بشکه آب قرار داشت که رویش با تخته‌ای پوشانده شده بود. وجود یک یغلبی بر روی تخته نشان می‌داد که صیدباغر مایحتاج خود را از آن تأمین می‌کند. در پشت بشکه تکه‌ای حلبی از جنس کرکره مغازه حائلی شده بود بین رختخواب و لحاف مندرس او با مغازه. هر کس وارد مغازه میشد میتوانست گوشه‌ای از آن را ببیند و متوجه شود که او شبها در همین مکان بیتوته می‌کند. با کمی دقت وجود منقل، مقدار زغال و انبر و بادبزن حصیری را میشد در آنجا مشاهده کرد. از وافور خبری نبود، گویا بساط مربوطه را در جای امن‌تر پنهان کرده بود. صیدباغر تا آنها را دید، علی را به خاطر آورد و گفت: یخ نداری؟ دارم میرم یخ بیارم. عزت چادرش را روی شانه‌ها رها ساخته، موهایش کاملا آزاد بودند، با صدای آرامی گفت: صیدباغر سلام. صیدباغر با دیدن موی افشان عزت کمی حالی به حالی شد و با لکنت گفت: سلام آبجی. هنوز یخ نیومده. عزت لبخند ملیحی به صیدباغر تحویل داد و گفت: نه صیدباغر، ما یخ نمیخوایم. این پسر من هستش. صیدباغر نگاه بی‌اعتنایی به علی کرد. عزت با قیافه‌ای مهربان و ملتمسانه ادامه داد: علی خیلی زرنگه، همه کار میکنه. زمین جارو میکنه، داد میزنه، آب میپاشه، خلاصه میتونه خیلی بهت کمک کنه. صیدباغر با دهان بیدندان و ابروهای ژولیده و بلند که روی چشمهایش دویده بود نگاهی دوباره به علی کرد و گفت: همشیره، حرف شما رو چشم، ولی من درآمدی ندارم. عزت از رو نرفت و با لبخند دیگری گفت: ولی حداقل میتونی کمتر کار کنی. صیدباغر که قر و قمیش عزت رو دید کمی کوتاه اومد و دوباره به علی نگاه کرد و گفت: پسر، این خر منه. با اشاره به خرش که در کنار دیوار دکان مشغول کاه جویدن بود گفت: من هر روز سوارش میشم. میرم یخچال یخ میارم اینجا میفروشم. یه بار با خودم میبرمت، باید یاد بگیری. زبون بسته راه رو خودش میدونه. تو فقط موقع رفتن سوارش میشی. هیچ کاری نمی کنی. اون میره تا خود یخچال. راهو بلده. علی که با شرم کودکانه‌ای به صیدباغر نگاه میکرد بی اختیار به یاد معلم ریاضیش افتاد. او هم صورتی کشیده ولی قدی کوتاه‌تر از صیدباغر داشت. وقتی به علی نگاه میکرد علی پوزخند میزد. از علی میپرسید: چیز خنده‌داری دیدی؟ علی میگفت: نه به ابوالفضل. معلم گوش او را میگرفت و میپرسید: پس به عمت میخندی؟ علی وقتی او را میدید نمیتوانست جلوی خنده خود را بگیرد. همیشه معلم گوش او را میگرفت و همون پاسخ را از علی میشنید. یک بار یکی از بچه‌ها علت خنده علی را از او پرسید. علی در پاسخ گفت: آخه مثل نیقلیون میمونه. به سرعت نام نیقلیون بین همه شاگردهای کلاس پخش شد. از آن روز آن معلم نیقلیون نامیده شد. هر موقع هر کسی نام نیقلیون را می آورد، همه شروع می کردن به خندیدن. معلم مربوطه روزی متوجه شد که علی این نام را برایش انتخاب کرده. این مسئله یکی از بزرگترین مشکلات علی شده بود. به همین جهت تنبیه شد. نمره اخلاق او موجب گردید در دیگر درس‌هایش نیز نمرات خرابی دریافت کند. وقتی صیدباغر در مورد خر صحبت می‌کرد، علی در عالم هبروت بود. دلیل ردی هم مبصر کلاس بود. میخواست بگه آدم دلسوزیه. بدون اینکه به من بگه برام 12 قرون از بچه‌ها جمع کرده بود تا بتونم جوراب بخرم. خب منم خجالت میکشیدم با اون پول جوراب بخرم.
وقتی جورابا رو پا میکردم همه پچ پچ میکردن. خودم میدونستم چرا پچ پچ میکنن. دوست نداشتم جلو بچه‌ها برم سر کلاس. تازه پولو به من هم نداد. داد به معلم. معلمم هم با افتخار اسم اونو تو کلاس خوند. بعد به بچه‌ها گفت برای مبصر دست بزنید. همه برای مبصر دست زدن. کارش خوب بود ولی من چه گناهی کرده بودم؟ نمیخواستم جلو بچه‌ها کیک بشم. دوست نداشتم یکی به جورابام نگاه کنه یا یکی به دفترام نگاه کنه. اونم دفتره سال قبل اونو. این برام شده بود ناراحتی. هر وقت مبصر رو میدیدم انگار دشمنم رو میدیدم. خب معلوم بود منم باش لجبازی میکردم، اذیتش میکردم. اول چیزی نگفت. وقتی چیزی نمیگفت خیلی حرصم در میومد. نمیدونستم همکلاسیام از این کارا خوششون نمیاد. این حرفا حالیم نبود. فقط به این فکر میکردم که از اون بدم میاد. بچه‌ها میگفتن این که این همه به تو خوبی کرده چرا اذیتش میکنی؟ فکر میکردم اونا هم پشت مبصر رو دارن. آخرش کار به کتک کاری کشید. همه گفتن من لاتم. هیچ کسی ازم خوشش نمیومد. میخواستم بهشون بگم اگه درسم خوب نیست ولی میتونم کارای خیلی سختی بکنم. کارایی که کلاس ششمی هم نمیتونم بکنن. به یاد شیرین کاری های افتاد که او با آنها میخواست تا خود را مطرح کند که در اکثر مواقع موجب میشد خودش را زخمی نماید. سید باقر تمامی رمز و رموز سوار شدن به خر و هدایت آن را از خرید یخ گرفته تا وظایفی را که او در مغازه باید انجام دهد را توضیح داده بود. در آخر با ناباوری به اینکه آیا علی اصلا میتواند این کار را انجام دهد گفت خب اگه خوب کار کنه روزی 1 تومان میگیره. حالا داد بزن. داد زدن رو که خوب بلدی. اینجوری داد بزن. بعد با دهان بیدندان فریاد زد یخ بلوری داریم. دلتو حال میاره. به علی گفت حالا بیا اینجا داد بزن ببینم بلدی. علی گفت آخه یخ نیست. سید باقر گفت کور که نیستم. باید تمرین کنی. انگاری که یخ هست. علی نگاهی به مردم انداخت که از پیاده رو میگذشتند و با تمام قدرت فریاد زد یخ بلوری داریم. دلت رو جا میاره. خب حالا برو فردا ساعت 10 بیا. اگه این کارو کنی و جلوی مغازه رو آب و جارو کنی روزی 1 تومان بهت میدم. عزت کمی قرشمه اومد و به سید باقر گفت سید باقر حالا اولش 1 تومن خوبه ولی بعد زیاد میشه مگه نه؟ سید باقر نگاهی به موهای عزت کرد و انگار خجالت بکشه که به سینه‌های برقلمبیده او نگاه کنه سرشو پایین انداخت و گفت خب آبجی باید چند روز کار کنه. بعد از دقایقی علی و عزت با خوشحالی به سوی خانه رفتند. پایان بخش 5. بخش 6 از کتاب مجموعه داستانی حسین یخچالی نوشته رضا باقری تقدیمتون میشه. avogebook.com خب آبجی باسی چند روزی اینجا کار کنه. بعد از دقایقی علی و عزت با خوشحالی به سوی خانه رفتند. علی سر از پا نمی شناخت. پولآور شده بود. آنچه را که آرزو می کرد می توانست به دست آورد. کفش بخرد، لباس و دفتر و کتاب بخرد. مدرسه برود و دیگر خجالت نکشد. چند بار برای دنیا تعریف کرد. چگونه برای یخ که وجود نداشت داد زده. بعد هر دو کرکر خندیدند. ذوق زده بودند. چشمهایشان به ستارگانی میماند که بر پشت بامهای موزاییکی میتابید. تا زیر تابش مهتاب و چراغ‌های گردسوز دور سفره رنگین بنشینند و از شوق مزه گس شراب سرخ و شنگولی پس از آن با هم بگویند و بخندند. شادی لحظه‌ای آنها در قیاس با آنان به مراتب واقعی تر بود. شادی که سخت به دست آمده باشد شادی واقعی است. چیز دیگری به همراه ندارد، نه دروغ و نه دزدی و نه هیچ چیز دیگری به همراه ندارد. فقط شادی و خنده بود. وقتی دیگر نخندیدند خاطر خنده‌هایشان برایشان ماند. از شوق یافتن کار نفهمیدند که چه ساعتی باید بخوابند و چه ساعتی باید از خواب بیدار شوند.
فردا ساعت 10 صبح علی به مغازه صدباغر رسید. صدباغر هم آماده بود که با خر حرکت کند. علی باید پیاده دنبال خر و صدباغر میرفت. چهارچشمی نگاه میکرد تا یاد بگیرد صدباغر چه میکند. او با پاشنه پاهایش به هر دو طرف خر میکوبید. پاچه‌های شلوار سیاه و گشاد صدباغر تا زیر زانوهایش بالا رفته بود. گیوه‌های سیاه و چرکین پاهای کبر بسته‌اش را بیشتر به نمایش گذاشته بود. هر از چندگاهی آنها را از سمت جلو بالا می‌برد تا گیوه‌هایش از پایش نیفتند. در این حال دوباره به شکم خر بی‌نوا می‌کوبید و به او نهیب می‌زد. برو سگ مصب، برو زبون نفهم، برو تو که یونجه تو خوردی. علی با خودش فکر کرد اگه این شیره‌ای هستش چرا انقدر زرنگه؟ فکر کنم 70 سال خیلی زیاده. یعنی من 60 سال دیگه میشم مثل این؟ علی گاهی میدوید و گاهی آهسته میرفت تا پس از 1 ساعت پیاده روی بالاخره به دروازه دولاب رسیدن. اینجا رو میبینی؟ از این میریم تو زیر زمین. باید از خر پیاده شی بری جلوش. نگاه کن، باید افسار خر رو اینجوری بگیری. دستت زیر دهنه خر باشه. خودت باید جلو بری. اون دنبالت میاد. یه کمی اینجا گوده. آب بارون تو زمستون اینجا یخ میبنده. همه یخا رو از جای دیگه میارن اینجا میریزن رو هم. جمع میشه. اون پایین توی زیرزمین بزرگ پر از یخه. همه اون زحمت‌ها رو میکشن که حالا بفروشن. اونجا که حاج آقا وایساده باید بری اونجا. بعد به علی گفت این یارو که داره میاد طرف ما مواجب بگیره حاجی هستش. میدونه که من چقدر یخ میخوام. میای پیش اون پول یخ و خودم به حاجی میدم. مردی قوی هیکل که لباس ژنده‌ای به تن داشت با کلنگی در دست به سوی آنها آمد. سید این کیه دیگه؟ نوکر از این بهتر پیدا نکردی؟ یه آدم بخوام بیارم برای چندرغازیه؟ دیگه باید خودم سرمو بذارم رو زمین بمیرم. اولاغ رو بیار اینجا. بعد شروع کرد به شکستن یخ. در تکه‌های بزرگ نزدیک به 15 کیلویی آنها رو روی قپان گذاشت. بیشتر از 150 کیلو بود. به سید باقر اشاره کرد و گفت کمی چربش کردم. سید باقر سکه‌ای به دست او داد و گفت پسر بجم کمک کن. یخ‌ها رو توی خورجین جا کنیم. این دوتا گونی از دو طرف خر باید آویزون بشه. بعد باید یخ‌ها رو بریزی توی این خورجینا. تو باید هر دو طرف رو یه اندازه یخ بریزی وگرنه حیوان زبون‌بسته نمیتونه اونا رو با خودش ببره. از یه طرف لیز میخوره همه از خورجین میافته پایین. اگه دستاتم یخ میکنه بهتره بمونی پیش مامانت. اگه میخوای کار کنی از این ادا اطفال رو نباید در بیاری. علی دستاشو یه بار دیگه ها کرد و یاد گرفته بود که باید به هم بسه تا گرم بشن. ولی انگار سرما درون استخوناش رفته بود. چاره ای نداشت جز این که ادامه بده. صدباغر دوباره داد زد پسر بجم، این که نمیشه کار. خواب رفتی؟ حواستو جمع کن. دیشب حتما تا ساعت 1 و 2 تو کوچه علاف بودی. بعد داد زد حاج رمزون یخ ما حاضر شد. این پسر یه خورده ناوارده. تازه از شهرستون اومده. چیزی حالیش نیست. فردا میفرستمش با خرم اینجا. خرم خودش میدونه که چطوری بیاد. این پسره باهاش میاد که کسی یخا رو بین راه ندزده. ولی از اون دهاتیای قویه. حاج رمزون نگاهی به علی کرد و به صدباغر گفت صدباغر تو این یه وجبی رو میگی قوی؟ خود دانی؟ صدباغر با نگاهی به علی به یاد موهای افشان عزت افتاد و در دل گفت چطور گول موهاشو خوردم؟ حالا که چی؟ فکر میکنی میاد یه دستی به سر و روم میکشه؟ نه بابا جنده از پول میخواد. یکی رو میخواد یه پول بده. خب اگه بچه زرنگی بود بد نبود که روزی 1 تومنم میدادم. دیگه این همه راهو نمی اومدم. ولش کن ببینم چی میشه. اگه فردا نتونه یکی میزنم در کونش بره. حالا ننش بیاد هی موهاشو به من نشون بده. بعد رو کرد به علی و گفت گوشات به من باشه. اونو ولش کن. سر گونیو بگیر لام از سب هر طرف باید حدوداً 75 کیلو یخ باشه. این ور سبکتره. باید یه کمی بذاریم روش. صدباغر یه تکه یخ چند کیلویی از طرف علی برداشت و گذاشت طرف خودش.
باید همیشه مواظب باشی لنگر نندازه. یه طرف پایین نره. اولش اگه یه کمی پایین باشه یواش یواش میره پایین. ترازو رو که دیدی یخا رو چجوری میکشم. سنگ 1 کیلو رو میذارم. باید به اندازه 1 کیلو هم یخ توی کفه دیگه بذارم. تا زمانی که 1 کیلو یخ نباشه کف سنگ ترازو یا بالاست یا پایینه. اینم همین جوریه. الان خوب شد. ببین دو طرفی ردیفه. باید بری از جلو نگاه کنی. با چشات میفهمی. اگه یه خورده راه رفتی دیدی یه طرف بالا 3 طرف پایین، اون طرفی که پایین هستش رو یه کمی بالا بکش. خودش دوباره درست میشه. بعد پول 5 تومن یخو پرداخت و به حاج رمضون دوباره سفارش علیو کرد. خر آماده برای بازگشت شده بود. صدباقر در بین راه شروع به تعریف از خاطرات دوران کودکیش کرد. از فردا باید از این مسخره بازی‌ها دست برداری. به کار فکر کن. این که چیزی نیست. وقتی بچه بودم وسط زمستون تو باغ پدر بزرگم مجبورم کردن چند ساعت تو برفا با یه زیر شلواری وایسم. گفته بودن تکون نخورم. دیگه داشتم یخ میبستم. ننم منو از پنجره آورد تو. شده بودم یه تیکه چوب خشک. یخ زده بودم. نگاه کن. این انگشتمو ببین. اینو بریدن. از اون روز به بعد انگشتم شروع کرد به درد کردن. اینقدر درد میکرد که نگو. از درد داشتم میمردم. چند روز بعدش حکیم باشی انگشتمو قطع کرد. حالا تو برای یه تیکه یخ عزا گرفتی. وقتی همسن و سال تو بودم هر روز پدرم منو صدا میکرد و با کف دستش میکوبید روشونم. وقتی از روشونم خاک بلند نمیشد یکی میزد تو سرم میگفت بدبخت تو هنوز مرد نشدی. چند سال بعدش که هیکار کردم دیگه یه خورده هیکل گرفته بودم. یه روز رفتم عملگی. باید یه انبار قدیمی رو با کلنگ خراب میکردم. اول سقف اونجا رو خراب کردم. بعد دیوارا رو. خاک همینجوری میریخت تو سرم. نه آبی بود و نه هیچی. تا ساعت 6 بعد از ظهر طول کشید. یعنی 12 ساعتی یک سره کار کردم. تا کارم تموم شد. میدونی چقدر به من داد؟ 2 قرون. خب اون موقع 2 قرون خوب بود. ولی از سر و صورتم خاک میبارید. عمدن خاکا رو از سر و روم پاک نکردم. رسیدم در خونه. پدرم اونجا دم در روی تیکه سنگ نشسته بود. تا منو دید با خوشحالی صدام کرد و گفت صدباقر بیا اینجا ببینم. دیگه نای راه رفتن نداشتم. منتظر بودم ببینم پدرم چی میگه. خب با یه خربار خاک اومده بودم در خونه. حالا دیگه انتظار نداشتم دوباره بهم بگه هنوز مرد نشدی. لب و لوچه پدرم از هم شکفته شده بود. فهمیدم چرا منو صدا میکنه. خب برا همین بود که وقتی کار تموم شد خودمو نتکونده بودم. آرزو داشتم فقط یه دفعه نزنه تو سرم. دوست داشتم یه بارم که شده بهم بگه آفرین تو یه مرد هستی. برای همین یک کلمه دلم کباب بود. اون روز از یه طرف از پدرم بدم میومد که چرا وقتی کار کرده باشم منو دوست داره. از یه طرف دیگه خوشحال بودم که دیگه پس گردنی نمیخورم. چون میدونستم اگه بزنه روشونم خاک از پشتم بلند میشه. رفتم جلو و سلام کردم. بیا جلوتر ببینم. ها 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 ها. مثل این که داری آدم میشی. بیا جلو کنار دستم که دستم بهت برسه. صدباقر حالا سوک خر رو در دست میفشرد و گاهی به خر قرولند میکرد. با لبان در هم رفته خود خطاب به خر میگفت را برو لام از سب هین لام از سب. بعد ادامه داد آره لبان پر خنده بود. میترسیدم بخندم بگه مگه دختر شدی؟ سعی کردم قیافه بگیرم. جلوی خنده یا گریم هم بگیرم. اگه گریه میکردم حتما یکی میزد تو گوشم. میگفت دیگه نشون دادی که مرد نیستی. تو لبام یه خنده مرده داشتم. بین خنده و گریه لبام نمیدونستن چی کار کنن. رفتم جلو دستش. یکی زد رو شونم. خاک از روی شونم بلند شد. همینجوری که خاک رو هوا بود انگاری دارم تو بهشت را میرم. تو گرد و خاکا داشتم شنا میکردم. گرد و خاکی که همه روز تو گلوم رفته بود منو آزار میداد. ولی این گرد و خاکو انگار پر از عطر کرده بودن. هوای خس و خالص بودن. هیچ وقت تو عمرم اونجوری خوشحال نبودم.
دلم میخواست هر چی خاک توی دنیاست بیان برن تو لباسم تا هر وقت پدرم رو شونم میزنه خاک بلند شه. پدرم با خوشحالی یکی زد رو شونم و گفت حالا میشه بهت گفت مرد. الان 13 سالته، موقع زن گرفتنته. اینو که گفت اصلا یه انقلاب شده بود. یهو شدم مرد. یه چیزی توی شلوارم تکون خورد. راستی تو چند سالته؟ من داره میشه 10 سالم. خب هنوز زوده برات. خلاصه رفتم مستراح و دودولم رو نگاه کردم. راک شده بود. مگه میشه با این وضعی که داشتم زن بگیرم؟ خب پدرم بود دیگه. فکر کردم حتما میتونم. آره، چون اون میگه میتونم زن بگیرم. از اون روز به بعد همه فکرم رفت برای زن گرفتن. حالا کی رو باید میگرفتم؟ چند روزی فکر این بودم که کیو بگیرم. هرچی دختر در و همسایه بودن نگاه میکردم. همشون سرشون رو برمیگردوندن یا اصلا نگاه نمیکردن. انگار این لامصب دست از سرم بر نمیداشت. تا یه دختر رو میدیدم، حالا هرچی دختر، زن، پیرزن، این لامصب راق میشد. من که اجازه نداشتم انتخاب کنم. یه روز وقتی رفتم تو هشتی، ننم صدام کرد. مزد کارم رو بهش دادم. ننم هر کجا میرفت میگفت الهی بمیرم براش. پسر قند و عسلم، حالا دیگه موقع زن گرفتنشه. گفت با دخترموت باید ازدواج کنی. گفتم اون که لیلی بازی هم بلد نیست. ننم گفت چیکار به لیلی بازیش داری؟ باید یه زنی بگیری که بتونی ادارش کنی. رو حرفت حرف نزنه. یهو رفتن دنبال دخترموم. پدرم با عموم حرف زد. انگار عقد ما رو تو آسمونا خونده بودن. نمیدونم کیو کجا، ولی یه باره به من زن دادن. اونم کیو؟ دختر عموم که 8 سالش بود. گفتن هنوز موقعش نرسیده که شما عروسی کنید. یه سالی ما رو هم عقد نگه داشتن. قبل از اون با هم بازی میکردیم. تو حیاط لیلی بازی میکردیم. یه قل و قل بازی میکردیم. گرگم به هوا بازی میکردیم. از وقتی که عقد شدیم یهو غیبش زد. هر وقت میرفتیم خونشون یا اونا میومدن خونه ما، یه نفر از فامیله ها هوای ما رو داشت که نکنه به هم نگاه کنیم. 1 سال بعد بالاخره عروسی مفصلی برامون گرفتن. کلی پول جمع شد. از پولا به ما چیزی ندادن. میگفتن شما بچه این. نمیدونین با پولا چی کار کنین. برا زن گرفتن مرد بودم. برا خرج کردن بچه. خلاصه ما شدیم زن و شوهر. تو همون اتاقی که ننه بابام میخوابیدن ما هم میخوابیدیم. همون شب اول فقط تونستم بکارتشو بردارم. چون زنمون میخواست مدرک داشته باشه که دخترش دست نخورده بوده. اونم تا خواستم کاری کنم عروس خانم جیغ زد و همه ریختن تو اتاق. دستمال بردن تا خونی رو که اصلا من ندیدم بردارن. مادرم میگفت فکر کنم با تیغ دست خودشو بریده. با اینکه میگفت خونه بکارت باید روشن‌تر باشه، ولی پارچه رو که نشون دادن خونش سیاه بود. از همونجا فهمیدم دارن سرمو کلاه میذارن. روزا باید میرفتم سر کار، شبا که میومدم خونه، اگه تو رخت خواب تکون میخوردم، صدای سرفه ننه یا آقام بلند میشد که یعنی از اون کارا نکنید، ما بیداریم. زن و شوهرایی بودیم که خودمون بچه بودیم. خلاصه چه درد سرت بدم. اگه من اونجوری کار نمیکردم، الان که این خر و این مغازه رو نداشتم. با زنم همیشه دعوا داشتم. میگفت باید برم پیش ننم. مادر زنم همش غر میزد و میگفت قرار بود یه اتاق کرایه کنی. دخترمو ببری تو خونه خودش. چی شد؟ الان چند سال زن گرفتی ارزه نداری یه اتاق کرایه کنی؟ تازه خونه جدید اساسم میخواست. جهیزیه زنم همش تو خونه ننم خرج شد. مادر زنم میگفت ما یه اتاق خالی داریم. بیاید اینجا. تا زمانی که نمیتونید اجاره ندید. ولی ننم میگفت نه، همینجا بمونید. نرید پیش مادر زنت. بدبخت میشی. زن ذلیل میشی. زنم وقتی 14 ساله شد عقلشو از دست داد. ازم جدا شد. گفت مهرم حلال و جونم آزاد. رفت که رفت. ازش خبر دارم. یه شوهر دیگه پیدا کرد. تو بازار سبزی حمالی میکرد. بچه‌هاش هم زن و بچه دار شدن. یکیشون مسافرکشه. اون یکی دیگه‌ش هم نمیدونم چی کار است. فکر کنم جای باباشو تو میدون سبزی گرفته. خودش هم مرد.
فکر کنم از قصه من دقمرگ شد. بعضی وقتا اونو میدیدم از جلوی مغازه رد میشه. دیگه اونجوری خودشو نمیپوشوند. ولی تا به من میرسید حسابی حجاب خودشو رعایت میکرد. میخواست بگه اگه من زن تو نیستم هنوز به خاطر تو حجاب دارم. ازم خجالت میکشید. خب یه زمانی با من خوابیده بود. من بکارتشو برداشته بودم. بایدم خجالت میکشید. خیلی بی‌حیا و پر رو بود. فهمیده بود که لیاقت منو نداشته، برا همینم بود که طلاق گرفت. پشت سر مرده که نمیشه حرف زد. ولی من اونو الان نمی کنم. حالا ببین، من الان همینم که دارم مال همون زمان است که کار میکردم. سرتو بنداز پایین کارتو بکن. به حرفای دیگرون گوش نده. هر کس میاد میگه اینجوری کن یا اونجوری کن. به حرفاشون گوش نده. اینجور آدما همشون پوز میدن. خودشون هیچی نیستن. افاده ها طبق طبق، سگا به دورش وق و بق. یکی میگه سدباغر شیره کشه، یکی میگه پیره، یکی میگه اگه جون داشت که برا خودش یه خونه دست و پا میکرد. از این حرفا مردم زیاد میزنن. خودت باش. از این گوش بشنو، از اون گوش در کن. هر جوری که فکر میکنی درسته همون کارو بکن. بین راه سدباغر پشت خر راه میرفت و با سوک بعضی مواقع به پشت او میزد. سوک را طوری میزد تا نوک تیزش پوست خر را زخمی نکند. علی فقط دیده بود با سوک به خر میزد. وقتی خر سوک را حس میکرد به سرعت خودش میافزود و تندتر راه میرفت. علی چارچشمی به خر و سدباغر نگاه میکرد. تمام امیدش به خر بود. شنیده بود خر نفهم است ولی الان متوجه شد آنقدر که میگفتند خر نفهم نیست. از کوچه پس کوچه ها گذشتند تا بالاخره به مغازه سدباغر رسیدند. آنجا یخها را روی یک تخته گذاشتند و خر را کنار دکان به یک چوب بستند. جلوی او کاه و آب گذاشتند. خر با ولع با صدای بلند ارعر میکرد و شروع به جویدن کرد. سدباغر گفت یالا پسر، الان یخ آب میشن. داد بزن، یخ بلوری داریم، بدو. علی شروع به داد زدن کرد. بدو که یخ بلوری داره تموم میشه. جیگرتو حال میاره. بدو. بالاخره یخها تمام شد. وسایل رو داخل دکان گذاشتند. ساعت 4 سدباغر به علی گفت یالا دکونو جارو کن. خر رو تیمار کن. آخر کار سدباغر 1 تومن گذاشت کف دست علی و گفت فردا ساعت 9 اینجا باش. علی اولین بار بود که 1 تومان بابت دسترنج خود دریافت می کرد. به اسکناس 1 تومانی نگاه کرد و آن را در کف دستش چنباله کرد. سدباغر گفت گم نکنی. اگه میخوای فردا پولتو بدم. نه اوستا، گم نمی کنم. بچه که نیستم. علی اسکناس را کف دستش محکم نگاه داشت. با هر قدمی که به طرف خانه برمی داشت انگار درخت هایی که از خانه ها سربرون کرده بودند را، پرندگانی که به این سو آن سو پرواز می کردند را و علی می گفتند علی باریکلا بالاخره نشون دادی که میتونی کار کنی و پول در بیاری. علی مغرور سرش را بالا نگه داشته بود و به هیچ کدام توجه نمی کرد. فکر میکرد دست خواهرش را گرفته و در مغازه خرازی فروشی محله به دنبال کفشی میگردد که به اندازه پای دنیا باشد. با مغازه‌دار چانه میزند. اصلا فکر نمیکرد مغازه‌دار کفش را به چه قیمتی گفته. فقط فکر میکرد دارد با او چانه میزند. هیچ وقت این همه پیاده راه نرفته بود. موقعی که یخ را بار خر می زدند یا وقتی در مغازه بودند زیاد سخت نبود. موقع راه رفتن کفش ها پایش را اذیت می کرد. پاهایش بدون جوراب در گالش سیاه عرق کرده و چون کوره می سوختند. سوزش زدگی قوزک پاها دوباره گریبانگیرش شده بود. سعی کرد آهسته حرکت کند. در نهایت کفش‌هایش را بیرون آورد. مسافت خیابان تا خانه را طی کرد. وقتی به خانه رسید، دنیا اولین کسی بود که در را باز کرد و هیجان زده از او سوال کرد: رفتی سر کار؟ آره، رفتم خرسواری. خب تو دهاتم دهاتی‌ها خرسواری می‌کردن. این که کار نبود. ول کن بابا، من که خرسواری نکردم. سدباغر جوجو خرسواری کرد. من دنبالش رفتم. کجا رفتی؟ راستی رفتم یک زیرزمین بزرگ پر یخ بود. یخ؟
آره، یخو با کلنگ میکندن. رو الاغ بار کردیم. خره راهو بلد بود. ما دنبالش راه افتادیم و برگشتیم مغازه. ببین آب داریم؟ باید از زیر زمین آب بیاری بیرون. چی خوردی؟ هیچی. مامان کجاست؟ بالا. علی صدایش را کمی کوتاه کرد و گفت حاج خانم ازت پرسید علی کجاست؟ گفتم رفته سر کار. گفت خیلی خوب کاری کرده. اگه روزی 1 تومن هم بگیره آخر 3 ماه تابستون میتونه 90 تومن جمع کنه. گفت من میتونم پولشو جمع کنم. بعد میتونه بره کفش و لباس برای مدرسهش بخره. هر دو از پله‌های آجوری مشرف به اتاق غلامعلی خان بالا رفتن. مادرش با جارویی در دست صدای آنها را شنید. در اتاق را باز کرد. تا علی رو دید گفت اومدی؟ چقدر بهت داد؟ 1 تومن. بیا اینم پولش. مادرش اسکناس رو گرفت. از بس که تو مشتش فشار داده بود به سختی آن را از هم باز کرد و گفت چرا اینجوریش کردی؟ صدباغر جوجو گفت گمش نکنم. نون داریم؟ برو اونجا کمی غذا هست بخور. قابلمه‌ای در گوشه اتاق روی سفره پارچه‌ای بود. 2 عدد سیب زمینی پخته و مقداری نان را با ولع شروع به خوردن کرد. هنوز غذا را تمام نکرده بود، از جا بلند شد. به پشت بام مشرف به یخچال رفت. در محوطه یخچال آفتاب خودش را پهن کرده بود. پسرها مشغول بازی بودند. سوزش پاهایش قطع شده بود. گالش‌هایش را به پا کرد و به یخچال رفت. حسین با چند پسر بچه دیگر مشغول بازی بودند. او هم با آنها پیوست و ساعتی بازی کردند. در مورد کارش صحبت کرد. حسین گفت صدباغر رو میشناسم. آدم بدی نیست. خیلی خسیسه. میگن خیلی پول داره. پولهاشو توی همون دکون یه جایی زیر خاک قایم کرده. بالاخره کم کم هوا تاریک شد و هر یک به خانه خود رفت. علی وقتی به خانه رسید از شدت خستگی دراز کشید. به خر و خرسواری فردا فکر کرد. 1 بار دیگر مرور کرد که فردا چه باید بکند. خر رو سوار میشم، خر راهو بلده، میره تا انبار یخ. اونجا کمی کار میکنم، 2 طرف یخ باید اندازه باشه. وقتی که داریم برمیگردیم خر خودش راهو بلده و او باید دنبالش بره. ساعت 8 صبح از خواب بیدار شد، دست و صورت شست برای مغازه صدباغر شد. صدباغر تا او رو دید گفت بیا اینجا پسر، سوار خر شو. برو. اون خودش میدونه کجا باید بره. صدباغر سطل حلبی زیر پای او گذاشت تا بتواند سوار خر شود. علی سوار خر شد. صدباغر سر خر را به طرف راهی که باید برود برگرداند. علی نااطمینان بر گرده خر نشسته و افسارش را در دست گرفت. خر حرکت کرد. صدباغر باز هم با تاکید تکرار کرد بچه اصلا نمیخواد افسار خر رو این ور اون ور کنی ها. خودش میدونه. راهو از تو بهتر بلده. علی اولین بار بود که سوار خر میشد. خر خرامان به راه خود ادامه داد. علی هم از بالای پالون خر مردم را نگاه میکرد و با حرکت خر خود را بالا و پایین میانداخت. 1 بار خر ایستاد. برو دیگه. خر هرگز حرکت نکرد. علی جلو رو نگاه کرد. متوجه شد قسمتی از پیاده‌رو مسیر را کندند و خر نمیتواند از روی چاله عبور کند. نه جلو راه برود و نمیدانست چگونه به عقب برگردد. علی نگاهی به اطراف انداخت و فکر کرد بهتر است خر را از مسیر خیابان ببرد و دوباره به پیاده رو بازگردد. اما او هرگز نمیدانست چگونه این کار را باید انجام دهد. افسار را میکشید. پشت سر هم میکرد. اما خر صدباغر هرگز نمیخواست حرکت کند. از ناراحتی و بی‌تصمیمی نزدیک بود گریه کند. نمیخواست پایین بیاید، چرا که اگر پایین میآمد دیگر نمیتوانست سوار شود. احتیاج به یک بلندی داشت تا روی آن برود و بتواند دوباره سوار شود. نیم ساعتی طول کشید تا رمز افسار را فرا گرفت. صدباغر این رمز را به اون نگفته بود و یا شاید گفته بود و اون نفهمیده بود. یا شاید هم فکر کرده بود علی دهاتی است و میداند. در هر صورت علی موفق شد خر را به سطح خیابان هدایت و با آن سوی چاله ببرد. از اینجا به بعد خر خودش میدانست به کدام سو برود. علی برای اینکه خر تندتر برود با سوکی که در دست داشت خر بینوا را زخمی کرد. نه تنها سوک نواختن بلکه لگدهایی به پهلوهای خر
موجب صدمه زدن به پوست خر شده بود. وقتی کوشش او برای تند رفتن خر بی نتیجه ماند، خر در جای ایستاد. علی خسته شد و فهمید خر دیگر نمیخواهد حرکت کند. علی هم دست از تلاش برداشت. نه سوک زد و نه لگد زد و آرام و ناراحت روی خر در انتظار بود تا کسی بیاید و کمک کند. نه کسی آمد و نه امیدی به رفتن برای علی باقی مانده بود. پس از مدتی خر آرام به راه افتاد و بالاخره حیوان زبان بسته به محل بارگیری رسید. علی فرا گرفت چگونه با خر کنار بیاید. حاج آقا با دیدن علی فوش رکیکی به او داد و گفت: آخه تو رو چه به کار کردن؟ علی با عجله خر را به سمت قپان برد. تکه های سنگین یخ را به سختی بلند کرد، اما نمیتوانست آنها را داخل خورجین جای دهد. کارگری که دیروز در آنجا بود با مهربانی به او کمک کرد تا یخها را در خورجین ها بگذارند. علی موقع بازگشت افسار خر را نه برای هدایت او بلکه برای اینکه خر را گم نکند در دست گرفت. بعد از 1 ساعت تأخیر به مغازه سید باقر رسیدند. سید باقر کلافه ایستاده و در انتظار رسیدن خر و یخ بود. 1 ساعت تأخیر در آمدن یخها او را چنان عصبانی کرده بود که تا علی و خر را دید به سرعت به سمت خر دوید. افسار او را با عصبانیت از دست علی بیرون آورد و فریاد زد: پسر یه پخمه، وقتی ننه جندت میاد با قرائت فار میگه بچم زرنگه، خب میدونستم زر میزنه. بعد با لبخندی موذیانه به علی نگاه کرد و مثلا با لهجه زنانه ادامه داد: میتونه کمکت کنه؟ میگم نه، نمیتونه. سر حرف خودش وامیسته و میگه نه زرنگه. این بود زرنگیت؟ برو گم شو، برو پیش ننت، دیگه هم اینجا پیدات نشه. بعد با کف دستش زد تو سر علی. علی گریه کنان به سمت خانه روانه شد. هنوز گریه میکرد. وقتی به خانه رسید بغض گلویش رو گرفته و اشک از چشمانش جاری بود. مادرش وقتی او را با چنین حالتی دید با تعجب پرسید: چی شده؟ چرا برگشتی؟ سید باقر جوجو بیرونم کرد. گفت برو گم شو، دیگه هم اینجا پیدات نشه. حاج خانم و همسایه‌ای که 2 دختر 10-12 ساله داشت با دخترهاش و خانومی که همیشه بی‌حجاب بود با دخترش بیرون اومدن و با دلسوزی به گریه علی نگاه کردن. میخواستن بدانن چه اتفاقی افتاده. زنی که 2 دختر داشت روسری خود را محکمتر بست و تونتون میگفت: یا حضرت عباس کمکش کن. چی شده؟ این که صبح داشت میخندید. یا حضرت عباس هر کی اینو گره انداخته ذلیلش کن. حاج خانم چادر آبی پررنگ با گلهای کوچک سفیدش رو که به کمر بسته بود روی سرش کشید و پرسید: چی شده؟ چرا گریه میکنی علی؟ شنیدم رفتی یخ فروشی. آخه یخ فروشی هم شد برای تو کار؟ غلام علی خان با قهوه خونه سر ادیب الممالک آشناست. فردا برو باهاش تا برات کار پیدا کنه. اصلا این سید باقر تریاکیه. خوب شد که بیرونت کرد. ملوک خانم همسایه‌ای بود آروم. با دیدن گریه علی خیلی متأثر شد. نزدیک شد و تاکید کرد: بچه چرا میری یخ فروشی؟ برو یه کارگاه ریختگری. برو یه جایی که یه صنعتی چیزی یاد بگیری. آخه این کاره چیه؟ خواهر علی و مادرش کمی او را دلداری دادن. گریه علی قطع شد. وقتی آرام شد بقیه پراکنده شدند و رفتند. حاج خانم پرسید: پول امروز تو بهت داد؟ علی با گریه گفت: تازه یکی هم زد تو سرم. پاشو بریم پولتو بگیرم. غلط میکنه پولتو نده. یه الف بچه صبح زود رفته الان ساعت 3 برگشته. پول نداده بهش؟ علی نگاهی به مادرش کرد. مادرش گفت: راست میگه، خب پولتو چرا نداده؟ آخه راهو گم کرده بودم. میگه دیر اومدم. پاشو بریم. بعد نگاهی به عزت کرد و گفت: عزت خانم اگه میخوای بیا با هم بریم. عزت با مکسی کوتاه پاسخ داد: نه حاج خانم تو واردتری. حاج خانم چادرش رو از دور کمرش باز کرد و راه افتاد. علی هم با تردید در پی او روانه شد. چادر حاج خانم را از هر 2 طرف باد می برد. دست راستش از چادرش بیرون و با دست دیگرش آن را زیر چانه‌اش محکم نگاه داشته بود. نصف موهای سفیدش از زیر چادر بیرون زده بودند. غر می زد و تون تون حرکت می کرد و می گفت:
من حق بچه‌هام رو از حلقوم این حیوونا بیرون میکشم. ابرام رفته بود سر کار، یارو بهش پول نمیداد. رفتم تا دینار آخرش از حلقومش بیرون کشیدم. علی احساس غرور کرد و به تندی قدمهایش افزود تا اینکه به در مغازه سیدباقر رسیدند. حاج خانم تا سیدباقر رو دید نه سلامی و نه علیکی، او رو که جلوی دهانه مغازه ایستاده بود خطاب کرد و گفت: سید آل محمد، اسمتو باید عوض کنی. چطوری میتونی حق این الف بچه رو بخوری؟ سیدباقر انگار انتظار داشت مادر علی بیاید تا یک دیدی بزند و یک متلکی بارش کند و در نهایت او را شرمنده کند که بیخود نگوید بچه‌اش زرنگ است. اما یک بار متوجه حاج خانم شد که اصلاً او را ندیده بود. زن مسنی با موهای سفید و رو گرفته. سیدباقر با دیدن او حسابی جا خورد و هاج و واج منتظر شد ببیند او چه میگوید. حاج خانم مثل خودش حرف میزد، از واژه‌های خودش استفاده میکرد. سیدباقر برای خالی نبودن عریضه با اعتراض به حاج خانم گفت: مگه این بچه ننه نداره؟ وکیل وصی داره؟ اون که خودش خیلی قر و فرش بهتر از توه. چرا خودش نیامد؟ این بچه به اندازه این خرم نمیفهمه. رفته رو گم کرده. تمام پشت خر رو سوراخ کرده. بس که بهش سوک زده. 1 ساعت هم دیر اومده. مشتریامو از دست دادم. حاج خانوم صداشو بلندتر کرد و گفت: یه تیکه یخ که بیشتر نمونده. یخا رو فروختی. اگه مشتریاتو از دست دادی باید یخا همینجا باشن. کجان؟ من که نمیبینم. سیدباقر نگاهی به تکه یخ روی تخته و حاج خانم و علی و مردمی که از دور و نزدیک دعوا رو نظاره میکردن انداخت و گفت: من که راضی نیستم پول بدم. حروم باشه. بیا اینم 1 تومن. حاج خانم پولو از دستای چرک و چروکی با ناخونهای بلند و سیاه سید قاپید و گفت: تو بایدم ناراضی باشی. برای چی این همه پول جمع میکنی؟ سرتو میذاری میمیری. وارثم که نداری بدبخت. مردم همه خندیدن و سیدباقر با آنها تشر زد و گفت: حلوا که پخش نمیکنم وایسادین، چیو نگاه میکنین؟ هری برید بذارید باد بیاد. حاج خانم زیر چشمی به سیدباقر نگاه کرد، زیر لب گفت: ایکبیری. راه افتاد از جلوی مغازه سیدباقر به طرف خانه. علی هم دیگر 1 تومان را ندید، ولی از حرکت حاج خانم خوشش آمد و به دنبالش به طرف خانه روانه شد. به خانه که رسیدند مادر علی و خواهرش به دستای علی و حاج خانم نگاه می‌کردند تا 1 تومانی را ببینند. حاج خانم گفت: مرتیه خجالت نمیکشه، با چه وضعی زندگی میکنه؟ نه لحاف داره، نه تشک، نه غذا میپزه. اصلا نمیدونم چطوری زنده است. میگه دیر اومده، مشتریامو از دست دادم. دروغگو. خودش رو باز کرد. عزت میخواست بدونه مزد علی رو گرفتی یا نه. حاج خانم پشت سر هم از خصوصیات سیدباقر میگفت و طاقت عزت تمام شد و پرسید: خب حالا پولو گرفتی یا نه؟ پس چی؟ مگه من میذارم مرتی که شپش و پولشو بخوره؟ دیشب با علی حرف زدم و گفتم من پولشو جمع میکنم. آخر تابستون که بخواد بره مدرسه کلی چیز میز میخواد. باباش که نداره، همیشه میره عرق خوری. تو هم که هر چی عتیقه داشتی بردی فروختی. خب این باید چیکار کنه؟ ابراهیم و اسماعیل هم میرن سر کار. هر شب پولشونو میارن یه راست میدن دست من. برای هر کدوم یه قلک دارم. علی حرفای حاج خانم رو قبول داشت. او فکر میکرد هرچی پول وارد خونه اونها بشه خرج میشه و در آخر چیزی براش باقی نمیمونه. از این رو رضایت داد حاج خانم مزد روزانه‌اش را در قلکی نگاه دارد و در آخر تابستون به او بپردازد تا بتواند وسایل مورد نیازش را خریداری کند. همه از حرکت حاج خانم خوشحال بودند. صدها فکر به خاطر 1 تومانی در مغزهای بچه‌ها وجود داشت. همان همسایه ساکت که خود را معلم معرفی کرده بود با دخترش به جمع آنها اضافه شدند. چه زرنگی حاج خانم! شمایید ملوک خانم؟ صداتون رو شنیدم. چی شده بود؟ این بچه رفته بود کار کنه. قرار بود روزی 1 تومن بگیره. تا حالا کار کرده بود، حالا زده بود بیرونش کرده بود. پولش هم نداده بود. نفسی تازه کرد، دستی روی سینه‌اش گذاشت و گفت: هی برو هی بیا. خدا رو خوش نمیاد این الف بچه رو تنها گذاشت و کمک نکرد. این کارو خونه پدرم یاد گرفتم. فروغ با خوشحالی گفت: آره دیدم که داره گریه میکنه.
عجب کلاهبرداریه. اگه همه مردم اینجوری حقشونو بگیرن که این همه بدبختی وجود نداره. بفرمایید تو. هنوز ملوک پاسخ حاج خانم رو نداده بود که عزت دست علی رو گرفت و گفت حاج خانم ممنون که به علی کمک کردی. ما میریم بالا دیگه. خب باشه. فردا علی باید با غلامعلی خان بره کار پیدا کنه. بعد رو کرد به ملوک خانم و گفت خب ببخشید ملوک خانم. بی خود این مارو سفید نکردم. نه خیلی هم خوبه. فقط خواستم ببینم چطوری پولو گرفتی. خب معلومه که خیلی تجربه داری. ولی هرچی مستفیدتر باشه معلومه که آدم با تجربه تره. خیلی راحت. دروغ میگفت. مچشو گرفتم. همین. آفرین به شما میگن شیرزن. ما تازه اومدیم تو این محل. قبلا خونه داشتیم. خونمونو فروختیم خرج زندون کردیم. حالا هم کاری ندارم. معلم بودم. اگه بچه‌هات کمک خواستن حتما منو فراموش نکن. فقط بعضی وقتا ثریا درسای بهیاری رو نمیفهمه. میتونی کمکش کنی؟ آره حتما. اینم دخترمه. نمیذارم بیاد بیرون با این دختر بازی کنه. چی میخواد یاد بگیره؟ خوب کاری میکنی. شوهر شما سیاسیه؟ ملوک به اطراف نگاه کرد و وقتی متوجه شد کسی در آن نزدیک‌ها نیست گفت آره چپیه. ولی با گروهی کار نمیکنه. حکم زندون گرفته. حالا خوبه اینو اعدامش نکردن. خیلی سخته. حالا خرجی رو از کجا در میاری؟ همین پول خونه رو داریم خرج میکنیم. پایان بخش 6. بخش 7 از کتاب مجموعه داستان حسین یخچالی نوشته رضا باقری تقدیمتون میشه. aboyebook.com همین پول خونه رو داریم خرج میکنیم. حاج خانوم سیاسی نبود. گروه‌های سیاسی را هم نمیشناخت. ولی چون شوهرش ارتشی بود با کسانی که سیاسی بودند مخالف بود. از این رو خیلی سرد گفت ممنون ملوک خانوم. عصر بخیر. ملوک با کسی حرف نمیزد. این اولین بار بود که با حاج خانوم صحبت میکرد. بعد از آن نه حاج خانوم سراغ او را گرفت و نه او به طرف حاج خانوم آمد. علی وقتی روی رخت خواب دراز کشید به خر سید باقر فکر کرد. آخر سر یاد گرفتم که چطور میشه اون خر رو این ور اون ور برد. چقدر حیوانی رو با پا کوبیدم تو شکمش. چقدر سوکش زدم. خیلی درد داشت. زبون بسته از دست من چی کشید. تازه اون همه یخ آورد تا دم در دکون سید باقر. کار خوبی نبود. برو یخ بیار، بعد داد بزن، یخ یخ. زمستون چی کار میکنه؟ اصلا فکرشو نکردم. حتما میره زغال میاره میفروشه. حاج خانم راست میگه. اگه تریاکی باشه کم کم منم تریاکی میکرد. دیدی که چی گفت؟ گفت خودت باش. به حرف مردم گوش نده. مگه میشه به حرف مردم گوش ندیم؟ ولی غلامعلی خانم تریاکیه؟ چه تریاکی قبراقیه؟ میگن سل داره. ولی همیشه پیراهن سفید میپوشه، کروات میزنه، کت شلوارش هم خیلی ترتمیزه. تازه وقتی ما سر و صدا میکنیم با چوب میکوبه زیر سقف که یعنی ما ندویم. خب سید باقرم خیلی قبراقه. دیدی چجوری سوار خر شد؟ حاج خانوم هم خیلی دل و جرأت داره. دیدی چجوری با سید باقر حرف میزد؟ اصلا نمیذاش حرفشو بزنه. آخرم پولو گرفت. حداقل 1 تومن رفت تو قلک پس اندازم. فردا صبح علی هنوز روی رخت خوابش وول میخورد که صدای غلامعلی خان رو شنید. پس این پسره چی شد؟ چرا نیامد؟ او چند بار صدا کرده بود. علی در خواب بود و وقتی به خودش آمد فهمید صدای غلامعلی خان است و منظورش او است و داره با او حرف میزنه. به سرعت از جا پرید و با همون شلواری که خوابیده بود و همون پیراهن گل و گشادش پایین آمد. غلامعلی خان به صورت استخوانی، سیبیل 4 گوش کوچک در وسط لبای بالایی خود، کلاه شاپو، قد بلند، هیکل لاغر، با کمی قوز، کفش‌های شبرو سیاهش را که هر روز پسرهایش برای او واکس می‌زدند به پا کرده بود. عصای چوبی قهوه‌ای رنگش را در دست گرفته بود. مرتب به این سو و آن سوی حیاط می‌رفت.
عصا را به کف دست دیگرش می‌کوبید و جملات مشابه را تکرار می‌کرد. علی با دیدن او با آن هیبت دچار وحشت شد. در جای ایستاد و خود را به دیوار چسباند. فکر می‌کرد تصمیم دارد عصا را به سر او بکوبد. غلامعلی خان استوار بازنشسته ژاندارمری بود. همیشه فکر می‌کرد رضا شاه با هیتلر دوست بوده. هیتلر هم خود را ایرانی می‌دانسته. به همین جهت خود را طرفدار هیتلر می‌دانست. او معتقد بود هیتلر نمرده و در خود آلمان به صورت مخفیانه زندگی می‌کند. روزی دوباره به قدرت خواهد رسید و ایران را از دست انگلیسی‌ها نجات خواهد داد. تا علی را دید گفت: مگه قرار نشد امروز بریم بپرسیم کار بهت میدن یا نه؟ چرا غلامعلی خان؟ پس بدو شاشتو بکن یا آبم بزن به صورتت. اون آستیناتم بزن بالا. اینجوری کسی به تو کار نمیده. کسی که نتونه خودشو جمع و جور بکنه، گوه از صورتش بره بالا، سر کار شاششم بگیره، نمیتونه کار بکنه. هنوز این چیزا رو یاد نگرفتی؟ ابرام و اسمال همه این چیزا رو بلدن. خودشون بلند میشن میرن سر کار. اسمال هم سن و سال توه دیگه. چی فکر کردی؟ فکر کردی 20 ساله است؟ اصلا اونا رو دیدی؟ نه. اصلا صداشون رو شنیدی؟ نه، برای اینکه میدونن چی کار کنن. بچه تهرونن دیگه. ننه باباشون چیز یادشون دادن. مثل تو نیستن که شب و روز توی یخچال باشن. آدم حسابی هن. تو دهات ننت چی میتونسته یاد بگیره؟ دهان غلامعلی خان باز و بسته میشد. سبیل چارگوشش که هر روز دور آن را کوتاه می‌کرد تا نکند از هیبت و نظم خاصش کاسته شود، همراه با دستها و عصای او بالا پایین می‌رفت. علی گاهی این و گاهی آن را نگاه می‌کرد. صدای داد و بیداد و فحشای رکیکی که غلامعلی خان به زن و بچه خود میداد را به خاطر آورد. هرچه غلامعلی خان میگفت را با کلمه بله پاسخ میداد. علی زل به او نگاه می‌کرد. غلامعلی خان فریاد زد: پس چرا وایسادی؟ منو ور نگاه میکنی؟ بچه بدو اونجا. الان یه نفر میره تو مستراح. باید 1 ساعت دیگه هم وایسم. علی به سرعت به سوی مستراح رفت. اتاقک کوچکی که مگس‌ها غوغا کرده بودند. مگسی که خیلی مزاحم بود را با سرعت دست درون مشت خود گرفت. بالش را کند و گفت: حالا برو. صدای غلامعلی خان او را به خود آورد. هنوز بد و بیراه می گفت. به سرعت پرید بیرون و به سمت غلامعلی خان رفت. کونتو شستی؟ شاش خالی کردم. غلامعلی خان ادامه داد: یکی نیست به این زن بگه اصلا به تو چه؟ به تو چه مربوطه؟ ضعیفه. چرا تو باید برای این طول سگ کار پیدا کنی؟ مگه نان بابا نداره؟ بعد صدایش رو بلندتر کرد و گفت: معلومه که نداره. اون ننش که هنوز بلد نیست حرف بزنه. اون باباش که همه پولاشو میره عرق خوری. یکی نیست به این مرتیکه بگه تو که عرضه زن و بچه نداشتی چرا زن گرفتی؟ حالا که گرفتی چرا 7-8 تا توله پس انداختی؟ اگه عرضه داری چرا نمیتونی تربیتشون کنی؟ هی پس انداختی؟ آخه یه کار دیگه هم میتونستی بکنی یا نه؟ حالا که نمیتونستی چرا این همه پس انداختی؟ اینا تا تونستن پس انداختن. اون پسر نرخرشون الان 21 سالشه. نه درس خونده نه کار میکنه. اصلا هیچ کدومشون آدم حسابی نیستن. ما چقدر بدبختیم که مستاجر اینا شدیم. برادر بزرگ علی که توی رخت خواب وول میخورد ابتدا به روی خود نیاورد، ولی وقتی اسم خود را شنید یکباره از جا بلند شد تا پاسخ غلامعلی خان را بدهد. عزت که شاهد همه صحبت‌ها بود با التماس از رفتن محمد جلوگیری کرد و گفت: ولش کن، تریاکیه، بذار هرچی میخواد بگه. این حرفا رو میزنه که علیو نبره. حسن که نیمه شب از کاباره برگشته بود سر در زیر لحاف داشت و انگار هیچ چیز را نمیشنید. برادر دیگر علی ساعت 7 از خانه خارج شده و به شاگردی رفته بود. دیگران نیز یا خواب بودند یا توجهی به داد و بیدادها نمی‌کردند. غلامعلی خان از 2 اتاقی که کرایه کرده بودند اتاق عقب را برای خود نگاه داشته. شیشه‌های پنجره اتاق را با پرده ضخیم پوشانده بود تا از تابش نور جلوگیری شود. بچه‌هایش اجازه نداشتند وارد آنجا شوند. آن اتاق همیشه باید تاریک می‌ماند.
روی پتویی که جلوی رخت خواب‌های بسته‌بندی شده پهن شده بود می نشست. به رخت خواب‌ها تکیه میداد. با باد بزن حصیری خود را باد میزد. اگر مگسی مزاحم او میشد سعی میکرد با همان باد بزن او را بپراند یا بکشد. خانواده علی بالای سر او زندگی میکردند. وقتی میدویدند و یا تون راه میرفتند بلافاصله با تکه چوبی که در اختیار داشت به سقف اتاق میکوبید و بدین وسیله به آنها میفهماند که تند راه رفته و مزاحم او شدند. بالاخره با تشر به علی گفت خب صورتتو بشور دیگه، گوه از دماغت زده بیرون. سرانجام پس از کلی غر زدن شروع کردند به رفتن. در بین راه غلامعلی خان همان حرفها را دوباره تکرار کرد. هر کس از کنار آنها رد میشد برمیگشت و به سر تا پای آنها نگاه میکرد. از خیابان ادیب الممالک به خیابان ری رسیدند. در نبش خیابان قهوه‌خانه‌ای با درهای چوبی قهوه‌ای رنگ خودنمایی می‌کرد. بر گرد میزهای کوچک و بزرگ مغازه مشتری‌ها نشسته و مشغول نوشیدن و یا صرف صبحانه بودند. برخی قلیان می‌کشیدند. رفت و آمد زیاد بود. قیافه و لباسهای مشتری‌ها نشان می‌داد اکثراً مغازه‌دار و یا شاگرد و پادو و یا کارگرهای خرده پا بودند. غلامعلی خان سری برای صاحب مغازه که در پشت پیشخوان ایستاده بود تکان داد. جلوی پیشخوان رفت. با او سلام علیک کرد و گفت مشجلیل این پسر میخواد کار کنه. زرنگه. زود چیز یاد میگیره. مگه نه پسر؟ علی هاج و واج نگاه میکرد. مجبور شد با سختی آب دهانش رو قورت بدهد و بگوید بله اوستا. میتونه براتون ظرف بشوره، زمین جارو کنه، میزا رو پاک کنه، استکان نلبکی‌ها رو جمع کنه. مشهدی جلیل نگاهی به سرتاپای علی انداخت و گفت آخه غلامعلی خان این خیلی بچه است. حالا چقدر باید بهش بدم؟ خودت نگاه کن زرنگ هست، خجالتی هست ولی هر چی بگی گوش میکنه. 10-15 هزار بسه. حالا اگه مرددی شک داری میخوای استخاره کنی میتونه امروز مجانی برات کار کنه. اگه خوب بود از فردا موزشو بده. مشهدی جلیل با تردید به علی نگاه کرد و گفت باشه خیالی نیست. غلامعلی خان میزی را که خالی بود در گوشه قهوه‌خانه انتخاب کرد و نشست و چای قند پهلو سفارش داد. مشهدی جلیل چای را روی میز او گذاشت. علی هاج و واج نگاه میکرد. منتظر بود که مشجلیل به او کاری محول کند. اما مشهدی جلیل انگار تمایلی نداشت علی را به شاگردی بگیرد. غلامعلی خان یک جعبه خالی سیگار هما را روی میز گذاشت. از درون آن حبه تریاک قهوه‌ای پررنگ بیرون آورد. به آن خیره شد. زیر لب گفت لامصب چی میخوای ازم؟ هر چی میخوام بذارمت کنار نمیشه که نمیشه. خب حالا بذارمت کنار بعد چی؟ حیف پولی که میدم تو رو میخرم. خب 5 تومن میدم برای 2 روزم بسته. خب مایی 75 تومن. این همه پولو میدم برای توی لامصب. خب عوضش مایی 300 تومن پول میگیرم. خرج دیگه ای ندارم. نه اهل عرقم، نه قماربازم، نه جنده بازم. کرایه رو هم که تا حالا یکی در میون دادم. بقیهش هم خرج خونه میشه. بعد انگار یادش رفت که چه میگه. نگاهی به تریاک کرد و تردید داشت که در موقع نصب کردن تریاک دقیقاً آن را نصب نکرده است و اکنون قسمت کوچک را همراه آورده. اما باز هم فراموش کرد و آن را داخل نلبکی گذاشت. مقداری چای گرم رویش ریخت. با ته استکان آن را داخل نلبکی سایید. آنقدر این کار را به آرامی انجام داد که هرگز صدایی از استکاک شنیده نمیشد. اما هم علی و هم مشتری‌ها و هم مشهدی جلیل شاهد عملیات او بودند. آنقدر این کار را انجام داد تا تریاک در چای حل شد. چای رنگ قهوه‌ای تیره به خود گرفت. محلول غلیظ را بدون توجه به دیگران با احتیاط کامل به دهان نزدیک کرد و سر کشید. به سرعت نلبکی را روی میز گذاشت و بقیه چای را داخل آن ریخت. ته استکان را در نلبکی سایید. گاهی نگاهی به ته استکان می کرد و دوباره آن را داخل چای می گذاشت و در آخر ته استکان را با زبان لیس زد و بقیه چای را سر کشید و مطابق عادات زنجیره‌ای که داشت بدون توجه به کسی با فریادی متمرکز در خود گفت یه چای قند پهلو.
این صدا برای مشجلیل تازگی نداشت. سریعاً یک چای داخل استکانی ریخت و در نلبکی قرار داد و داد زد: پسر بیا این چایو بده به غلامعلی خان. این اولین بار بود که علی یک فنجان چای را برای کسی حمل می کرد. با احتیاط فراوان چای را در دست گرفت. چهارچشمی به استکان نگاه می کرد. قدمهایش را آهسته برمی داشت و با تمامی تلاش سعی داشت تا چای از استکان سرریز نشود. اما تلاش او بی نتیجه بود و چای از لبه استکان داخل نلبکی ریخت. مشجلیل به سرعت از پشت پیشخوان خودش را به او رساند. استکان نلبکی را گرفت، چای درون نلبکی را داخل استکان ریخت و جلوی غلامعلی خان گذاشت. علی در تعجب بود که او چگونه توانسته بود این کار را با سرعت انجام دهد. غلامعلی خان که با خوردن تریاک نشه شده بود با خود گفت: خب از فردا دیگه نمیخورم. مگه میشه؟ آره بابا، خیلی راحته. فقط باید بگم نمیخورم. خب اول میکشم. حالا فقط میخورم. از کشیدن که بهتره. اون موقع منقل و وافور و این چیزا رو میخواست. حالا راحت میخورم. نشگیش هم همون جوریه. خیلی. خب فردا دیگه نمیخورم. 75 تومن رو چیکار کنم؟ مردی دستفروش وارد قهوه خانه شد. تعدادی شلوار و کت بر روی شانه و دستای خود داشت. غلامعلی خان تا او رو دید با تشر گفت: هی بیا اینجا. مرد جلو آمد و گفت: حاج آقا این یک کت پسرونه است. این شلوارها هم مردونن. غلامعلی خان مرد را برانداز کرد. هنوز فکر می‌کرد سربازی را احضار کرده. به دو پای فروشنده خیره شد که در کنار هم قرار نداشتند. ریش هم نداشت. با وجودی که پولی در بساط نداشت، به یاد دوران خدمت خودش در ژاندارمری افتاده بود و با همان هیبت دستوری به سربازان صفر زیر دستش فریاد زد: پسر بیا اینجا. علی در همان وسط مغازه مشغول بود تا ببیند غلامعلی خان چه کار می کند و تکلیفش با کار در قهوه‌خانه به کجا خواهد رسید. وقتی صدایش کرد از حالت بلا تکلیفی خارج شد. کت پسرانه را در دست او دید. با خوشحالی و با لبخند به سویش رفت. کت نیمدار اتو کرده مورد پسند علی بود. به غلامعلی خان نگاه کرد. اینو بپوش. علی با تردید و خوشحال از اینکه غلامعلی خان تصمیم دارد برایش کت بخرد آن را به تن کرد. غلامعلی خان باز هم دستور داد: برگرد. جلو عقب رو نگاه کنم. علی مثل فرفره به همه طرف نگاه کرد. چند بار دور خودش گردید. چنده؟ چون برای این پسر میخوای 10 تومن. غلامعلی خان گفت: نه، برای پسرم میخوام. اونم همسن و سال این پسر است. قد و قوارش هم همین قده. چند میدی؟ لبخند بر لب علی خشکید. همه آرزوهایش برباد رفت و با خود گفت: کاش غلامعلی خان آقام بود. آقام هیچ وقت برام چیزی نخریده. مرد گفت: 10 تومن. غلامعلی خان با تمسخر کردن او گفت: نه، 5 تومن بده خیرشو ببینی. نه آقا، 7 تومن خریدم. 9 تومن. نه، وردار بسارتو ببر. گرونه. فروشنده دوره‌گرد از مغازه خارج و غلامعلی خان مشغول چرت زدن شد. مشجلیل به علی گفت: استکانها رو جمع کن بیار. علی استکانها رو جمع کرد و روی پیشخوان گذاشت. 2 نفری که تازه اومده بودن به علی گفتند: 2 تا چای قند پهلو. 2 ساعتی گذشت. غلامعلی خان نشگی از سرش پرید. بلند شد به خانه برود. به طرف پیشخوان رفت. 2 ریال از جیبش بیرون آورد. روی پیشخوان گذاشت. مشهدی جلیل پول را برداشت و هنوز او از مغازه خارج نشده بود و با تاکید گفت: غلامعلی خان، مثل اینکه یادت رفت. غلامعلی خان به چیزی جز نشگی توجه نداشت. به سستی برگشت. نگاهی عصبانی به جلیل کرد و گفت: پول چایو که دادم. خواست به راهش ادامه دهد. مشهدی جلیل گفت: بیا اینجا کارت دارم. غلامعلی خان از کوره در رفته بود و منتظر بود جلیل چیزی بگوید و او پاسخی دندان شکن بدهد. با رغبت و بیمیلی زیر لب گفت: پوفیوس چی میخواد ازم؟ چیزی شده؟ 2 تا چای خوردم. 2000 دادم دیگه. نه غلامعلی خان، این بچه رو وردا ببر. روبروی کوچه بهجت یه خیابون خاکیه.
دست راست اون خیابون یه قهوه خونه بزرگه. تازه باز شده. اسم صاحبش اوسعلیه. برو پیش اون، از بچهای اینجوری خوشش میاد. غلامعلی خان زیر لب گفت زهرا برام کار درست کرده. بگو آخه زن، به تو چه که این پسر بره سر کار. همون پول بچه‌هاتو میگیری بست دیگه. مشهدی جلیل گفت استغفرالله، چی میگه غلامعلی خان؟ من میگم این پسره به درد من نمیخوره، ببرش اونجا. اوسعلی حتما اونو میخواد. کفر نکن غلامعلی خان. غلامعلی خان نفهمید منظور مشهدی جلیل چی بود. با بیمیلی به علی گفت حالی شد؟ مشهدی جلیل چی گفت؟ علی هاج و واج مانده بود. سرش را پایین انداخت. غلامعلی خان با تشر گفت برو دیگه، جاشو که جلیل بهت گفت. مردی میان سال متوجه بگو مگوی مشهدی جلیل و غلامعلی خان شد. کت و شلوار سیاه با کلاه شاپو، کفش‌های واکس زده، هیکلی درشت و بلند قد و سیبیل‌های روی دهانش خزیده از پشت میز که نشسته بود برخاست و به سوی آنها آمد و گفت صبر کن داداش، این پسر رو میشناسم، تو کوچه ما میشینن، یه سالی میشه اومدن اینجا، درست نیست؟ یه الف بچه تنها رو بفرستی کار پیدا کنه، یه کمی افت داره. وقتی میبینی یکی احتیاج به کمک داره تنهاش نذار. بعد رو کرد به علی و پرسید پسر اسمت چیه؟ علی خوشحال از این که بالاخره یک نفر میخواهد به او کمک کند با چشمانی هیجان زده به مرد نگاه کرد و گفت علی. پس بگو یا علی، همه چیز درست میشه. بگو یا علی. علی با تردید گفت یا علی. مشهدی جلیل به معمار گفت خواستم بهش کار بدم ولی برای این کار کوچیکه. معمار گفت نالوتی، اگه برای این کار خیلی کوچیکه خب برای کار اوسعلی هم کوچیکه. بگو نمیخوام بهش کار بدم. تموم. من اوسعلی رو میشناسم، خیلی لوتیه، میبرمش اونجا، براش کار درست میکنم. مشهدی جلیل دست پاچه شد. وقتی معمار گفت اوسعلی خیلی لوتیه به او برخورد. این یک بی احترامی بود. او خودش را خیلی لوتی می‌دانست. مشتری ها هم مشاجره آنها را شنیدند. نگاه های ناخوشایندی به جلیل می‌کردند. در گوش یکدیگر چیزهایی پچ‌پچ کردند. مشهدی جلیل انگار می‌دانست که در مورد نالوتی بودن او صحبت می‌کنند. سرش را زیر انداخت. چیزی نگفت. معمار را همه می‌شناختند. برایش احترام قائل بودند. گردن کلفتر از جلیل بود. آمدن او به قهوه‌خانه جلیل نشانگر با اهمیت بودن قهوه‌خانه بود. سکوت جلیل به معنای کوتاه آمدن در مقابل معمار بود. با حالتی نوکرصفتانه گفت معمار میبخشی، راضی به زحمت شما نیستم. معمار قیافه‌ای بشردوستانه به خود گرفت و 2 ریال پول چای را روی میز گذاشت و گفت مگه برای تو این کارو میکنم؟ این الف بچه رو میخوام محض رضای خدا کمک کنم. مشهدی جلیل گفت خدا خیرت بده معمار. سرش را بیخ گوش معمار آورد و گفت مردی که اومده اینجا برای این بچه کار پیدا کنه نشسته داره تریاک میخوره. بعدش فحش میده به حضرت زهرا. غلامعلی خان بیرون از قهوه‌خانه سر به زیر آرام به سوی خانه‌اش در حرکت بود. معمار سری تکان داد و دستی بر شانه علی زد و پرسید چرا با این شیره‌ای اومدی دنبال کار؟ آخه آقام عرق میخوره، به ما نمیتونه کمک کنه. آهان، شنیده بودم یه نفر اون ته کوچه الکلیه. خب حالا بریم قهوه خونه اوسعلی. غلامعلی خان به آن سوی خیابان در عالم هپروت به دانه‌های قهوه‌ای رنگی که هر روز برای 4 وعده داخل جعبه سیگار همای 50 تایی میگذاشت فکر میکرد. تندتر برم نکنه زهرا اونا رو ورداره و دور بریزه. یه دفعه اشتباهی برداشته بود اونا رو ریخته بود تو آشغالای یخچال صغیرا. رفتم تمام آشغالا رو گشتم تا پیدا کردم. امروزم که 2 قرون برای این بچه دادم چای خوردم. علی با شتاب به دنبال معمار به راه افتاد. معمار قبل از حرکت مقداری اطلاعات از علی گرفت تا بتواند با اوسعلی بیشتر چانه بزند. بیشتر از 10 دقیقه راه نرفته بودند که به قهوه‌خانه اوسعلی رسیدند. باغ کوچکی بود با تعدادی درخت. 2 اتاق بزرگ در قسمت چپ گوشه شمالی باغ ساخته شده بود. یکی برای آشپزخانه، یکی برای پذیرایی از مشتری‌ها. میزها و صندلی‌های زیادی در اتاق بزرگ دیده می‌شد.
تعدادی مشتری مشغول کشیدن سیگار، قلیان و نوشیدن چای بودند. داخل باغ هنوز موزاییک نشده و در برخی نقاط کپه‌های خاک به چشم می‌خورد. تعدادی میزهای مربع شکل با پایه کوتاه شبیه به کرسی چیده و روی آنها را با فرش یا گلیم پوشانده و تعداد زیادی مشتری در آنجا نشسته، مشغول خورد و خوراک بودند. بر شاخه درخت‌ها تعدادی قفس قناری آویزان بود که با صدای خوش چهچه می‌زدند. وجود پرنده‌ها و وزش نسیم خنک از میان شاخسارهای درختان، بوی آبگوشت و عطر چای و محیط پر جنب و جوش به آنجا صمیمیت خاصی بخشیده بود. شاید به همین دلیل قهوه‌خانه پر رونقی به نظر می رسید. اوستا علی مردی میان سال، قدی متوسط، صورتی گرد و تراشیده داشت. موهای وسط سرش کاملا ریخته بودند. سعی کرده بود با کشاندن تعدادی از موهای شقیقه راستش قسمت تاسی وسط سرش را بپوشاند. گرچه با این کار نشان میداد داشتن مو برایش بسیار با اهمیت است. اما کمترین موفقیتی در پوشاندن قسمت‌های تاس سر خود به دست نیاورده بود. او با لهجه شیرین شمالی مشغول بزلگویی با مشتریان خود بود. با دیدن معمار سلام علیک و خوشوبش گرمی را شروع و با خوشرویی از او استقبال نمود. اوقور بخیر معمار. معمار نیز با خوشرویی علی را نشان داد و گفت اوس علی، این پسر بچه احتیاج به کار داره. اوس علی که انتظار چنین پاسخی از معمار را نداشت نگاهی به علی کرد و گفت این بچه؟ این که خیلی بچه است. زیادم بچه نیست، نزدیک 10 سالشه. خب یواش یواش همه چیزو یاد میگیره. پدرش الکلیه، ننش هم دهاتی بی دست و پاس. تو هم که میدونم همه کارگرات بچه سالن. اوستا علی نگاه دیگری به سر و پای علی کرد و با خود اندیشید کودک 10 ساله، بی پدر و مادر، بدبخت. خب هرچی میگم میگه چشم. هرچی هم بخوام کار میکنه. نه ادعا داره، نه اذیتی میکنه. تونتونم کار میکنه. خوبه دیگه. معمار رو هم دارم برای خرابیای این خراب شده. بعد رو کرد به معمار و با خوشرویی هر دو دست خود را به علامت اینکه چیزی به دست نمی آورم تکان داد و گفت آقا معمار، باباش عرق خوره؟ یه کمی اشکال داره. باشه، ولی روزی 1-2 تومن بیشتر نمیدم. معمار نگاهی به علی که ایستاده و به صحنه خیره شده و منتظر پاسخ بود کرد و طوری که علی نشنود گفت خبرش رسیده که دمی به خمره زدی، پس راجع به عرق مشکلی نیست. ما رو که آدم حساب نمی کنی، دست ما که چلاق نیست معمار. معمار کمی سرخ شده بود، با لبخندی گفت اوستا علی، نمیدونستم تو هم بله، خبرها خیلی دیر بهت میرسه. این داستان مال چند سال پیشه که ما هنوز حاجی نشده بودیم، ولی ما اهل حالیم. بساط رو جور کن، خبر کن تا عیالمو بفرستم خونه ننش. یه شب خودمو خراب کنم. اوستا علی خوشحال از اینکه معمار دعوتش رو پذیرفته با شعف کمی جلوتر رفت و گفت بله، همه رقمش هست، همین روزا خبرت میکنم. معمار نگاهی به علی کرد. مطمئن بود که حرفهای او با اوستا علی را نشنیده، اما علی شنیده بود و کنجکاو بود بداند همه رقمش هست یعنی چه. هرچه فکر کرد نتوانست پاسخی بیابد. نهایتاً معمار به علی گفت برو پیش اوستا. اوستا علی دستی به سر علی کشید و منتظر شد معمار قهوه‌خانه را ترک کند. معمار با قیافه پیروزمندانه و تشکر از اوستا علی با وی خداحافظی کرد. هنوز چند قدمی دور نشده بود که دوباره برگشت و رو کرد به اوستا علی و گفت اگه مشکلی بود حتما منو در جریان بذار. اوستا علی که هنوز دستش روی سر علی بود گفت اختیار دارید معمار، مخلصی. حالا کجا به این زودی؟ بفرمایید چای. راستی غذا خوردید؟ معمار با اشاره به ناودانی قهوه‌خانه گفت اوستا الان باید برم، ولی بعداً باید ناودونی رو درست کنی. اوستا علی خودش میخواست جمع شدن آب جلوی ناودانی روی پشت بام را با معمار مطرح کند، لذا با خوشحالی گفت آره راستش میخواستم بگم، ولی اگه بتونی تو همین روزا یکی رو بفرستی دعاگوتم. معمار دوباره ناودانی را برانداز کرد و گفت باشه، حالا که بارون نمیاد
زودتر میگفتی. همین روزا یکی رو میفرستم بیاد نگاه کنه. بعد از رفتن معمار اوساعلی ضمن جمع‌آوری استکان و نلبکی ها به علی گفت راستیتش من احتیاجی به کسی ندارم. چون معمار تو رو اینجا آورده بهت کار میدم. حالا بیا تا کاراتو نشونت بدم. او علی را داخل قهوه خانه برد. خوب نگاه کن. اینجا قسمت ظرفشوییه، این دستشوییه، 2 حوضچه. یکی کوچیکه، میبینی دیگه، یکی بزرگه. این قسمت بالا مال استکون نلبکیاست که شسته میشه. یه کمی شیب داره تا آبا دوباره برن تو این حوضچه ها. بریم تو حیاط. اونجا رو میبینی؟ اون تلمبه است. آب از چاه در میاد بیرون. باید از اونجا آب ببری بالا، بریزی تو منبع رو پشت بوم. نگاه کن، اون بالاست. از این نردبون میری بالا. باید مواظب باشی نیفتی نفله بشی ها. اگه بیفتی دست و پات میشکن و بعد یه عمری فلجی. باید بشینی کنار خیابونا گدایی کنی. از پسش برمیای. خوب باید بتونی. چون اگه اونجا خالی بمونه دیگه از شیر آب نمیاد. هر روز صبح که میای باید اون منبع رو پر آب کنی. فکر کنم اگه زرنگ باشی 1 ساعت طول میکشه تا پرشه. حالا بریم تو. هر روز صبح باید این 2 حوضچه دستشویی رو پر آب کنی. هرچی استکان نلبکی شاگردو میارن میریزی تو حوضچه کوچیکه. تو باز همه رو تو حوضچه کوچیکه بشوری. بعد بریزی تو حوضچه بزرگه. یه آب بکشی، در بیاری، دمر بذاری اون قسمت صافی. وقتی آبشون رفت ور میداری میذاری تو سینی کنار سماور. اون سینی هیچ وقت نباید خالی باشه. اونایی که خیلی کثیفن جمع میکنیم بالا سمت چپ میذاری تا آخر سر با خاک اره و چوبک بشوری. این کارای تو هستش. با کسی حرف نمیزنی. سرتو میندازی پایین کارتو میکنی. نتونستی کار کنی میزنی به چاک. علی بار اول بود با این همه استکان نلبکی روبرو شده بود. مشغول شستن تلمبار شده آنها شد. ابتدا با سختی و مرارت این کار را انجام داد و کم کم متوجه شد که چگونه میتوان راحت تر کار کرد. پسرهای دیگر که در آنجا کار میکردند استکان و نلبکی های مصرف شده را برای علی میآوردند و علی مطابق با روش اوساعلی آنها را میشست. کسی که چای میریخت به علی گفت تندتر کار کن. اوساعلی میاد با لگد میندازتت بیرون. علی اولین بار بود که استکان نلبکی میشست. هیچ وقت کار خانه انجام نداده بود چرا که این کارها را مخصوص زنها میدانست. خواهرها و یا مادرش انجام میدادند. هیچگاه مردی را ندیده بود که کار خانه انجام دهد. اگر کسی کار خانه انجام میداد به او زنجلیل میگفتند. اینجا اصلا زنی در کار نبود که بخواهد کار شستشو را انجام دهد. اوساعلی دم به دم بزلگویی میکرد و فحش‌های رکیک به شاگردهایش میداد. کارگرانی که در قسمت پخت و پز بودند از گزند فحاشی او در امان، ولی کسانی که سنین کمتری داشتند از فحش‌های ناموسی او مسئول نبودند. او چند بار سرکی به کار علی کشید و سر او داد زد و چند فحش مادر حواله‌اش کرد. علی در مدرسه به خاطر همین فحاشی‌ها با دیگران دست به یقه می‌شد. اینجا جز خودخوری و کلنجار با خودش حرفی نمی‌زد. وقتی فکر کرد برای مدرسه رفتن کفش ندارد، سرش را پایین انداخت و تندتر کار کرد. تقریباً ساعت 4 بعد از ظهر مشتری‌ها قهوه خانه را ترک کرده بودند. اوساعلی سفره روی 2 میز بزرگ پهن و تعدادی قاشق، چند نان سنگک، چند تا پیاز پوست نکنده، چند تا پیاله و 1 کاسه بزرگ رویی و چند عدد دیزی آبگوشت روی سفره گذاشته بود. کارگرها همه کارهای خود را تمام کرده بودند. با شکم‌های گرسنه به دیزی‌های آبگوشت، نان‌های سنگک، پیاز و قاشق‌ها نگاه می‌کردند. آنان از ساعت 7 صبح تا 4 بعد از ظهر کار کرده و هنوز تکه نان نخورده بودند. بر اساس عادت همیشگی در انتظار دستور اوساعلی بودند تا اجازه دهد به دور سفره بنشینند. اوساعلی با پوزخند و شوخی همیشگی صدا کرد: خب آقایون لاتا بفرمایید سر سفره.
طولی نکشید که هر یک از کارگرها برای خود جایی را انتخاب کردند و نشستند. هر یک قاشقی در دست گرفته و کاسه‌ای را جلوی خود نگاه داشت. علی هنوز نمی‌دانست چه باید بکند و کجا بنشیند. علی یک جا کنار خودش برای علی خالی کرد. علی با شرمندگی نزد او نشست. زانوی علی با زانوی علی تماس داشت. علی این مسئله را خیلی عادی تلقی کرد. جمعاً 10 نفری دور سفره نشسته بودند. علی کم سن و سالتر از بقیه بود. محسن 11 ساله در سکوت کاملی غرق بود. از وقتی که علی در کنار او مشغول به کار شد، او کلامی بر زبان نیاورده بود. در ابتدای کار وقتی استکانها را کنار دست علی می‌گذاشت، تصمیم داشت به علی چیزی بگوید، اما رفت و آمد مدام علی، حضور دیگر کارگرها باعث شد فقط یک جمله کوتاه بگوید: اینجا کار می‌کنی، مواظب خودت باش. اما از ترس اینکه مبادا از دهان علی چیزی خارج شود و به گوش علی برسد، از گفتن آن جمله پشیمان شد. حرفش را قطع کرد چون علی در نزدیکی آنها مشغول جمع‌آوری استکان نلبکی ها بود. لحن گفتارش نشان میداد از علی ترسیده، لذا گفت: کار با علی حال میده. علی از این 2 جمله هیچ چیزی متوجه نشد. هرچه فکر کرد نتوانست متوجه شود. در اینجا کار میکنی، مواظب خودت باش. کار با علی حال میده یعنی چه؟ علی برای شناختن یکی کارگرها به قیافه های آنها نگاه میکرد. قیافه محسن برایش بیشتر از دیگران آشنا بود، چرا که تا این ساعت در کنار او کار کرده بود. محسن هم به علی نگاه میکرد. به یاد سال قبل خود افتاد که در قهوه‌خانه علی مشغول به کار شد. اوایل تابستان سال گذشته نزد علی شروع به کار کرد. به خاطر آورد در آن زمان همسن علی بود. ابتدا فکر می‌کرد چه جای خوبی پیدا کرده. در آن وقت علی دست می‌کشید به صورتش، خودش را در موقع کار کردن به او می‌چسبانید. یک روز بعد از صرف نهار همه شاگردها یکی یکی به خانه فرستاد. فقط او را نگاه داشت. شروع کرد با او شوخی کردن، قلقلک دادن، شلوارش را پایین کشید و دست با آلت تناسلیش زد. محسن منظورش را نمیدانست، فکر کرد با او شوخی می کند. با مادرش قضیه را مطرح کرد. مادرش گفت دوستت داره. با تو شوخی میکنه. بچه نداره. از تو خوشش اومده. رفتار علی با محسن به قدری خوب بود که برخی از کارگرها که دیگر مورد توجه علی نبودند به محسن لقب خایمال داده و به او میگفتند بادمجون دور قابچی. مطلق میپروندن و به او میگفتند میخوای برات دستمال یزدی بیاریم؟ یک روز عصر شلوار او را پایین کشید و آلت تناسلیش را میان رانهای محسن گذاشت. محسن که با علی رو درواسی داشت، تلاش داشت خود را خلاص کند. علی تهدیدش کرد اگر سر و صدا راه بیندازد، مزدش که چند روز پرداخت نشده را پرداخت نخواهد کرد. به اضافه اینکه او را از کار اخراج می کند. این تهدیدها موجب شده بود که محسن ساکت بماند. این بار آخر نبود. هر از چندگاهی این عمل شنیع را با او می کرد. برای اینکه محسن را شاد نگاه دارد، بعضی مواقع او را زود به خانه می‌فرستاد. یک بار هم یکی از مشتری‌ها که به محسن بچه پررو گفته بود، به باد کتک گرفت. این شیوه برخورد با محسن باعث شده بود دهانش بسته بماند. لذا تجاوز به سطحی بالاتر ارتقا یافت. هر بار همان تهدیدهای همیشگی را تکرار می‌کرد. به قول معروف در یک دست شمشیر و در دست دیگر هندوانه داشت. تاکید کرده بود اگر دهان باز کند به همه خواهد گفت که او کونی است. یک بار هم که محسن مانع تجاوز شده بود، مورد تنبیه بدنی علی قرار گرفته بود. قبلا از اخراج ترس داشت، حال از کتک خوردن و بی‌آبرویی می‌ترسید. پایان بخش 7. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقاء فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه
این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمام فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود. لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید، در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avogabooth.com